کتاب جدل بزرگ در باب هنر، نویسنده رای هریس، ترجمه گروه ترجمه اشتراکی کلاه استودیو، نشر از کلاه استودیو، تابستان 1399. تعداد صفحات 121 صفحه. راوی عیسی. تولید صوتی کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. قسمت 1. پیشگفتار. آنچه در اینجا به سادگی جدل بزرگ پیرامون هنر مینامم قرار نیست صرفاً یکی از دعاوی متعصبانه معمول باشد که طی 2 قرن اخیر شاهد آن بوده ایم. اینها بیشتر تمایزاتی مبتنی بر مقاصد و تکنیک‌ها بودند که یک اسم را از اسمی دیگر مجزا کرده و همه به شکلی ملال‌آور توسط مورخین حرفه‌ای و متخصص جمع‌آوری و کاتالوگ شدند. و همین مسئله بدان معناست که تنها سبک‌ها و آثار بحث برانگیز و چشمگیر به مثابه نمونه‌های هنر مورد توجه قرار بگیرند. جدل بزرگ به سطحی دیگر تعلق دارد. دغدغه آن مسائلی عمیق‌تر است. بحث در واقع بر سر مبنایی اساسی است که هر گونه تمایز میان هنر و غیر هنر باید بر آن مبتنی گردد. هرچند که این گفتگو غالباً در حیطه هنرهای دیداری مفصل بندی گشته، اما نیم نگاهی نیز به ادبیات، موسیقی، رقص و اشکال دیگری هنر دارد. شگفت آن که تنها قشر معدودی از آنان که دستی گاه جنجالی بر جدل بزرگ داشتند به واقع مسئله اصلی آن را دریافتند. برخی دیگر به اشتباه پنداشتند که این جدل بر سر داده ها و معلومات است، مثل اینکه ببینیم فلان آثار در واقع آثار هنری هستند یا آثاری تقلبی هستند که به عنوان هنر جا زده شدند. آنان که اشتباه این مسئله را در میابند اغلب به جهت مخالف لغزیده و به کلی این گونه استنتاج میکنند که این جدل نه در باب هنر بلکه در باب کاربرد عنوان هنر توسط نظریه پردازان و منتقدین است. اما هرچند این مسئله صحت دارد که آثار هنری نیز در خلأ زبانی موجودیت خود را از دست خواهند داد، جدل آن طورهایی که گفته می شود صرفاً زبانی نیست. قصد دارم با بازنگری برخی از برهه‌های برجسته در تاریخ این جدل پس از سال 1800 نشان دهم که در تمامی این دوران مسائلی بنیادین و پرسش‌های ویژه نه تنها از جانب هنرمندان بلکه مورخین هنری، منتقدین ادبی و موسیقی شناسان مورد غفلت واقع شده است. این پرسش‌های بنیادی پرسش‌های شناخت-شناسانه هستند و بر محدودیت‌های دانش بشری نظر دارند. این چنین پرسش‌هایی به ندرت در منظر عمومی قرار گرفته و معمولاً به انواع گوناگون پنهان مانده‌اند. پیش‌زمینه اجتماعی کنونی در باب جدل بزرگ از این قرار است که معمولاً عموم مردم را به تجلیل از آثاری غامض جلب می‌کنند که به خودی خود نه جالب توجه و نه تجلیل برانگیز هستند، در حالی که تفاسیر ارائه شده از آنها مملو از اصطلاحاتی است که برای اغلب افراد غیر قابل فهم و ناآشناست. باید متذکر شوم که از نقطه نظر شناخت-شناسانه این تاریخ شگرف جدل بزرگ پیرامون هنر و راهی که این جدول تا به امروز پیموده است گواهی مهم در دست فیلسوف است تا دریابد چه چیز قابل شناخت است و چه روش‌هایی برای شناخت ممکن خواهد بود. به زبان دیگر روشنگر آن است که هنر به چه ترتیب میتواند در طیف نهایی دانش بشری قرار گیرد. خواننده به طور مکرر متوجه بسامد مفهوم پردازی پربار دوی درباره هنر به مثابه
حالتی از دانش خواهد شد. اما نوشتار دوی مربوط به پیش از نیم قرن پیش است. پیش از آن که جدل بزرگ با بسیاری از چرخش‌ها و پیچش‌ها که قصد بررسی آنها را دارم مواجه گشته باشد. از جان کیری و کریستیان پالمر به خاطر نظراتشان بر نسخه‌های پیشین این متن سپاسگزار هستم. رای هریس، اکسفورد، اکتبر 2008. هنر برای هنر. هنر برای هنر و بی مقصد. همه مقاصد منجر به تحریف هنر می گردند. بنجامین کنستانت. موضوعات دانش تنوعی به گستردگی تنوع اشکال پرسش‌های بشری دارند. دانستن چیزی، دانستن چگونگی، دانستن چیستی، دانستن چرایی و اما پرسش اثر هنری چیست و پاسخ احتمالی آن در کجای این الگوی شناسانه جای دارد؟ داکترین پرآواز هنر برای هنر که نخستین بار در قرن 19 بر سر زبانها افتاد را میتوان به مثابه ادعای شناسانه مبتنی بر یگانگی اثر هنری و تعابیر مرتبط با آن تعبیل کرد که بر اساس آن تجربه هنری از تمامی اقسام تجربیات انسانی متمایز و مجزا می‌گردد. تمامی جنبش‌های هنری مدرن به نوعی ریشه در همین دکترین دارند. در واقع این یک دکترین مدرن بوده که برای هنرمندان رنسانس همانند میکلانژ و لئوناردو سخت فهم، برای استادکاران سازنده بناهای قرون وسطایی سخت فهمتر و به همین ترتیب نزد معاصران جولیوس سزار و اسکندر مقدونی کاملا بی‌معنا می‌نمود. امروز اما ما فهم تاریخی فوئیسم، فوتوریسم، سورئالیسم بدون صحبت از مادیت زدایی امروزی از اثر هنری ناممکن است. بدین سبب جدل بزرگ متعاقب همین داکترین در گرفته است. این نقطه تحولی در توسعه آگاهی هنر غرب است. یکی از آن نقاط تحولی که میتوان بدون اغراق مدعی بود که هنر پس از آن دیگر آن چیز سابق نیست. گزاره لطیف، غریب اما گویای بنجامین کنستانت یعنی هنر برای هنر که در 1804 بیان گشت هرگز توسط خود کنستانت یا پیروان وی به شکل عقلانی تبیین نگشت. منتقدانش از همین ابهام برای کوبیدن نظریه او بهره گرفتند. نیچه این نظریه را به شکلی نکوهشگرانه مردود دانست و آن را به صورت کرمی که دم خود را می جود تشبیه کرد و پیشنهاد کرد که بدین صورت تغییر داده شود، بی هیچ مقصدی جز مقصدی اخلاقی. پرودون آن را موهن خواند و اعلام کرد که چنین نظری شرارت به ظریف‌ترین شکل و خباثت در ذاتی ترین حالت است. تئوفیل گویته که بیش از هر کس توانست گفتمانی منسجم و همفاز با آن پرورش دهد، دفاع خود را بر منحط دانستن نگرش‌های ابزارگرایانه در باب هنر متمرکز کرد. جدل بدین ترتیب دچار انحراف شد، چرا که تقابل اصلی با نظریه هنر برای هنر نه از سوی ابزارگرایان بلکه از جانب واقع‌گرایان اعمال شده بود. اسکار وایلد که هر دو گروه ابزارگرایان و واقع‌گرایان را مردود می‌دانست، هنر به طور کلی بلا استفاده است. با پافشاری بر این که هنر هرگز بیانگر چیزی جز خودش نیست، نتوانست روشنگر نکته‌ای تازه در این جدل باشد و بدین ترتیب اظهارات وی بیشتر همچون دفاعیه‌ای برای نخبه‌گرایی مورد استفاده قرار گرفتند. کاندینسکی با ارائه توضیح دکترین هنر برای هنر بر مبنای رابطه میان هنر و روح و تخدیر به حد ناهوشیاری لایه‌ای از عرفان خاص خویش را
نیز به این آشفته بازار افزود. جریانی از کمالگرایی رمانتیک که دکترین هنر برای هنر ناچار است بر آن تأکید کند. والتر بنجامین آن را خداشناسی هنر می‌نامد، اما جذابیت تاکتیکی آن نسبت به خلوص و طرد ارزش‌های برونزاد منجر می‌شود که از جانب کلارک به مثابه افسانه‌ای برای پیشگیری از سیاسی شدن هنر مورد تایید واقع می‌شود. در واقع همچون بسیاری از پروژه‌های رمانتیک، هدفی که دنبال می‌شود در ابهامی مفرط قرار گرفته است. مارکسیست‌ها همیشه آن را با تشکیکی عمیق نگریستند. بنابر عقیده فیشر، این یک تلاش موهوم برای بریدن انفرادی از جهان بورژوازی سرمایه‌داری و همزمان تأکیدی بر اصل بنیادین آن، یعنی تولید برای تولید است. ابهام آلودگی مفرط از ابتدای امر مشکل شعار برای هنر برای هنر بوده است. از یک جنبه منجر به قدرت آن بوده و کارکردی همچون یک فراخوان قابل اعتنا را برای آن دست هنرمندانی داشته که می‌خواستند در مقابل این ایده که باقی جهان بایدها و نبایدها را به آنان دیکته کند ایستادگی نشان دهند. اما از جنبه دیگر منجر به سستی آن بوده، زیرا عدم توافق در جمع خود هنرمندان را غیر قابل اجتناب نموده است. در واقع حکم یک فراخوان انقلابی را دارد که طی آن هیچ یک از انقلابیون متوجه چرایی و چیستی هدف مبارزه نیستند. نزد نقاشی چون کوریه که درباره کارکرد نقاشی هیچ تردیدی به خود راه نمیداد، انقلاب بیفایده بود. البته به نظر میرسد که نزد بسیاری دیگر نیست که حتی توجه کمتری به مسئله هنر و هنرها داشتند و بیشتر متوجه فعالیت‌های فردی خیش بودند، مسئله به همین منوال است. خلاصان که گویا این مسئله برای چندین هزار هنرمند بی اهمیت یا شاید دارای درجه ناچیزی از اهمیت باشد. سست‌ترین نوع دکترین هنر برای هنر به طور موکد فقط به انواعی از هنر قابل اطلاق است که در آنها تمایزی آشکار میان محتوا و اجرا قابل بازشناسی باشد. بدین ترتیب با تکیه بر این دکترین میتوان مدعی بود که اجرا به خودی خود صرف نظر از محتوا امتنان پذیر است. این دکترینی است که حتی محافظه‌کارترین نویسندگان یا نقاشان نیز با آن ارتباط برقرار کرده یا حتی آن را تأکید می‌کنند. دست کم در صورتی که آن را در قالب دو گزاره زیر ارائه دهیم، نخست آنکه هرچه موضوع انتخابی پیش پا افتاده یا ملال‌انگیز باشد، امر هنرمندانه را میتوان در روش به کارگیری مواد و ابزار سراغ گرفت. پس هنرمندانه بودن یک نقاش را باید در کیفیات نقاشانه‌ای از قبیل ترکیب بندی، شناخت رنگ‌ها، قلمگذاری، مهارت در پرسپکتیو و هنرمند بودن یک شاعر را در چیرگی ور بر واژگان جستجو کرد. و گزاره دوم از این قرار است که گرچه اثر دارای یک موضوع مهم، نو، جدی یا تکان دهنده باشد، در صورتی که از مهارت اجرایی کافی برخوردار نباشد، اثر هنری نخواهد بود. پس آنطور که بیان شد، این دکترین نه تنها توجیه پذیر نیست، بلکه غیر قابل بحث است، مگر نزد آن دسته هوادارانی که نگرشی چنان تنگ نظرانه به هنر داشته باشند که اهمیتی محض به چیستی امر مورد بازنمایی داده، چگونگی آن را مورد غفلت قرار دهند. به طور خلاصه، هنر برای هنر تحت چنین شکلی از برداشت میتواند به این گزاره بدل گردد. هنر را باید در شگرفی تکنیکی دانست که هنرمند در خلق و اجرای اثر از خود به نمایش میگذارد. یکی از ناموفق ترین دفاعیات از دکترین هنر برای هنر را باید به طور غیر منتظره از قلم فورستر
درست پس از جنگ جهانی دوم خواند. نکته غیر منتظره در این باره فقط زمان ارائه آن توسط فورستر نیست، کما اینکه دکترین مورد بحث چیز تازه‌ای نبوده و دست کم بیش از 1 قرن مورد بحث و جدل بوده است. بلکه آنچه جالب توجه تر است نوع تفسیری است که فورستر از معنا یا مدعای این دکترین ارائه می‌دهد. هنگامی که فورستر مقاله خود را در این باره نوشت، به خوبی به عنوان یکی از رمان نویسان بزرگ انگلیسی زمان خود شناخته شده بود. او مقاله را در 1949 به عنوان طرح سخنرانی به آکادمی هنر و ادبیات آمریکا در نیویورک ارائه کرد و کمی بعد از آن را در یک جلد از مقالات جمع‌آوری شده دوباره چاپ کرد. بنابراین در اینجا ما یک شخصیت ارشد در دنیای ادبیات داریم که در سن 70 سالگی به یک موضوع بحث برانگیز می‌پردازد. موضوعی که میبایست در طول زندگی کاری خود به عنوان یک نویسنده با آن آشنا بوده و بارها در مورد آن فکر کرده باشد. به چه نتیجه‌ای رسیده بود؟ چرا میپنداشت که نیاز است آنقدر دیر در مورد آن موضوع عمومی بگیرد؟ فورستر دفاع خود از دکترین را بر این ادعای شبه عرفانی متکی ساخت که فقط 2 منبع ممکن از نظم یا اوردر در کل کیهان موجود است، یا او گاه آن را نظم با حرف اول بزرگ اوردر نامیده است. یکی نظم الهی و دیگری نظم زیبا شناختی. این خود دعوی قابل توجهی در باب دانش بشری است. فورستر درست به آن دسته تعلق می‌گیرد که به تعبیر دوی هنر را شکلی از دانش فرای دانش زندگی روزمره و بلکه فرای علم قلمداد می‌کند. نظم اجتماعی و نظم علمی نزد فورستر موهوم تلقی می‌شوند. کار هنری آنتیگونه، مکبث شکسپیر، لاگراند ژاته، سورا را نمونه می‌آورد. احتمالاً تنها شیء مادی در کیهان است که از هارمونی درونی برخوردار میباشد. برای اثبات این دعوی هیچ تلاشی صورت نگرفته، اما در میان خطوط میتوان دریافت که آنچه فورستر از مواجهه با آن در تشویش است همان چیزی است که وی تهاجم فروکش ناپذیر علم مینامد. او تاکید میکند که علم ما را به موتور احتراق داخلی مجهز کرد و پیش از آن که ما آن را هضم کرده و به رنجی بسیار آن را با سیستم اجتماعی خود همساز کنیم، اتم را شکافت و هر نوع نظم نوین و نورسی را متلاشی کرد. نزد فورستر آنچه دانش علمی نام گرفته نوعی از بت‌های بازار به معنای بیکنی آن است. برای فهم مبنای این کراهت نسبت به علم ناچار خواهیم بود تا به مطلبی از فورستر نظر کنیم، مطلبی که 7 سال پیشتر به رشته تحریر درآورده بود. جستاری با نام وظیفه جامعه در قبال هنرمند. فورستر در این مطلب با سیمایی گرفته به وضعیت هنر در بریتانیای پس از جنگ پرداخته است. او بریتانیای پس از جنگ را پیش بینی کرده است که هنر به شکلی فزاینده در آن به نحوی از آنها متکی به حمایت‌های دولتی باشد، در حالی که دولت به شکل افرادی که در قالب بوروکراسی مسئولیت یارانه بندی برای هنر را بر عهده دارند خود با علت وجودی هنر آشنایی نداشته باشد. بدین ترتیب فورستر متعلق به آن دسته از کسانی است که دکترین هنر برای هنر را دال بر آن می‌بینند که هنرمند به مثابه هنرمند میبایست از هر گونه مسئولیت و الزام شهروندی رها گردد. در واقع مسئله میان جامعه به منزله یک کل و هنرمندان به منزله گروهی از متخصصین خوش‌خریحه است. متخصصینی که جامعه موظف است برای شکوفا شدن غرایحشان هزینه و سرمایه گذاری نماید و در مقابل آنها هیچ تعهدی در قبال خدمت به جامعه نداشته باشند. این مسئله امروزه نیست که تداوم بسیاری پروژه ها
متکی بر انواع و اقسام سرمایه‌گذاری‌های عمومی است مطرح است. اما زمانی که کنسانت اظهارنامه بحث برانگیز خود را آماده کرد، راه زیادی در پیش بود. او چنین روزی را پیش بینی نکرده بود که نسخه لاتینی هنر برای هنر توسط هالیوود ربوده شود و در مقام شعار تبلیغاتی مترو گلدوین مایر مورد استفاده قرار گیرد. هنر برای هنر در برابر فرضیه ابتدایی که ریشه در یونان و روم باستان دارد قد علم کرد. در سنت غربی بحث پیرامون تلقی مسئولیت اجتماعی برای هنر از افلاطون و ارسطو آغاز شده است. باور رایج مبنی بر این که افلاطون هنرمندان را از دولت شهر آرمانی خیش اخراج می کند، تنها بر یک برداشت نادرست از چند بند از کتاب جمهوری مبتنی است. آنان که افلاطون را مورد نکوهش قرار می‌دهند دسته‌ای از شعرا هستند که با فروش روایات و آثار ادبی غیر اخلاقی کسب درآمد می‌کردند. آثاری که فایده‌ای در تربیت و پرورش جوانان نداشتند. او نه با شعر بلکه با محتوای برخی اشعار مخالف است. درست به همان ترتیب که ممکن است امروز کسی از محتوای بسیاری از برنامه‌های تلویزیونی شکوه نماید بی آنکه قصدش زیر سوال بردن تلویزیون باشد. نزد ارسطو هنرها وجود دارند برای آنکه در خدمت جامعه بشر باشند. نتیجه آن که هر هنر یا هنرمندی که از خدمت به جامعه باز مانده یا ناتوان باشد محکوم یا مورد تقبیح خواهد بود. نباید فراموش کرد که آرای افلاطون و ارسطو را باید در بستری مورد توجه قرار داد که طی آن هنر شامل طیفی گسترده از فعالیت‌هایی می‌شده که با تلقی ما از هنر در زمانه مدرن همخوان نیست. در آن دوران تمایز روشنی میان هنر و علم در میان نبوده است. در یونان و روم باستان هنرها شامل مهارت‌های گسترده از کفاشی گرفته تا کشتیرانی، شعرسرایی و جنگاوری می‌شده است. از نظر سیسرو کشت و کار و طب نیز از جمله هنرها به حساب می‌آید. او هیچ مفهومی دال بر هنرهای زیبا بدان گونه که از قرن 18 به این سو می‌شناسیم در سر ندارد. رومیان هنرها را به فنون لیبرال و فنون مقدماتی تقسیم می‌کردند. دسته اول آنان که پیگیری و کسب آنان شایسته یک شهروند آزاد بود و دسته دوم که مختص همگان بودند. این تقسیم بندی بر پایه ساحت و موقعیت اجتماعی و در مسیر مشاغلی ویژه بود. طبقه بندی فنون در دانشگاه‌های قرون وسطی رویه خردمندانه تری داشت. در این دانشگاه‌ها فنون لیبرال‌ها تنها به 7 فن محدود شده بود: دستور، منطق، بلاغت، حساب، هندسه، نجوم و موسیقی. اما رنسانس تمام اینها را دستخوش تغییر کرد. تا میانه قرن 18 که شاهد انتشار اثر بزرگ روشنگری فرانسه یعنی دانشنامه بود، فهرست فنون عامه همچنان محدود به 7 مورد مانده بود. البته نه همان 7 فنی که در دانشگاه‌های قرون وسطی تدریس می‌شد. دانشنامه آن فنون را چنین برمی‌شمرد: سخنوری، شعر، موسیقی، نقاشی، پیکرتراشی، معماری و حکاکی. بنابراین فقط 2 مورد از این فنون از عصر پیتر آبلارد تا عصر ولتر دوام آوردند: سخنوری و موسیقی. اما مارمونته معاصر جوانتر ولتر که در جستار هنر در ضمیمه سال 1776 دانشنامه مشارکت داشت، همچنان فقط 2 برهان اساسی برای همه فنون در نظر می‌گیرد: فنون باید یا مفید باشند یا لذت بخش و یا هر دو. این همان پشتوانه است که مقصود از عنوان کردن هنر برای هنر نیز باید
با توجه به آن محک زده شود. این نظر بیان می کند که برخلاف عقیده عمومی تمام قرون گذشته نیازی به چنین برهانهایی وجود ندارد. هر هنر، هر اثر هنری برهان خود است و هدفی بیش از این دنبال نمی کند و به قضاوتی بیش از این تر در نمی دهد. اینها مجادلاتی هستند که عرصه را برای جدل بزرگ مهیا می سازند. پرسش‌ها و پاسخ‌ها. هنر علم آزادی است. جوزف بویس. هنر برای هنر. اعلامیه‌ای در باب آزادی برای رهایی به نظر می آید و گویا بناست که چنین نیز به نظر آید. مورخان گاه می پرسند که این گزاره از کجا آمده است. این قاعده در بخشی رمزگونه از خاطرات بنجامین کنستانت ظهور یافته، همچون نوزادی که جلوی درب کلیسایی رها شده. تمام آنچه که ما پیرامون آن می‌دانیم از این قرار است که کنستانت حین شام مشغول صحبت با هنری رابینسون نویسنده انگلیسی راجع به کانت بوده و همینطور می‌دانیم که رابینسون یکی از پیروان شلینگ بوده است. با مراجعه به آرای شلینگ می‌توانیم همانطور که انتظار می‌رود به حد کفایت به اشاراتی در باب هنر بالذات دست پیدا کنیم. اما منظور شلینگ از این عبارت زیر لایه‌هایی از ابهامات ایدئالیسم آلمانی پنهان شده. او خاطر نشان می‌کند که هنر بازتابی است از چیزها بدان گونه که در ذات خود هستند و تمام جهان اثری هنری است که در خداوند تجلی یافته. اقبال عمومی اظهارنامه کنسانت در قرن 19 تا حد زیادی ناشی از همان وضعیت یتیموارگی آن است. نگریشی که گویی منتظر ماند تا هر کسی که مشتاق به تملک و پرورش آن باشد سرپرستیش را به عهده بگیرد. و البته پدرخوانده ها و مادرخوانده های بسیاری برای چنین کاری مهیا بودند. در وهله اول این اندیشه توجیهی عمومی برای تمام نوآوری‌های هنرمندان به دست داد، به ویژه برای آنهایی که در تقابل با باورهای ریشه‌دار پیرامون آنچه هنر میبایست آنگونه باشد یا آنگونه عمل کند قرار می‌گرفتند. از امپرسیونیسم تا آرت نو و بسیاری دیگر تمام جنبش‌های نو از آن بهره بردند. قاعده کنسانت مدلی برای پیکاسو فراهم آورد تا دوران آغازین کوبیسم را به مثابه نقاشی برای نقاشی تفسیر کند. این اندیشه میتواند در هیبت موضعی متقابل با هنر به خاطر سنت، هنر به خاطر حاکمیت و حتی هنر به خاطر مردم قلمداد گردد. قطعاً بسیاری آن را موضعی در مقابل ادعای جورج برنارد شاو میپنداشتند که تمام هنرهای والا نمیتوانند چیزی باشند جز هدایتگر. تا جایی که به هنرمندان مربوط می شود، این اندیشه اغلب مهر تأییدی برای پیگیری امیال شخصی محسوب شده است. این نگرش محافظه‌کاری در هنر را به قهقرا برد، بدین ترتیب که هر هنرمند انقلابی در صورتی که قرار بود مورد نقد یا قضاوت قرار گیرد فقط در دادگاه شخصی خود قابل قضاوت بود. تحت چنین نگرشی بود که فضایی در هنر شکل گرفت، فضایی که در آن معیار پیشرفت در هنر بر ایجاد تجربه‌های متفاوت غیر مرسوم و اغلب شوکه کننده مبتنی گشت. این اندیشه مروج دیدگاهی بود که گویی جستجوی ابدی برای قالب‌های تازه بیان جزئی ازلی در فطرت هنر است. نگرشی که در دوران پست مدرن نیز همچنان در اهتزاز باقی ماند. یک پیامد کاملا متفاوت این بود که این دکترین نوین منجر به شکل‌گیری جستجویی به دنبال خاستگاه‌های اصلی روانشناسانه و فیزیولوژیک هنر شد. چیزی که به نوبه خود درهایی را پیش روی فروید و پیروانش گشود. استدلال چنین بود که اگر هنر
به خودی خود یکتاست، علتش باید این باشد که مبنای تشخیص و واکنش به ویژگی‌های مشخصی بنا شده که الزاماً قابل مشاهده در پوسته یا سطح نیستند. ما پیش از این در نظریات بودلر هم شاهد این مسئله هستیم. او اشاره می کند که چگونه کمدی زمخت کروتسک با کمدی لطیف رفتارها متفاوت است و بین آن تفاوت و تفاوتی که میان مکتب هنر برای هنر با مکتب ادبی مشابه موجود است تناظر ایجاد می کند. نظر او بر این است که دنبال کردن هنر برای هنر منجر به جستجو در پی شکل‌های آغازین هنر می شود که با نمودهای ظاهرسازانه تری که به نیازهای رایج امروز در جامعه افزوده شده و در حال پاسخ به آنها هستند تفاوت دارد. مشاهده زیرکانه بودلر تا دهه‌ها شیفتگی نسبت به هنر آفریقایی را که چنین تأثیری بر استودیوهای پاریس گذاشت توضیح می‌دهد. ابزار توجه نه تنها نسبت به هنر مردمان ابتدایی بلکه همچنین نسبت به هنر کودکان آغاز شد. همین تفکر را میتوان به مثابه رانه‌ای برای کاستن ترکیبات دیداری به مجموعه پایه‌ای از اشکال نیز تلقی کرد. سزان اعتقاد داشت که برای کشیدن طبیعت 3 شکل کافی است: استوانه، کره و مخروط. این موضوع در به وجود آمدن هنر انتزاعی تاثیرگذار بود که طی آن انتزاع به منزله نمایش سطحی بنیادین طراز تصویر نسبت به آنچه در هنرهای دیداری متداول است قلمداد می‌گردد. از این طریق درک هنر معادل ارائه کردن تحلیلی از اشکال زیربنایی ساختار آن می‌گردد. اینجاست که همان جوهره‌ای که برای هنر مفروض است باید مورد جستجو قرار گیرد. پیامد سوم از همین حقیقت نقد می‌گیرد که مکتب هنر برای هنر بی هیچ گونه هیاهویی بر سر تعریف به وجود آمد. این موضوع چنین به ذهن متبادر می‌نماید که ارائه تعریف چه بسا غیر ضروری یا حتی غیر ممکن باشد. در حالتی اغراق شده نفی نیاز به تعریف تبدیل به نفی مشروعیت پرسش هنر چیست می‌گردد. پیکاسو جایی در پاسخ به این پرسش گفته است: اگر من می‌دانستمش باید خیلی مراقب می‌بودم که نگویمش. 1-2 نسل بعد گاه هنرمندانی از عصر پست مدرن را می‌یابیم که به شکلی وسواسگونه به کلی از واژه هنر دوری می‌گزینند. احتمالاً برای اینکه مبادا حتی استفاده از آن به شکل ایجاد تعهدی تلویحی نسبت به برخی تعاریف به نظر آید. این طرز تلقی که ماهیت هنر نمیتواند در واژگان بگنجد ارتباطات واضحی با تمایزی دارد که ویتکنشتاین میان گفتن و نشان دادن قائل بود. روی هم رفته آنها به این نظریه میرسند که چیستی هنر قابل نشان دادن است، اما هرگز قابل گفتن نیست. هیچ نقطه بیرونی وجود ندارد که از آن منظر بتوان هنر را بی تحریف مشاهده و تشریح کرد. مهمتر از همه موارد بالا این بود که این مکتب هم موافقان و هم مخالفان را مجبور به بازنگری در پرسش هنر چیست نمود. هنر نمیتواند به خاطر خودش پیگیری، تحسین یا پرورش داده شود مگر آنکه شفافیتی در رابطه با چیستی آن وجود داشته باشد. از سوی دیگر حتی رد این دکترین به منزله اندیشه فاقد اعتبار یا انحرافی نیز مستلزم این شفافیت خواهد. مکتب هنر برای هنر در بسیاری از جنبش‌های نوین هنری بازتاب یافته است. از نقد نو در ادبیات، نظریه تی.اس. الیوت پیرامون کارکرد خودفرجام و فرمالیسم روسیه گرفته تا احیای زیبایی شناسی خودآیین بوهان بوجیچ در موزیکولوژی
البته بنا نیست که به جزئیات تمامی این تحولات بپردازم. تمرکز خود را بر سه موضوع که به خوبی مستند شده و در مباحثات مدرن هنری حضور قابل توجهی دارند قرار خواهم داد. نخستین موضوع از این موارد برای پاسخ به پرسش هنر چیست تلاش می کند تا ارتباطی بین این پرسش و راه‌هایی که از آن طریق هنرها در جامعه معاصر رواج می‌یابند پیدا کند. موضوع دوم با آن به شکل پرسشی برخورد می‌کند که هر کس باید فراخور موقعیت خود به آن پاسخی دهد. موضوع سوم که از هر دو موضوع پیشین انتزاعی تر است، هنر را همچون پرسشی مفهومی که نسبت به تمام جنبه‌های اجرایی اولویت می‌یابد مورد توجه قرار می‌دهد. هر سه پرسش حاوی دلالت‌های معرفت شناسانه فراگیری خواهند. کتاب جدل بزرگ در باب هنر، نوشته رای هریس، قسمت 2. AvayaBook.com هنر و نهادگرایی. آثار هنری به دلیل جایگاهی که در یک بافت سازمانی دارند هنر هستند. جورج دیکی. نظرگاه به اصطلاح نهادی هنر به طور خاص با کار دو نظریه پرداز آمریکایی آرتور دانتو و جورج دیکی در ارتباط است. نهادگرایی اساساً ضد ذاتگرایی است. این نگرش هیچ معیار درونی را که به وسیله آن یک اثر هنری میتواند به رسمیت شناخته شود نمیپذیرد. به گفته دانتو اشیا آثار هنری هستند مادامی که دنیای هنری حکم میکند که باشند. این چیزی است که اهمیت دارد، نه آثار به خودی خود. به گفته دیکی هنر یک موقعیت اعطا شده است، جایگاهی که توسط برخی افراد یا افرادی که به نمایندگی از یک مؤسسه اجتماعی خاص عمل می کنند اعطا می شود. علاقه اصلی دانتو و دیکی هر دو در هنرهای تجسمی است، اما مفهوم دنیای هنری می تواند به هر یک از هنرها گسترش یابد. از این رو ادعای اصلی به این صورت است: آنچه که یک اثر هنری، نقاشی، بازی، شعر، مجسمه سازی، موسیقی سازی و غیره محسوب می شود، نه توسط خود هنرمندان و نه توسط عموم مردم، بلکه توسط نهادهایی تعیین می گردد که برای تأمین نیازها و منافع اجتماعی در این زمینه‌ها وجود دارد. چنین مؤسساتی شامل موزه‌ها، گالری‌ها، تئاترها، کتابخانه‌ها، ناشران، مدارس، آکادمی‌ها، سالن‌های کنسرت، مراکز نمایشگاهی، انواع سرپرستی‌ها، بازارهای هنری، مجلات تخصصی و مطبوعات عمومی می‌شوند. هنرمندان خودشان به چنین کانال‌های سازمانی تکیه می‌کنند و عمدتاً از طریق آنها کار می‌کنند. حتی زمانی که اظهار استقلال می‌کنند، چیزی که اجماع سازمانی آن را به عنوان آثار هنری تایید و ترویج می‌کند. با وجود این که گاهی مورد مناقشه است، بقیه جامعه عموماً آن را پذیرفتند. زیرا در این گونه موارد ناظران، فروشندگان، منتقدان، سرپرستی‌ها، معلمان و مورخان به عنوان صاحب نظران جامعه شناسی شناخته می‌شوند. به طور خلاصه به رسمیت شناختن آثار هنری بستگی به نظر آگاهانه دارد. این نظر از طریق دیدگاه‌ها و فعالیت‌های مؤسسات هنری معتبر اجتماعی و نمایندگان آنها شکل می‌گیرد و بیان می‌شود. یکی از جاذبه‌های این تئوری این است که اجازه نسخه‌های مختلف را می‌دهد. ممکن است بین نظریه پردازان رقیب در این باره که کدام یک از نهادها
در تعیین آنچه به عنوان هنر شناخته می‌شوند نقش اصلی را ایفا می‌کنند، تفاوت‌هایی وجود داشته باشد. نظریه پرداز ممکن است مؤسسات مورد نظر یا سیاست‌های آن را تایید یا رد نماید. داخل پرانتز مخالفت یا تمایل برخی از گردآورندگان و موزه‌ها به پرداخت مبالغ گزاف پول برای اشیاء هنری در حراج امری عادی است. پرانتز بسته. تولستوی هنگامی که از ظهور یک طبقه حرفه‌ای منتقدان هنری شکایت کرد، انتظار نظریه سازمانی را داشت. او پرسید چرا؟ آیا ما به کسی نیاز داریم که شغلش این است که به ما بگوید چگونه کار هنرمندان را تفسیر یا تقدیر کنیم؟ نظریه سازمانی نیز میتواند به شکل ضعیف و شکل قوی ایجاد شود. در شکل ضعیف خود تنها میگوید که مؤسسات در هدایت سلیقه‌های عمومی تاثیرگذار هستند. در شکل قوی خود میگوید که نهادها به طور جمعی مشخص میکنند که هنر چیست و هنر در هر زمانه چیست. شکل ضعیف آنقدر جدی نیست که بخواهد موجب عدم توافق گردد. این شکل قوی آن است که اساساً محل نزاع است. اگر هر دو نسخه درست باشند، به نظر می رسد که نتایج اساسی از آن پیروی می کنند. برای نمونه، رابطه میان هنر و جامعه به عنوان یک کل کاملا متفاوت از رابطه است که میان علوم و جامعه به عنوان یک کل به دست می آید. دانشمندان به مثابه افراد در نهایت برای بررسی دقیق قبول و تایید کار خود به عنوان علم به دانشمندان همکار متکی هستند، در حالی که به نظر می رسد که هنرمندان به مثابه افراد نمی توانند برای تایید جایگاه آنچه به عنوان هنر تولید می کنند به هنرمندان دیگر متکی باشند. این حکم از سوی مؤسسات صادر می شود، نه از سوی هنرمندان. بنابراین اگر می خواهیم بدانیم که چرا برخی چیزها آثار هنری محسوب می شوند و برخی دیگر آثار هنری نیستند، نباید به هنرمندان اعلامیه های خود نوشته، اظهارات تملق‌آمیز دو جانبه و قضاوت‌های آنان در مورد اثر خویش رجوع کنیم، بلکه باید به نهادهای مستقر شناخته شده در دنیای هنری مرتبط نظر کنیم. ما باید بررسی کنیم که این نهادها چگونه کار می‌کنند، چه کسی آنها را اداره می‌کند و چگونه نقش اجتماعی خود را ایفا می‌کنند. نظریه نهادی در نگاه نخست با یکی از مفروضات بنیادین مکتب هنر برای هنر برخورد می‌کند. به نظر می‌رسد که نظریه پرداز نهادی با تنزل جایگاه هنرمند به مقام تولید کننده صرف برخی آثار اظهار می‌دارد که هنر در هر حال توسط معیارهای بیرونی به غیر از معیارهای هنرمند قابل توضیح است. به این روش اثر هنری میتوان همچون هر کالای اجتماعی دیگری مورد قضاوت قرار گیرد. خروجی هنرمند باید در رقابت با خروجی هر کارگر دیگری که مدعی شناخته شدن، توجه و یا ما به ازای مالی است محک زده شود. تمام آنچه که در مورد هنر خاص است وجود نهادهای خاص است که البته به شیوه غیر رسمی و نه خیلی دقیق به رسمیت شناختن تمایز بین هنر و غیر هنر را تنظیم می کنند. نظریه های نهادی به هیچ وجه منحصر به هنر نیستند. نهادگرایی نظریه‌ای از نوع کلی است. ما می توانیم نظریه های نهادی مذهب، قانون، اقتصاد، تاریخ و حتی خود جامعه داشته باشیم. یک راه نگاه کردن به آنچه که نهادگرایان ادعا می کنند این است که آن را چیزی بیش از یکی از کاربردهای رویکرد جامعه شناختی عمومی تری که جامعه را مجموعه ای از نهادهای به هم پیوسته فرض می کنند نمی بینند.
بنابراین اگر قرار باشد هنر به وجهی توسط جامعه شناخته شود، باید از طرف نهادهای خاصی مورد توجه قرار گیرد. بنابراین نظریه نهادی نه به عنوان اتخاذ یک موضع قابل توجه، بلکه به عنوان نوعی حقیقت ظهور می کند. آنچه بین یک جامعه و جامعه دیگر در باب هنر تفاوت دارد، انعکاسی از تفاوت نهادهای مرتبط با هنر در این جوامع است. اما این در مورد مذهب، قانون و غیره نیز صادق است. هنر نیز از این قاعده مستثنا نیست. همچنین ارتباطی کمتر آشکار بین نظریه نهادی و مکتب هنر برای هنر وجود دارد. نسخه دیکی از نظریه نهادی به عنوان تلاشی برای بازسازی تز غیر قابل توصیف آغاز شد. به طور خاص ادعایی که در دهه 1950 توسط یک فیلسوف به نام موریس ویتیز مطرح شد، این بود که هنر ذاتاً غیر قابل تعریف است. دیکی مخالفت خود با این دیدگاه را اینگونه بیان می کند که هنر هر چیز که باشد از مجموعه های دیگر فعالیت هایی که مردم به رسمیت می شناسند و نامی به آنها می دهند غیر قابل تعریف تر نیست. هنر در این زمینه با تجارت، سیاست، کار، سرگرمی، آموزش و غیره تفاوتی ندارد. همه اینها مکتب هنر برای هنر را در کجا قرار می دهد؟ به نظر می رسد که یک مدافع سرسخت آن مکتب در اینجا ناچار به انتخابی ناگزیر میان گزینه‌های نامناسب است. یک گزینه مصالحه با نهاد است و نشان خواهد داد که در نهایت هنرمندان حرف آخر را در این مورد نخواهند زد، حتی اگر اثر آنها مفاد اولیه را فراهم کنند. اما این عقب نشینی باعث می شود تا برخی ابهامات در مورد سهم هنرمند در درک ما از هنر باقی بماند. گزینه دیگر ادامه تهاجم و به چالش کشیدن نقش مؤسسات است. اما این حرکت ناشیانه و به طور بالقوه خود تخریبگر است، زیرا باید منتظر عواقب آن باشد، چرا که در هنر هیچ گونه اجماعی حتی در میان خود هنرمندان نیست و که کارهای واقعی آنها اگر به عنوان نمودی از چیستی عینی هنر در نظر گرفته شود، آنقدر متنوع می شود که نمی توان آن را تحت هیچ نظم قابل فهمی به جز ترتیبی که نهادهای فعال از طرف جامعه تحمیل می کنند قرار داد. اگر نظریه سازمانی درست باشد، به نظر می رسد که هیچ چیز برای جلوگیری از تبانی بین نهادها یا بین افراد تاثیرگذار درون مؤسسات یا بین هنرمندان خاص و دیگران در زمینه آثار هنری مربوطه در تحمیل اولویت‌های هنری خود بر عموم مردم وجود ندارد. و طبق گفته برخی ناظران این تنها یک احتمال نیست، همه اینها اغلب اتفاق می‌افتد. یک نمونه آن تبانی بین برنارد بنسون، یکی از مقامات برجسته نقاشی رنسانس ایتالیا، و جوزف دووین، دلال هنری بود. این همکاری عمدتاً به منظور افزایش اعتبار و شهرت برخی از آثار هنری و هنرمندان به نفع مالی هر دو شریک به راه افتاد. یک نمونه جدیدتر انتصاب جمعی از هنرمندان برگزیده خاص در جایگاه هیئت امنای گالری تیت است. این منجر به وضعیتی می شود که به موجب آن هنرمندان مورد نظر در موقعیتی قرار می گیرند که تیت آثار آنها و هنرمندان دیگری را که در یک گالری تجاری نمایش داده می شوند خریداری کنند. امروزه به طور معمول استدلال می شود که قدرتمندترین عوامل در دنیای آثار هنری مالی هستند. تبانی بین هنرمندان، مراکز حراج و سرمایه گذاران برای رسیدن به اهدافی که صرفاً اقتصادی هستند تا خدمت به نهضت هنر.
از طریق این مکانیزم هنر چیست سؤالی می شود که پاسخ آن حداقل تا بخشی توسط منافع تجارت‌های بزرگ تعیین می شود. به طور کلی به سختی می توان انکار کرد که در دنیای هنر به عنوان یک سیستم بسته با تعداد بسیار محدودی از نهادها و افراد درگیر نه تنها مجال کافی برای اعمال غیر اخلاقی و پسروی متقابل فراهم می شود، بلکه به جای اولویت دهی به منافع هنر، ترویج اولویت‌هایی در خدمت منافع خود دنیای هنری یا افرادی در دنیای هنر میسر می‌گردد. شخص دیرباور ممکن است بگوید که تنها چیزی که در مورد اصل هنر برای هنر اشتباه است، عدم موفقیت آن در تشخیص این مسئله است: تعیین کننده معنای هنر کیست؟ هنر و خودخواندگی. اطلاق عنوان اثر هنری بر چیزی ابراز نظری شخصی است. جان کیری. در سوی مخالف جدل بزرگ پیرامون هنر، نظریه پردازان خودگرا قرار دارند. برای نظریه پرداز خودگرا شخص است که حایز اهمیت است. جان کیری جدی‌ترین طرفدار معاصر این نظریه در کتابش با عنوان هنر به چه درد می‌خورد میگوید: پاسخ من به پرسش اثر هنری چیست چنین است که یک اثر هنری هر چیزی است که تاکنون کسی آن را اثری هنری پنداشته است، ولو اگر اثری هنری فقط برای همان یک نفر باشد. علاوه بر این، معیارهای در نظر گرفته شده هر چیزی به عنوان یک اثر هنری به اندازه تنوع موجود در نوع بشر متنوع خواهد بود. یا به طور خلاصه، هر چیزی میتواند هنر باشد اگر فکر کنیم که هنر است. کیری از نتایج این نظریه در زمینه خودش نیز صرف نظر نمی کند. به تفصیل شرح می دهد که چرا ادبیات را فراتر از سایر هنرها می داند و چه چیز در آثار ادبی وجود دارد که او آنها را به عنوان آثار هنری مستوجب توجه ویژه ما می داند. نظریه پردازی خودگرا جذابیت خود نزد بسیاری در عصر جدید را اثبات کرده و کشف دلیل این محبوبیت چندان دشوار نیست. این نظریه بر هر کسی که در شرف هنرمند شدن باشد حق تام می دهد که آثار خود را هنر تلقی نماید، بی آنکه منتظر تایید هیچ نهاد و البته هیچ شخص دیگری بماند. این نظریه همزمان به باقی ما نیز حق برابری می دهد تا تایید خود را به هر دلیلی برای خود نگاه داریم. اینکه افراد مختلف برای در نظر گرفتن آثاری مشخص در مقام آثار هنری موافق باشند یا خیر دیگر اتفاق مهمی محسوب نمی شود. در هر صورت هیچ راه منصفانه‌ای برای قضاوت بین آنها وجود ندارد. هنر چیزی است که هر کس باید به تنهایی در موردش تصمیم بگیرد. در نگاه اول ممکن است چنین به نظر آید که این نظر راه را بر همه بحث‌ها سد می‌کند، اما نه کاملاً. بیشتر به این بستگی دارد که مرز تفاوت بنیادین میان خودگرایی و نهادگرایی کجا قرار داده می شود. کیری تفاوت اساسی میان اندیشه خیش و اندیشه یک نهادگرا مانند دانتو را در تفاوت بین افرادی می بیند که نظرشان مهم شمرده می شود. او در این زمینه دانتو را تصدیق می کند که معیار اطلاق اثر هنری در خصوصیات فیزیکی اثر مورد بحث گنجانده نشده. آنچه اثر مورد نظر را یک اثر هنری می کند این است که کسی باید آن را اثر هنری در نظر بگیرد. مخالفت او در جایی است که دانتو معتقد است که این کس باید عضوی از جامعه هنر باشد، اما به جز جامعه هنری دیگر کسی به آن معتقد نیست. جامعه هنری اعتبارش را از دست داده. این داوری رواج یافته و البته جهانی شده است. بیان این موضوع بدین شکل چنان تصوری ایجاد می کند که گویی اشتباه
نهادگرایان این بود که از نظریه پشتیبانی نمودند که زمانی درست بوده، اما با گذشت زمان به راحتی منسوخ شده است. اما تفاوت بین نظریات نهادگرایانه و خودگرایانه عمیق‌تر از آن است. اگر نظریه خودگرایی درست باشد، نظریه نهادگرایی میبایست همیشه غلط بوده باشد، نه اینکه فقط با تغییر هیئت داوری یا از بین رفتن اعتماد به نهادهای منسوخ تلقی گردد. چرا که در قلب نظریه خودگرایی مفهومی روانشناسانه وجود دارد که بر اساس آن تأثیر یک اثر هنری بر هر کدام از ما ذاتاً شخصی است. می توانیم تلاش کنیم تا شرحش دهیم، در موردش بحث کنیم یا آن را به مناظره بگذاریم، اما نمی توانیم به اختیار خود آن را با دیگران شریک شویم. اسمیت نمی تواند تجربه خود را از یک اثر هنری به جونز بدهد، همانطور که جونز نمی تواند درد دندان اسمیت را داشته باشد. با مورد پذیرش گرفتن این تفکر، نظریه نهادگرایی دچار خطای اساسی می شود. این خطا آنجا رخ می دهد که فرض می شود دسترسی به هنر با واسطه نیز می تواند محقق گردد. هر حکمی که ممکن است جامعه هنری در موردی خاص صادر نماید، دیگر عموماً نمی تواند به سادگی به عنوان نوعی از قضاوت هنری جمعی به جامعه تحمیل شود. چرا؟ زیرا تجربه هنری هیچ عضوی از جامعه هنری نمیتواند برای شخص دیگری، حتی برای یک عضو دیگر از همان جامعه هنری، حائز اعتبار باشد. عقیده موجود در بطن نظریه خودگرایی همان است که در نمایشنامه سن خوان از شاو آمده: با چه قضاوتی جز قضاوت خود میتوانیم داوری شویم. بنابراین دوگانگی میان نظریه‌های خودگرایی و نهادگرایی عمیق‌تر از مبحث هنر می شود. خودگرایی نیز یک نوع کلی از نظریات است. همانند نهادگرایی می توانیم نظریات خودگرایانه پیرامون مذهب، حقوق، اقتصاد و خود جامعه داشته باشیم. در مورد هر گروه مشخص، نظریه پرداز خودگرا همواره تلاش می کند تا آن را به مجموعه از افراد که در مقام فردی عمل می کنند، قضاوت می کنند و می اندیشند بکاهد. با این وجود نخ اتصال ظریفی میان این اختلاف نظری وجود دارد. این اتصال جایی نمایان می گردد که نهادگرایان ناچارند تا شرایط کمینه یک نهاد برای اینکه بتواند عملکرد یک نهاد را اتخاذ نماید شرح دهند. نهادهای یکپارچه نیستند و در واقع نمیتوانند باشند. همه موزه ها نمیتوانند نمایشگاه مشابهی برگزار کنند. همه تالارهای نمایش نمیتوانند تئاترهای مشابهی به اجرا گذارند. همه منتقدان نمیتوانند کتابهای مشابهی را نقد کنند یا نظر مشابهی پیرامون آنها داشته باشند. بنابراین تعیین نقطه‌ای که یک اثر هنری در آنجا آزمون نهادگرایانه را با قبولی پشت سر گذارده، برای نهادگرایان پرسش برانگیز می شود. اگر این پرسش به هیچ طریق سهل الوصولی قابل پاسخگویی نباشد، نظریه نهادگرایی دچار خطر فروپاشی به نظریه خودگرایی می گردد. مثالی از این موضوع را در مورد خود دیکی شاهد هستیم. او گرایش پیدا کرد تا تصدیق نماید که بسیاری از آثار هنری فقط توسط یک نفر دیده می شوند و آن یک نفر همان خالق آنهاست. داخل پرانتز: نقاشی هیچ وقت به نمایش در نیامده، کتاب هیچ وقت منتشر نشده، نمایشنامه هیچ وقت روی صحنه نرفته. پرانتز بسته. بنابراین به نظر می رسد که به این صورت خالقان آثار هنری می توانند صلاحیت نهادی اعطای عنوان اثر هنری به آفرینش‌های خود را داشته باشند. در این نقطه یافتن هر گونه تمایز بنیادی بین مواضع دیکی و کیری دشوار می شود. دیکی حتی تصدیق می کند که هر کس خود را عضوی از جامعه هنری قلمداد کند، عضوی از آن است. پس تمایز ممکن است هرچند به هیچ وجه واضح نیست،
پس تمایز ممکن است، هرچند به هیچ وجه واضح نیست. در جایی باشد که دیکی از ما می‌خواهد این شرط جزئی را درک کنیم. اگر دیگران در جامعه هنری اثر را دیده بودند، با برشماری آن به عنوان هنر موافق می بودند. کیری و به طور کلی نظریه پردازان خودگرا در برابر چنین برهانهایی نیاز به دفاع ندارند. اندیشه کیری تنها نسخه موجود از خودگرایی نیست. مقایسه بحثی که کیری در هنر به چه درد می‌خورد مطرح کرده با آنچه در مقاله هنر به چه درد می‌خورد به صورت سوال توسط دیوید لی مطرح شده جالب توجه است. لی از عبارت هنر در مفهوم بسیار محدودتر استفاده می‌کند، به صورتی که اساساً برای اطلاق به نقاشی، پیکرتراشی و سایر هنرهای بصری در نظر گرفته می‌شود. بسیاری از نکات عملی او به سختی قابلیت تعمیم مستقیم به موسیقی یا نمایش را دارا هستند. در هر حال اگر قرار باشد موضوعی به طور کلی برای هنر مطرح کردن، باید مشخصاً برای هر هنر نیز موضوعیت داشته باشد و بنابراین مقایسه بین کیری و لی میتواند چیزهای مفیدی برایمان به همراه داشته باشد. لی مشخصاً افرادی را که در حکومت و سایر جایگاه‌ها به تشویق و مجاب کردن بیشترین میزان افراد ممکن در هر سن و سال برای بازدید از موزه ها و گالری های هنری معتقد بوده و آن را خوب می‌دانند، یعنی به صورتی مفید قلمداد می‌کند، مورد نکوهش قرار می‌دهد. او منتقد این سوء برداشت است که هنر نوعی اکسیر می‌بخشد یا نوعی شربت نیروبخش است و یا اینکه یک دوای حال خوب کن به اسم هنر وجود دارد. او می‌پذیرد که قطعاً لحظاتی مرزآلود وجود دارد که جز از طریق تعمق در هنر حاصل نمی‌گردد، اما این لحظات بسیار نادر، بی‌ثبات و همیشه دور از دسترس اغلب مردم هستند. او به تجربه خودش از چنین لحظه‌ای در بازدید از دیوارنگاره‌های تپه پولو در ویلا والمارانا نزدیک ویچنزا اشاره می‌کند. اما پرسه در موزه ها در جستجوی چنین لحظاتی صرفاً اتلاف وقت برای هر کسی خواهد بود. لی میگوید اصلا معلوم نیست که افراد فکر میکنند با قدم زدن از میان نیم دو جین تمدن در موزه بریتانیا در چند ساعت میخواهند به چه چیز برسند. حقیقت این است که بسیاری از آن میلیون ها بازدید کننده وامانده به نصف آنچه که ممکن است به دست آورند نیز نمیرسند، زیرا کسی به آنها نگفته که باید تلاشی بکنند. او توصیه می کند که مسئولین با این واقعیت مواجه شوند که اکثریت افراد جامعه کندذهن، منفعل و تنپرور هستند و دیگر چنین وانمود نکنند که گالری ها و موزه ها به افرادی بجز متخصصان و عاشقان جان بر کف هنر متعلقند. طبق نظریات لی درگیری جدی با هنر کار دشواری است که نیازمند زمان و از خودگذشتگی بوده و بسیاری از مردم نمیتوانند از عهده آن برآیند. آنچه ما از یک اثر هنری در میابیم و آنچه که ما برای درک ارزش آن صرف کرده ایم بستگی دارد. او به عنوان نمونه از مدت مدیدی میگوید که طول کشید تا از مطالعه مجسمه های شکسته در پارتنون متوجه بشود که هیچ همسانی سبک شناسانه‌ای وجود ندارد و برخی از پیکر تراشانی که روی آن شاهکار کار می‌کردند بیشک بهتر از سایرین بودند. بنابراین از مطالعه دقیق یک اثر به ندرت ممکن است حقیقتی کلی پیرامون هنر حاصل شود. در این مورد که هنرمندان بسیاری در قالب یک پروژه کار کرده بودند، تفاوت در کیفیت آثار اجتناب ناپذیر است. قابل مشاهده است که چگونه استدلال‌های لی می‌تواند به صورت کلی بر هر کدام از هنرها تعمیم یابد. اگرچه خود لی تلاشی برای این عمومیت دادن نمی‌کند، جزئیات کار دشوار مورد نیاز می‌تواند
نسبت به الزامات هنر مورد نظر متفاوت باشد. کسانی که اشتیاقشان به نقاشی است نیازی ندارند که گوشهای خود را تربیت کنند. همانطور که کسانی که اشتیاق به موسیقی دارند می توانند مثل یک خفاش نابینا باشند و باز هم از عهده هنر خود برآیند. به هر روی زمینه مورد بحث هرچه که باشد به احتمال زیاد نظیری از مثال لی می تواند مصداق یابد. بیشتر نوشته های لی پیرامون هنر و عامه مردم برای بسیاری از خوانندگانش نخبه گرایانه به نظر می رسد. اما این قضاوتی اشتباه است. اگر بحث‌های او را کامل دنبال کنیم متوجه خواهیم شد که اندیشه‌های او در واقع در راستای دفاع از خودگرایی است، نه نخبه گرایی. در همین راستا از حرف‌های لی دریافت می‌شود که هیچ کدام از ما زمان کافی برای صرف کردن در راه انجام تلاش‌های لازم برای تمام هنرها یا حتی مطالعه یک هنر با عمقی مشابه یک متخصص نداریم. در نتیجه به ناچار تجربه هنری باید بین هر دو شخص متفاوت باشد و فقط خود فرد در موقعیتی است که به پرسش اثر هنری برای من چیست پاسخ میگوید. کتاب جدل بزرگ در باب هنر، نوشته روی هریس، قسمت 3. AlvaGeboot.com. هنر و مفهوم گرایی. کار هنری فراتر از تجربه ادراکی مستقیم است. داگلاس هابلر. پاسخ دیگر به این سوال که اثر هنری چیست از این قرار است که هنرمند به هیچ وجه نیازی به تولید نقاشی، شعر، سمفونی یا قطعه‌ای مجسمه ندارد، چرا که کار هنری بر ایده متکی است. این اساس نظری هنر مفهومی است. گاهی تصور می شود که کل مانیفست مفهومگرایی در بیانیه شفاهی سال 1969 سول لویت وجود داشته باشد. ایده ها به تنهایی می توانند آثار هنری باشند، اما این گزاره مبهم است. آیا به این معنی است که تنها ایده ها واجد شرایط آثار هنری هستند یا فقط آن دسته از آثار هنری که شامل ایده های خاص هنری هستند؟ هر تفسیری که در مد نظر قرار دهیم منطق زیربنایی بر این فهم استوار است که سخن گفتن از شعار هنر برای هنر بی‌معناست، مگر اینکه کسی بتواند تعریف ارائه نماید که واقعاً چه چیز یک اثر هنری را تشکیل می‌دهد. با جدا شدن لایه‌های متوالی از ویژگی‌های غیر ضروری، تجربه و تحلیل به نقطه‌ای می‌رسد که نشان می‌دهد در همان مرکز تمام چیزی که ممکن است از یک اثر هنری باقی بماند یک مفهوم است. این درجه اعلای امر ناگزیر است. بدون مفهوم هنری هم نیست. نگرش مفهومگرا با نهادگرا در امتناع از پذیرش این مسئله که اثر هنری بودن به ویژگی‌های فیزیکی اثر بستگی دارد مشترکند. این امر مانع از آن نشده که برخی از هنرمندان مفهومی زبانی نهادستیز و آشکارا ناراضی را پذیرا باشند. با این حال برخی دیگر از اینکه نگاهشان مقبول افتاده و کارهاشان توسط موزه ها و گالری های معتبر ترفیع یافته سود بسیار بردند. بنابراین توصیف مفهومگرایی به عنوان یک اصل مغایر با نظریه نهادی دشوار است. روی هم رفته دلیلی وجود ندارد که چرا نهادها نباید ایده ها را منتشر کنند. تحقق بخشی به آثار هنری درها را به روی شرکت‌های متناقض مانند نمایشگاه‌های هنری که در آنها نمایشی وجود ندارد باز می‌کنند. معروفترین نمونه از آن نمایشگاه رابرت بری در آمستردام در 1969، جایی که هیچ اثری در آن دیده نمی‌شود. اگرچه برخی از نقش آفرینان پرشورتر آن
مفهومگرایی را به عنوان یک پیشرفت بی‌سابقه در نگرش پیرامون هنر می‌دانند. محتوای فکری آن پیشرفتی در نظریه‌ای که در اوایل قرن 20 تحت عنوان آرمانگرایی شکوفا شد ندارد. آرجی کالینگوود، یکی از مهمترین طرفداران فلسفه هنر، این فرضیه اساسی را چنین بیان داشت: هنر فعالیت اصلی و اساسی ذهن است، خاکی که از آن همه فعالیت‌های دیگر رشد می‌کنند. بنابراین هنر بر فلسفه، دین و دیگر اشکال تفکر اولویت دارد. با توجه به این موضوع، برون سازی هنر در هر شکل ملموس نقش دوم را ایفا می‌کند. برابر در نظر گرفتن نتیجه مصنوع و خود اثر هنری یک سوء تفاهم عملگرایانه و یک اشتباه منطقی است. این دو متفاوت هستند و اولی تنها نمایشی از دومی است. مصنوع یک شیء خاص است که ممکن است فاسد یا خراب شود، در حالی که اثر هنری جاودانه و خلل ناپذیر است. چیزی که یک فرم افلاطونی یا ایده را تقریب می‌زند. با این حال ایده‌گرایی همیشه مورد این اعتراض قرار داشته که خوانشی که ارائه می‌دهد نه خوانشی از هنر، بلکه به طور کلی از تفکر خلاق است. آیا هر فرایند خلاقانه منجر به یک اثر هنری می‌شود؟ این مورد مشکوک به نظر می‌رسد و در هر صورت نیازمند بحث بیشتر است. مشکل اصلی مفهومگرایی در بنیادی ترین شکل آن زمانی نمایان می شود که کسی این سوال را می پرسد: هنرمند چگونه این ایده های غیر مادی که هنر را تشکیل می دهند بیان کرده و ارتباط برقرار می کند؟ دست کم یک هنرمند مفهومی از تلپاتی استفاده کرد، اما هرگز به آن دست نیافت. بنا به گفته افراد شکاک، دلیل این امر این بود که آثار هنری تلپاتی به سختی قابل فروش بودند. برای جامعه‌ای که به تلپاتی اعتقاد ندارد، فرض بر این است که اثر هنری به حالت فیزیکی بیان نیاز دارد. حتی اگر هنرمند خودمحور یک مونومانیاک است که با هیچ کس دیگری در ارتباط نیست. عقب نشینی به ایده های ناب خطر عقب نشینی به پوچی را دارد. مفهومگرایی اغلب مانند میزانی از بدفهمی نظریات هگل است. بدفهمی زیرا تمایز دقیق هگلی بین مفهوم بگریف و ایده را نادیده میگیرد. از این رو ما به سرعت از فلسفه هنر به چیزی بی‌معنی که در نظریه پردازی مفهومگرایانه سطوح مختلفی دارد عبور می‌کنیم. در سطح بالا تناقضات درونی آن شناخته می شود و پیروزمندانه به عنوان شکلی از بیخردی جشن گرفته می شود. در این سطح این ادعای اولویت را می یابیم که هنرمندان مفهومی عارفان هستند که با بحث سر نیکولاس سروتا در این باره که درک هنر مفهومی به شکلی از تجربه مذهبی شبیه است در ارتباطند. این همانقدر شایع است که نوافلاطونی گری در آثار هنری مدرن. سطح بعدی توسط کسانی اشغال می شود که می خواهند یک رابطه ظاهری با حس مشترک را حفظ کنند و هنر مفهومی را بر اساس آن تعریف کنند، به عنوان کاری که در آن ایده در اولویت است و شکل مادی ثانویه است. کدام یک خوب خواهد بود اگر کسی بتواند بگوید که کدام بخش از کار ایده است و کدام بخش شکل مادی است؟ میزان اثر داوود از میکلانژ چگونه است؟ اگر مجسمه تخریب میشد، آیا ایده باقی میماند؟ آن باقی ماندن تشکیل شده از چیست؟ سطح پایینی توسط کسانی اشغال می شود که راضی به اصرار هستند که بین ایده اصلی و اجرای مادی آن تمایز وجود دارد. این تمایز به وضوح اساس خود را در این واقعیت پیش پا افتاده دارد که یک اثر هنری ممکن است توسط یک شخص یا افراد غیر از طراح آن ساخته شود. در این مورد
همیشه در تئاتر، موسیقی و معماری سنتی بوده است. در هیچ یک از این سطوح جز آخرین آنها مفهومگرایی اعتقاد زیادی ندارد. برای مثال حتی در اینجا میتوان پرسید که آیا اجرای یک سمفونی به اندازه خود سمفونی حق ندارد که یک اثر هنری تلقی شود؟ آیا مفهومگرایی نیز مانند نهادگرایی و ایدئوسنتریسم یا خودخواندگی نوعی نظریه پردازی را نشان نمی‌دهد؟ پاسخ بله است. شاید زیرکانه ترین کاربرد آن در قلمرو سیاست باشد. برای مثال مدافعان دموکراسی با این اعتراض که در عمل هرگز یک دولت کاملا دموکراتیک وجود نخواهد داشت و اینکه تبدیل اصول دموکراتیک به اشکال واقعی دولت همواره معیوب است، تحت تاثیر قرار نمیگیرند. وقتی آنها از دموکراسی دفاع میکنند، از یک ایده دفاع میکنند. ممکن است دیدگاه‌های ضد نقیضی درباره اینکه ایده چیست یا اینکه چگونه میتوان آن را به بهترین شکل به عمل سیاسی ترجمه کرد وجود داشته باشد، اما اینها پرسش‌های دیگری هستند. جایی که تمامی اشکال نظریه مفهومگرایی در سیاست، هنر یا هر حوزه دیگری در نقطه‌ای است که مدافعان آنها ادعا می‌کنند که مفهوم به تنهایی در انتزاع از هر گونه تحقق مادی تنها امر حائز اهمیت است. با این حال چیزی که اعتبار را محدود می‌کند، می‌خواهم پیشنهاد کنم ممکن است در شرایط خاصی جالب شود. چه شرایطی؟ شرایطی که به نظر می‌رسد غیر ممکن باشد و دیگر چنین نیست. مثال کلاسیک از هنر دیداری مدرن حاضر و آماده است. زمانی که برای اولین بار ادرار مالس دوشان در سال 1917 برای نمایش به یک نمایشگاه فرستاده شد، یک اثر هنری ناممکن به نظر می رسید. این امر ممکن است امروزه برای برخی افراد چنین به نظر آید، اما تعداد آنها باید کاهش یابد، زیرا طی سالها جذب تاریخ هنر غرب گشته و به عنوان یک نقطه عطف شناخته شده است. یک نقطه عطف به ویژه در ایده پردازی پیرامون چیستی هنر. این قسمت می تواند به عنوان همتای یک آزمایش علمی کنترل شده در نظر گرفته شود که به منظور پاسخ به سؤال چه می شود اگر یک چیز مصنوع کاملا غیر محتمل به مثابه یک اثر هنری پیشنهاد شود. پاسخ این است که ممکن است تدریجاً مورد پذیرش واقع گردد، نه به این دلیل که ادرار دیگر ادرار نیست، بلکه بدین سبب که کل چارچوب مفهومی که در آن ظاهر می شود تغییر کرده است. این امر نزدیکترین چیز به یک نمایش تجربی از اعتبار مفهومگرایی است که به احتمال زیاد پیدا می کنیم. مدرنیسم و مناظره بزرگ. غرب اولین تمدنی نیست که بنیانهای خود را مورد بازبینی قرار داده و زیر سؤال برده است، اما تمدنی است که در این امر بیش از همه پیش رفته. کلمنت کرینبرگ. امروزه جدل پیرامون هنر عمدتاً زیر سایه توجه سه نوع نظریه مذکور در فصلهای قبل انجام می شود. تمایز بین شکل مدرن مناظره نسبت به نسخه های ابتدایی آن توسط آن اجتماع ثلاثه، نهادگرایی، خودگرایی و مفهومگرایی ایجاد می گردد. در گذشته سایر نظریات غالب بودند، از جمله نظریه‌ای که هنر را بیان زیبایی می دانست. ساده انگارانه است اگر بگوییم دیگر هیچ کس بر این اعتقاد نیست که هنر تقلیدی از طبیعت است یا اینکه هنر بیان زیبایی است. این نظریه ها اگرچه جذابیت تاریخی دارند، اما دیگر نقشی را که روزگاری در فراهم آوردن بستری برای مناقشات داشتند ایفا نمی کنند. مناظره بزرگ از این مباحث عبور کرده است. مفاهیمی مانند طبیعت و زیبایی اگر هنوز کاربردی هم داشته باشند، کاربرد آنها به گونه دیگری است. برای مثال غیر ممکن است که بتوان هنرمند یا منتقدی از قرن 18 یا 19 را متصور شد
که به همان شیوه پیرامون زیبایی بنویسد که هنرمند فرانسوی ژان دوبوفه پس از جنگ جهانی دوم مینوشت. او برداشت غربی سنتی از زیبایی را کاملا غلط و ابداعی از فلاسفه یونان می‌داند. میگوید من این برداشت از زیبایی را ابداعی ناکافی، نه چندان هوشمندانه و مخصوصا نه چندان دلگرم کننده برای انسان می‌بینم. اندیشیدن به افرادی که به خاطر نداشتن یک بینی صاف یا فربهی زیاد یا پیری از زیبایی محروم می‌شوند غمناک است. من حتی این تفکر را که معتقد است 90% جهانی که در آن زندگی می‌کنیم از چیزها و مکانهای زشت تشکیل شده، در حالی که چیزها و مکانهایی که صفت زیبایی به آنها منتسب شده بسیار نادر هستند و رسیدن به آنها بسیار دشوار است. باید بگویم که من این تفکر را چندان جذاب نمی‌بینم. به نظرم میرسد که انسان غربی در صورت کنار گذاشتن این تفکر از فقدانش رنج چندانی نمی‌کشد. به عکس، اگر او آگاه شود که هیچ شیء زشت یا شخص زشتی در این جهان وجود ندارد و هر شیء جهان میتواند برای هر کسی از طریقی منشأ جذبه و روشنگری شود، شکار خوبی نصیبش شده. فکر میکنم چنین تفکری زندگی را بیش از برداشت یونانی از زیبایی پربار خواهد کرد. به شکل مشابه دشوار است که هنرمندی از دوران قدیم را تصور کنیم که در حالی که به مفهوم هنر به عنوان تقلیدی از طبیعت متعهد است، این جذبه را در حدی که الگوی دیمین هرست در سال 1991 قرار گرفته دنبال کرده باشد. اثری که در آن یک محفظه شیشه‌ای بزرگ، یک سر گاو در حال فاسد شدن را می‌بینیم که کرم‌ها و مگس‌های زنده از آن تغذیه می‌کنند. هرچه که ممکن است در مورد اندیشه‌های دوبوفه و هرست به ذهن برسد و فارغ از اینکه آثارشان را به عنوان هنر بپذیریم یا خیر، سخت است که بتوان در این مسئله شک کرد که موضوعاتی که آنها مطرح کردند به هیچ وجه نمی‌تواند 100 سال پیش مورد بحث باشد. چه چیزی این تغییر در تمرکز را توجیه می‌کند؟ کیلی در کتابش روشنفکران و توده ها استدلال می‌کند که عامل تعیین کننده تحولی بود که در اروپا با ظهور آموزش عمومی در قرن 19 شکل گرفت. این توسعه اجتماعی کاملا غیر منتظره وضعیت روشنفکری اروپا را که به طور سنتی بر پایه همان آموزش بنا شده بود که تا پیش از این عامه مردم از آن نهی می‌شدند، مورد تهدید قرار داد. واکنش روشنفکران این بود که تلاش کنند خود را از استفاده کنندگان آموزش سراسری که به تازگی به این حق دست یافته‌اند دور کنند. هنرمندان نیز می‌خواستند که به عنوان روشنفکر شناخته شوند، نه صرفاً به عنوان تولید کننده مصنوعات. آنها دست به دامن اشاعه دشواری و ابهام در تمام هنرها شدند. شعرایی را می‌یابیم که قالب‌های شعری معمول را رها کردند، نویسندگانی که از شیوه روایتگری سنتی دست کشیدند، نقاشانی که تصاویری را زمخت و در هم ریخته می‌کشیدند، موسیقیدان‌هایی که قطعات موسیقی ناخوشایند می‌ساختند و رقصندگانی که قیدهای باله مرسوم را پس می‌زدند. تمام مدل‌های کلاسیک زیر پا گذاشته یا نادیده گرفته شدند. جنجال پس از جنجال، بدین شکل یک بحران بزرگ در هنر ایجاد شد که نتیجه آن بردن دوباره هنر به خارج از دسترسی ذهنی عوام الناس بود. همانطور که برای نسل‌های قبل نیز چنین بود، این بحران و عواقب آن به عنوان مدرنیسم شناخته شد. این ویژگی هنر مدرن و پست مدرن است که نمودهای آن به تفاسیری نظری با بیانی رازآلود نیاز دارد که فقط روشنفکران با آن آشنایند. این موضوع با آثار نوآورانه تولید شده در استودیوهای مونت مارتر پیش و پس از جنگ جهانی اول به رویه معمول تبدیل شد. امروزه نیز وقتی دور یک ساختمان عمومی باند پیچی می شود
و ادعا می شود که یک اثر هنری است یا توده آجر روی زمین گالری به عنوان یک مجسمه نمایش داده می شود، پدیده مشابهی را شاهد هستیم. چنین اثری معمولاً تفاسیر فراوانی را با ادعای فهمیدن معنی و چرایی اثر می طلبد و برمی انگیزد. فوتوریسم جنبش مدرنیستی بود که صریح‌تر از همه از تأثیر علم بر دیدگاه‌های سنتی نسبت به هنر استقبال کرد. اتکنز رویکرد فوتوریستی را به خوبی چنین جمع‌بندی می‌کند که با دنیای قشنگ تازه خودرو، هواپیما و سینماهای تازه اختراع شده سرمستانه در هماهنگی است. زیبایی شناسی آن در بیانیه معروف مارینتی چنین مجسم شد که یک خودروی قران از پیروزی سومتراس زیباتر است. مارینتی مدافع تخریب تمام موزه ها، کتابخانه ها و تمام چیزهایی است که گرامی داشت هنر گذشته را تداوم می‌بخشد. طبق گفته او، مبرو آپولینو یکی از عوامل تاثیرگذار و فوتوریست ها کتاب لوشانتس مدرنس از ماکسیم دو کمپ است که حقیقتاً مدحی برای دانش و یورشی بر ایدئال‌های زیبایی یونانی بود. اعلامیه نقاشان فوتوریست 1910 که توسط بوچونی، کارا، روسولو، بالا و سورینو امضا شده است، اظهار می‌کند که پیشرفت فاتحانه علم ایجاد تغییرات ریشه‌ای در بشریت را ناگزیر می‌کند. یکی از این تغییرات ناگزیر انقلابی در درک بشریت از هنر بود. همین اعلامیه مخاطبانش را تشویق می‌کند تا علیه استبداد واژه‌ها شورش کنند و از جهانی که قرار است پیوسته و شکوهمندانه توسط علم تغییر شکل یابد بهره‌مند شوند. در اعلامیه دیگر که بعدها در سال 1913 منتشر شد، مارینتی تصریح کرد فوتوریسم ریشه در نو شدن کامل ادراک انسان دارد که در اثر کشفیات بزرگ علمی رخ داده است. کسی ادعا نمی کند که آموزش عمومی و واکنش روشنفکران به آن تنها عامل مؤثر بر مدرنیسم بود، اما دو شاهد مستقل به نظر تایید می کنند که این دو عوامل مهمی بودند. یک شاهد تاریخ دوران اولیه عکاسی است. ضدیتی که عکاسی در ابتدا از جانب نقاشان سنتی، دوستداران آنها و منتقدان هنری با آن مواجه شد، فقط مربوط به این حقیقت نبود که دوربین یک ماشین است، بلکه موضوع اصلی این بود که دوربین ماشینی ارزان است که هر کسی میتواند آن را بخرد و بدون آموزش خاصی از آن استفاده کند. به این صورت تقریباً یک شبه انبوهی از تصویرسازان تازه مجوز گرفته ای ظاهر شدند که هیچگاه به مدرسه هنری نرفته بودند. این جمع در هنرهای بصری تقریباً قرینی است از قشر اجتماعی خوانندگانی که تازه باسواد شده و به ادبیات دسترسی پیدا کردند. در بسیاری از موارد افراد این گروه ها مشترک بودند و هر دو گروه توسط روشنفکران تحقیر می شدند. گفته می شد که عکاسی ساده تر از آن است که بخواهد شکل اصلی از هنر باشد. هر کسی قادر به انجام آن هست. فیلیکس نادار در 1857 ادعا کرد که می توان تئوری عکاسی را در 1 ساعت و اصول علمی آن را در 1 روز فرا گرفت. در مورد عملیات واقعی مورد استفاده هم نادار می گفت که حتی کندذهن ترین افراد می توانند در آن استاد شوند. فقط شکلی از هنر برای دموکراسی های لومپنی. شاهد دوم از انسانشناسی تطبیقی نشأت می گیرد. اگر آنچه را که در قرن 19 در اروپا رخ داد با آنچه که در سایر بخش‌های جهان در حال وقوع بود مقایسه کنیم، در میابیم که در چین، هند و سایر کشورها که برنامه آموزشی عمومی برای باسوادی توده مردم وجود نداشت، ظهور ناگهانی مدرنیسم نیز دیده نمی‌شد. اینها کشورهایی بودند که زندگی مردم هم در آنها هنوز تا حد زیادی از انقلاب صنعتی
و فناوری‌های همراه آن متأثر نشده بود. اینها کشورهایی بودند که علم در آنها هنوز به عنوان یک ابردسته قابل توجه ظهور نکرده بود. هنرها مسیر سنتی خود را بدون مزاحمت ادامه دادند و اصحاب آن هنرها میلی برای چالش کشیدن آن سنت‌ها از خود نشان نمی‌دادند. بنابراین تعبیر مدرنیسم نه فقط به عنوان محصولی از آموزش عمومی که افقهای اکثریت جامعه را وسعت بخشید، بلکه همزمان حاصل جدال موجود بین هنر و علم با هدف تسلط فرهنگی بهترین تعبیر است. امروزه هنر به توجیه خود نیازمند است، امری که در دوران گذشته غیر ضروری به نظر می رسید. این موضوع ممکن است بتواند علت که اندکی تمایل به تفره رفتن از برخی ادعاهای مطرح شده در مناظره بزرگ را نیز روشن کند. دوری بودن تعاریف گاهی توسط مدافعانشان هم پذیرفته می شود. مثلا دیکی اذعان می کند که تعریف نهادی خودش از هنر به صورت یک تعریف دوری و مغالطه آمیز است، اما اضافه می کند که نیت بدی پشت آن نیست. او از اتهامات جدیتر شانه خالی می کند، زیرا از نظر خودش او تعریف خود را با حجم وسیع از اطلاعات پیرامون هنر و نحوه عمل کرده آن پشتیبانی کرده است. اما آیا این کافی است تا نهادگرایان را به کلی رها کنیم؟ مسئله این است که جامعه انواع بسیاری از نهادها دارد. آنچه به هیچ وجه روشن نیست این است که کدام یک از نهادها در تعریف نهادی هنر دخیل هستند. بنابراین اگر نتوانیم مشخص کنیم که کدام نهادها دخیل هستند و کدام نیستند، آنگاه مشکل تعریف آثار هنری نه تنها حل نشده بلکه فقط به درازا می کشد. این موضوع مجدداً با اندکی فاصله به عنوان مشکلی در طبقه بندی نهادها بروز پیدا می‌کند. مطابق گفته‌های دیکی این امکان وجود دارد که یک نمایشگاه هم در مؤسسه هنر شیکاگو و هم در موزه محیطی تاریخ طبیعی شیکاگو برگزار شود، اما جایگاه آن به عنوان یک اثر هنری هم در هر جا به همین صورت تغییر می‌کند. جایگاه نهادی یکی سازگار با اعطای اعتبار هنری است و جایگاه دیگری خیر. اما دیکی گواهی نمی آورد که نشان دهد چیزی که در موزه محیطی تاریخ طبیعی شیکاگو به نمایش در می آید نمی تواند در همان زمان به همان صورتی که آنجا نمایش داده شده به عنوان اثری هنری در نظر گرفته شود. بازدید کنندگان حین ورود به موزه تاریخ طبیعی تعهدی نمی دهند که به آثار فقط به عنوان نمونه‌هایی از تاریخ طبیعی نگاه کنند. مسئله مشابه برای نهادگرایان موضوع سفالگری است. سفالگری ممکن است توسط گالری هایی که خود را گالری هنری مینامند به عنوان هنر تبلیغ شود. همچنین ممکن است توسط گالری هایی که خود را گالری صنایع دستی مینامند به عنوان صنایع دستی تبلیغ شود. از سوی دیگر ممکن است توسط خرده فروشی های مرکز شهر که تمایز خاصی بین هنر و صنایع دستی قائل نیستند هم تبلیغ گردد. با علم به اینکه امروزه انواع خاصی از سفالگری ممکن است گاهی صراحتاً به عنوان هنر سفالگری توصیف شود، هیچ کدام از اینها گرهی از مشکل باز نمی کنند، چرا که ممکن است دقیقاً همان اشیا در جای دیگری به عنوان نمونه‌هایی از صنایع دستی سرامیکی به نمایش درآیند. همین ملاحظات به حوزه‌های مانند مبل‌سازی، شیشه‌گری، بافندگی و بسیاری موارد دیگر قابل تعمیم است. تمایز بین هنر و صنایع دستی حداقل از عصر ویلیام موریس محل مناقشه بوده و غالباً موضوع ستیز تند کسانی قرار می‌گیرد در آن شأن حرفه‌ای خود را زیر سؤال می‌بینند. نمایشگاه بزرگی که در سال 1973 در موزه ویکتوریا برگزار شد برای اجتناب از مناقشه بالاجبار با عنوانی به عمد دو پهلو هنر صنعتگر نامیده شد. راه حلی نهادی
برای مسئله وجود ندارد. اتفاقا نهادها با شکل امروزی غربی خود به آن دامن میزنند. دشواری مشابهی درون نظریه خودگرایانه هنر بروز پیدا می‌کند. همانطور که ریچارد ویلهایم اشاره می‌کند، گفتن این که طبق تعریف یک اثر هنری چیزی است که ما تمایل داریم آن را یک اثر هنری بپنداریم، خود برانگیختن همان اتهام استدلال دوری است. از آن جهت که معرف خود در تعریف معرف ظاهر می شود، به صورتی که امکان ساده شدن نیز نمی دهد. اگر بگوییم که یک اثر هنری چیزی است که کسی زمانی آن را چنین اطلاق کرده است، همچنان باز هم چیزی پیرامون معنای اطلاق هنر به آن نگفته ایم. این تعریف به خودی خود نمیگوید که چگونه باید پیش رویم تا بتوان تعیین کرد که این چه نوع اطلاقی است. اگر همه حق نظر دادن در این موضوع داشته باشند، هر گونه امیدی به یافتن پاسخی روشن به سرعت از بین می رود. یک برنامه تحقیقاتی وسیع به جا می ماند برای تحقیق روی میلیون ها نظر مستقل، اما هیچ روشی برای پیشروی در آن ارائه نمی گردد. حتی اگر چنین چیزی مشخصاً دور باطل نباشد، باز هم ایجاد تعویق نامحدود دیگری در حل مسئله است. نظریه مفهومی هنر هم چندان بهتر عمل نمی کند. چنین پیشنهادی که اندیشه ها به تنهایی می توانند اثر هنری باشند، به نظر چنین دلالت نمی کند که هر اندیشه یک اندیشه هنری است. بنابراین تا زمانی که ندانیم چگونه اندیشه هایی که اثر هنری هستند را از غیر آن تمیز دهیم، ظاهراً نمی توانیم بیش از این پیشروی کنیم. آیا اندیشه ماری برای چینش حمام، فارغ از این که به چه شکل در جای خود پیاده خواهد شد، اثری هنری است؟ برای یک مفهومگرا تضادی در این نیست که معتقد باشد اندیشه ماری اثری هنری بوده، حتی اگر چینش واقعی نهایتاً در حد سرهمبندی وسایل توسط یک تعمیرکار منزل شده باشد. چنین چیزی هم همراستا با نظر مفهومگرایان است که معادل قرار دادن اثر هنری با پیاده سازی آن را مردود می داند. اما آنچه که هنوز مفهومگرایان به انجام نرساندند، ارائه هر گونه معیاری برای تعیین شأن اندیشه ماری است. نمیتوان تصمیم گیری را صرفاً به ماری واگذار کرد، چرا که در این صورت مفهومگرایی در خودگرایی ادغام می شود. بنابراین نهادگرایان، خودگرایان و مفهومگرایان هر سه هرچند از راه‌های مختلف می توانند متهم به مصادره به مطلوب در تعریفات خود شوند، نتیجه معمولاً فروکاستن مناظره بزرگ به گفتگویی است که کسی در آن گوش شنوا ندارد. کتاب جدل بزرگ در باب هنر، نوشته رای هریس، قسمت 4. avogebook.com هنر و ضد هنر. چیزی که ما جشن میگیریم همزمان یک دلقک بازی و یک مراسم اشاع ربانی است. هوگو بال. هیچ سنتی تا زمانی که شروع به پرورش بدعت‌ها نکند کاملا بالغ نشده. در مورد هنر 100 سال به طول انجامید و تحریکات ناشی از یک جنگ جهانی در برابر مکتب هنر برای هنر سرانجام بدعت خود را به وجود آورد. این بدعت گذاری دادا نامیده میشد. اغلب به عنوان اعتراض علیه هنر وابسته به هیئت حاکمه مورد سوء تعبیر قرار می گرفت. اما داداییسم بسیار بیش از این بود. اغلب همچون یک مخالفت سیاسی و رد دولت بورژوا به نظر می رسید، اما بیشتر از آن هم بود. داداییست ها از پیشینیان فوتوریست خود فراتر رفتند. فوتوریست ها نمیخواستند امکان هنر را در دنیای مدرن انکار کنند. برعکس، همانطور که کارلو کار
در سال 1915 ادعا کرد تنها با فوتوریست هاست که هنر واقعی متولد خواهد شد. واژه‌هایی که امروزه بیشتر در توصیف دادا به کار می‌روند عبارتند از شوک، خشم، شورش، سرخوردگی، نیهیلیسم و پوچی. آخرین آنها احتمالاً مهمترین آنهاست. در دست هنرمند دادا پوچی از اینکه یکی از بی جهت بودنها در هنر باشد به سمت نگرش زیبایی شناختی برای خودش حرکت می کند. این مکتب اندیشگانی پوچی ابزرد بود که کار یک گروه کوچک و نسبتاً گمنام را به یک رویداد فرهنگی مهم تبدیل کرد. اگرچه جنبش اصلی دادا عمر کوتاهی داشت، اما بهره برداری از پوچی در هنر به ویژه در داستان‌های فرانس کافکا و طی نسل‌های بعد در تئاتر پوچی سالهای بعد از جنگ جهانی دوم باقی ماند. پوچی نمودهای گوناگونی دارد. پوچی ممکن است در وهله اول به شکلی حساب شده در قالب عدم تطابق اثر با عنوان آن ایجاد گردد. نمونه آن عنوانی است که دوشان به ادرارش داد: فواره. این تدبیر برای مدتی مدید از هدف اصلی خود دور ماند. در سال 1991 یکی از عزیز کردگان مفهوم گرایان به نام دیمین هرست جسد کوسه را که در مخزنی در یک محلول فرمالدهید شناور بود به نمایش گذاشت و آن را عدم امکان مرگ در ذهن یک انسان زنده نامید. در سال 1920 این کار یک نمونه از شرارت‌های دادا تلقی می‌شد، اما در پایان قرن 20 کارکرد بنیادین زبان هنر به نوعی مشروعیت بخشی همراه با شکوه و جلالی ترش رویانه در آمده بود که تولید آن تنها از آوانگارد امروزی برمی آید. بنابراین می‌بینیم که نویسنده ناشناس راهنمای نمایشگاه احساسات 1997 در آکادمی سلطنتی تلاش دارد تا تفسیر کند که کوسه نوعی تجلی مطلق ترس، مرگ و ناشناخته هاست. اینجا به بحث اصلیمان یعنی جدل بزرگ باز می‌گردیم. حال پوچی عنوان اثر تنها با یک چیز همخوانی دارد که همانا پوچی تفسیر رسمی آن است. تعارض درونی آگاهانه در خود اثر نیز منشأ دیگری از پوچی است. مثال کلاسیک این مسئله آتوی من ری با یک ردیف میخ بیرون زده از سطح صاف آن است. مثال دیگر دوچرخه دوشان مجسمه چرخ 1913 است که در آن یک چرخ دوچرخه بر روی یک پایه چوبی نصب شده است. این نوع پوچی نیازی به پشتیبانی کلمات ندارد. چنین پوچی به طور ذاتی در تعارض میان فرم و عمل کرده است. منشأ سوم پوچی مهملات لفظی بیان شده در اظهارات پیرامون داداست. از نظر دان ادس کارهای دادا تنها به منزله ژست و اظهارات تحریک برانگیز عمومی وجود واقعی دارند. اولین بیانیه دادا که در سال 1916 در سوئیس بیطرف در روز باستیل جشن سنتی انقلاب فرانسه اعلام شد، اعتراف کرد که دادا در چارچوب ضعف‌های اروپایی باقی می‌ماند. هنوز هم گه است، اما از این به بعد ما می‌خواهیم با رنگ‌های گوناگون گه بزنیم تا باغ وحش هنر را با پرچم‌های همه کنسولگری‌ها تزیین کنیم. در اینجا این مسئله پیش نهاده می شود که شاید تداوم گذشته اجتناب ناپذیر باشد، حتی اگر چیزی بیش از استمرار دفع فضولات در میان نباشد. اما در بیانیه دوم با جزئیات بیشتر در سال 1918 گستره کامل گسیختگی با گذشته آشکار شد. پس از یک لاس زدن بازیگوشانه با نظریه‌های مختلف هنر به طور متوالی، از جمله اصلاحات سگانه، هر کس هنر را به شیوه خود می سازد، حقیقت در نهایت اعلام می شود.
ما هیچ گونه نظریه‌ای را نمیپذیریم و این یعنی هر نظریه‌ای از جمله هنر برای هنر. همراه با نظریه بساط زبان و تعاریف کهنه نیز برچیده می شود. این مسئله در مانیفست سوم سال 1919 که طی آن خود واژه هنر توسط تزارا به عنوان یک کلمه توتیوار که با دادا پلاسیریوس با دستمال جایگزین شده است توصیف شده. روشن‌تر می شود لغت توتی فقط یک صوت است بدون معنی. شاعران دادا اشعار آوایی توالیه‌های از صداهای محض آنچه بعدها شعر نامنتزع نامیده شد به وجود آوردند. این اشعار گاه به عنوان نوآوری بیباکانه در شعر تعبیر می‌شد، هرچند برعکس آنچه تعبیر می‌شد بود. آنها شعر را با تهی کردن از معنا بی‌مصرف کردند. پوچی حساب شده دادا را نباید با آن پوچی موجود در نمونه‌های بیشمار لفاظی‌ها و عبارتسازی‌های گزافگویانه نقد هنری اشتباه گرفت. تظاهر به ناجور نویسی هنری دست کم برای یک نسل بخشی از عادات و فعالیت‌های اصلی تن‌پردازی هنری بوده است. مجموعه اصلی ریچارد اینگر شامل مثال‌های این چنینی است، همچون منتقدی که در سیاستمدار جدید به یک آلبوم بیتلز علاقمند می شود که در آن خلوص پنتاتونیک تغزلی دستخوش تغییر می شود، اما با حذف ریتمیک یا ابهام هارمونیک از بین نمی رود. و نمایشگاه هنری ماشین‌های تصادفی که به مثابه مجسمه ها توصیف شده اند و هر یک از آنها یادآور برخورد بشر با تکنولوژی دستساز خودش است. بعد از آن مقاله نویسی بود که از توتی مرده در اسکیس نمایشی مانتی پایتون به عنوان استعاره‌ای از خدا یاد کرد. نقد به معنای واقعی کلمه از هیچ کدام شانه خالی نکرد. یکی از اعضای برجسته دانشگاهی با حکایت‌هایی که طی اظهارات کاذبش در ساندی تایمز از سجاوندی ساموئل بکت ارائه داد، به آن چیزی که می‌خواست رسید. نقطه‌گذاری‌های او دلهره آور اما بی‌محابا تمام زمان و مکان او را به خود اختصاص داد. مجموعه گرانبها نیز در ستون دیوید لی خزعبلات هنری که اکنون سالها در جریان است یافت می شود. در سال 2008 این مجموعه شامل نکته‌هایی با ارزشی بود که بخشی از توضیحات نمایشگاهی در مرکز هنرهای معاصر مسکو که در ادامه می آید از آن جمله است. اتاق سیال نمایش هیجان انگیزی از هنر ویدئو است. فرمی از هنر که خود نوعی معماری سیال است که بسیار نزدیک به سیالیت، شفافیت و ابهام زندگی درونی است. عصر پسا ادبی ما که در حال حاضر مجذوب معماری سیال در فضای سایبری مارکوس نوواک ویژگی سیال و ارتباطات روزمره بین مردم است، بر زیر ساختهای کموزن حرکتی، ساختارهای موسیقیایی، نور، صدا و رنگ، توانایی برای تبدیل هنرهای تجسمی به نمایش‌های شهرسازی و یا نیاز واقعی به درک واقعیت به عنوان شبکه‌ای سیال از افراد، هنر و تکنولوژی تمرکز دارد. این مثال به دلیل گرایش رایج نویسندگان خزعبلات هنری به نقل قول از نویسندگان دیگر شبیه به خودشان که به منظور ایجاد یک اصالت ساختگی متکی بر خود توجیهگری حول جبروت پوچی زبانی ساخته شده است جالب توجه است. عجیب است که جیمز الکینز در چه بلایی سر انتقاد هنری آمده است. موفق به شناخت با یا اظهار نظر در مورد پدیده خزعبلات هنری نمی شود، اگرچه برخی از منتقدانی که او در مورد آنها صحبت می کند استادان این اصطلاح خاص هستند.
اگرچه بیخردی در سخنان هنری اغلب شباهت زیادی به هم دارند، ولکن انواع مختلفی دارند. این اختلافات ظاهراً با میزان و سطح بیخردی موجود پوشیده شده است. تابش خیره کننده پوچی مثل چراغ‌های جلوی اتومبیل‌هایی که نزدیک می‌شوند کور کننده است و چیزی را که در پشت آن قرار دارد نشان نمی‌دهند. تفاوت مهمی میان پوچی یک گزاره و پوچی زبان بیان آن وجود دارد. زیبایی حقیقت است، حقیقت زیبایی است. که گیت گفته است صرف نظر از محتوای شاعرانه این خط یک گزاره بی‌معناست و هیچ تفسیری وجود ندارد که بتواند آن پوچی را پنهان کند. اما گفته اسکار وایلد هنر هرگز چیزی جز خود را بیان نمی کند، راهی پوچ انگارانه برای طرح یک موضوع است. موضوعی که هرچند بحث برانگیز اما از پوچی بس فاصله دارد. یعنی اثر هنری را باید بر اساس ارزش هنری آن داوری کرد، نه بر اساس معیارهای دیگر. در هنرهای تجسمی این فساد با ظهور روزنامه‌نگاری هنری به عنوان یک حرفه در طول قرن 19 همراه است. اینجا جایی است که تاریخچه خزعبلات هنری شروع می شود. روزنامه‌نگاری هنری مهملی برای بحث و تبادل نظر گروه‌هایی است که به تبلیغ یک هنرمند با مکتب خاص اشتغال دارند. روزنامه‌نگاری تبدیل به نوعی هواداری شد که واژگان تمام نشدنی تحسین و سرزنش را به مثابه یک امر ضروری حرفه‌ای قلمداد می‌کرد. در این شرایط آنچه زمانی اصطلاحات مهم ارزیابی هنری بود به کلیشه مبدل شد. حتی بودلر در نشریه هنری خود مصمم به ابداع تمایزی مضحک بین سورنتورالیسم و آنتی سورنتورالیسم است، برای توضیح اینکه چگونه نقاشی اینگره با نقاشی دلاگرو تفاوت دارد. همزمان با ظهور روزنامه‌نگاری هنری یک اتحاد میمون خوشیوم نیست بین مورخ هنری و تاجر هنری ایجاد شد. این امر در اواخر قرن 19 و اوایل قرن 20 با ورود به صحنه گروه‌های کلکسیونر و مؤسسات ثروتمند آمریکایی که مترصد صرف مبالغ هنگفتی برای غارت ذخایر هنری اروپا بودند به اوج خود رسید. این تغییر در بازار چالش جدیدی را با خود به همراه داشت. چگونه در مورد هنر با عباراتی صحبت کنیم که افراد بی فرهنگ کل شق را متقاعد کند تا با دلارهای خود پیش بیایند. نخستین کسی که به فن بیان مربوطه تسلط یافته بود، مهارت خود را با کسب ثروتی هنگفت از همین طریق نشان داد. او برنارد پرنسون اولی میلیونر مراودات هنری شد. پرنسون چشمی تیزبین و حافظه تصویری خوب با توانایی دقت به جزئیات داشت. اما حتی مهمتر از آن استعداد بازی با کلمات و مراوده با دیگران را داشت. گفته شده که یکی از همکاران تجاری او، جو دوین، درباره پرنستون این گونه اظهار نظر کرده است: اگر او تلاش می‌کرد می‌توانست کتاب آفرینش را بنویسد، اما این بدان معنا نبود که او یک کلمه از آن را باور دارد. در عمل مهم نبود که چقدر برنسون به چیزهایی که ادعا می‌کرد باور دارد. مهم این بود که مشتریانش به او باور داشتند. پیدا کردن کتابی همچون کتاب زیبایی و تاریخ برنسون که به این اندازه سرشار از یاوه‌گویی باشد دشوار است. هر صفحه‌ای را که باز کنید و نمونه‌ای انتخابی مانند احساسات ایدئال شده آنهایی هستند که تنها در تخیل وجود دارند و با ظرفیت ابژه در تحقق بخشی به فهم ما از موجودیت آن و انقیاد به حیاتش تولید می شوند. اثر هنری نه تنها برای همه زمانها به عنوان یک لذت عمل می کند، بلکه امکانات دائمی ترقی زندگی را عرضه می دارد. اما از لحظه تکامل خود برای نسل‌های آینده و سپس جامعه‌ای که در بطن آن ظاهر شده است،
به عنوان یک مدل عمل می کند و از طریق حساسترین اعضای خود به شکل دادن به خود تمایل پیدا می کند. روزنامه‌نگاران هنری که هم عصران بودلر بودند هرگز در اظهار نظرات متعصبانه خود تردید نمی کردند، ولی برنسون مکالمات دلالانه خود را در یک نوع وقار آمیخته به احتیاط که به نمایشی از بی‌طرفی ارائه میداد پوشانده بود و کار خود را در خفا به انجام می‌رسانید. تخصص او بر اساس توانایی تشخیص اصالت هنری بود، یک ویژگی ضروری برای خریداران خوب که فاقد هر گونه حس در تشخیص واقعی و اصل بودن چیزها بودند. پس مراوده‌های هنری برنسون که با دقت انجام می‌شد باید با یک تیر دو نشان را هدف قرار می‌داد. لازم بود مشتریان را قانع کند که نه تنها برنسون می‌دانست درباره چه چیزی حرف می‌زند، بلکه آنها هم می‌توانستند این موضوع را بفهمند و چیرگی برنسون را بپذیرند. اما قرار نبود بیش از حد متوجه شوند. باید حاله‌ای از ابهام پیرامون هنر عالی باقی بماند. در غیر این صورت چرا ارزش این همه پول را دارد؟ از این رو برنسون بر آن است که به مفاهیم انتزاعی بپردازد که به سختی به طور مبهم قابل فهم به نظر می رسند، اما هرگز به طور دقیق تعریف نمی شوند، مانند احساس خیالی، اهمیت معنوی و ارزش ملموس. از این موارد آخری به فرهنگ‌های تخصصی اصطلاحات هنری راه یافته است. اگرچه بسیاری از پیشنهادهای برنسون بی‌معنی است، اما این بی‌معنی بودن به نفع معامله و سودآور است. با این حال گفتار برنسونی به دوره‌ای تعلق دارد که هنوز در مورد عظمت هنر فاخر اختلاف چندانی وجود ندارد. فهرست رسمی هنرمندان فاخر گذشته به خوبی شناخته شده است. از این رو اصالت اسناد و درجه‌بندی کیفیت کار تخصصی اهمیت زیادی دارد. وقتی به دورانی می رویم که همه یا بیشتر آثار فاخر روزهای گذشته کشف و خریداری شده‌اند، نقطه تمرکز تغییر می کند. چیزی که برای کلکسیونر ثروتمند باقی می ماند محصولات هنرمندان معاصر است که اغلب بحث برانگیز و بی‌ثبات هستند. در اینجا موضوع بحث تغییر می کند و گفتگوی هنری باید با هدف متقاعد کردن خریداران به این موضوع معطوف شود که چیزی که به مثابه هنر برای فروش ارائه شده واقعا هنر است، اگرچه مانند هنر گرانتر گذشته به نظر نرسد. این مشکلی دشوار بود. ما راجر فرای، یک روزنامه‌نگار هنری دیگر را می‌بینیم که به چیزهای والاتر رسیده بود و سعی داشت قبل از جنگ جهانی اول با آن کنار بیاید. این مسئله گاه او را به اظهار نظرهای انتقادی تنزل می‌دهد که به خاطر بیهودگی محضشان مورد حمله قرار می‌گیرد. او یک بار به دو اثر انتزاعی کاندینسکی اشاره کرد که در 1913 در لندن به نمایش گذاشته شد و گفت فرم‌ها و رنگ‌ها هیچ توجیهی جز درستی روابطشان ندارند. فرم‌ها و رنگ‌های کاندینسکی آزمایش صحت را با موفقیت گذراندند و بنابراین حقانیت خود را برای آن چیزی که بودند ثابت کردند. در اینجا با تلاشی پوچی برای پوشانیدن ابتذال قضاوت دیده می شود. یک دلیل را باید تاییدیه تخصصی منتقد بر نقاشی‌های کاندینسکی دانست. تنها در این صورت است که در آنها حقانیت وجود دارند. اما از آنجا که نقاشی‌های انتزاعی هستند، این دلیل را نمی‌توان مانند گذشته در رابطه بین نقاشی و آنچه به تصویر کشیده شده جستجو کرد. بنابراین باید صرفاً آن را در روابط بین فرم‌ها و خود رنگ‌ها جست. منطق این اظهار نظر نشان می‌دهد که ناامیدی در حال تبدیل شدن به وحشت است. این امر به طور مبهم به یک اصل نامشخص از هارمونی زیبایی شناختی نیاز دارد.
اما شاید این تنها از کسی مانند راجر فرای که توسط الهه ها انتخاب شده است انتظار می رود تا روشنگری هنری را به پایتخت غرق در جهل و عقب ماندگی بیاورد. چنین رسالت والایی مستلزم این است که فرد حتی مشاهدات جزئی را به شکل الهامگونه ارائه دهد. در پایان منتقدان شروع به استفاده از فرمول‌های کهنه گذشته کردند. آنها هنوز مشغول به همین کار هستند. مثال زیر به صورت تصادفی از میان افراد مستقل انتخاب شده. مارس 2008 که منتقد هنری آن یک مجسمه ساز مدروز را به خاطر داشتن ایده ساختن قالب گچی از بدن خود تحسین می کند. ساختن حالت گچی بدن انسان این ابتکار شگفت‌انگیز است. در مجسمه سازی این هنر به یونانیان باستان برمیگردد. اما مانند تمجیدهایی که منتقد بر آن تحمیل کرده بود شگفت‌انگیز نبود. به ما گفته شده است که این آفرینش‌های قالبگیری شده با گچ زمزمه یک حس همگانی را دارند و بیش از آن محدوده‌های نفس را در بوته آزمایش می‌گذارند. هر چیزی که با یک حس همگانی زمزمه کند مطمئناً مورد تایید برنسون و فرای قرار می‌گرفت. اما در مورد آزمایش محدوده‌های نفس شاید حتی افراد متعصب هم متقاعد شوند که ریختگری روز شنبه در باغ روش کم زحمت‌تری برای انجام دادن آن است تا شرکت در همه آن ماراتون‌های خیریه. با این حال در این سطح ما هنوز با پوچی قابل درک سر کار داریم. از این گذشته پوچی نوشته هنری بیش از اندازه بد است که بتواند محدودیت‌های فهم و درک را بیازماید. در اینجا یک مثال از این دست آورده شده است. در دوران پیش از روزگار مدرنیسم پسارسانه از آن چنین نظری می توانست این فرضیات را به همراه داشته باشد که وضع شرایط رسانه نوعی برهان شفاف ایجاد می کند. حقیقتی غیر قابل تعرض که وحدت مادی منطقی و خودآیینی بر آن مبتنی است و اینکه چنین برهان روشنی به مثابه عملکرد قدرت بیننده در تحلیل بازتابی است و بازتوان بخشی خودآیینی شخص بیننده می انجامد. وقتی متصدیان آکادمی خود این گونه می نویسند احتمالاً بر آن هستند که بهترین دفاع از هنر مبهم سازی است. هیچ چیز در این نوع پوچی نمی توانست فراتر از پوچی آشکار دادا باشد. سهم دادا در این جدال بزرگ را نمی توان دست بالا گرفت. با این حال عدم توافق قابل توجهی در مورد اینکه این تأثیر دقیقاً چه بود وجود دارد. بسیاری از منتقدان که مشتاق تاکید بر ویژگی انقلابی جنبش هستند نمی توانند تجزیه و تحلیل کنند که انقلاب دقیقاً در کجای آن وجود دارد. نمایندگان دادا گاهی اوقات نه تنها به عنوان قهرمانان ضد هنر بلکه به طور کلی به عنوان قهرمانان خردستیزی ظاهر می شوند. به گفته یک فیلسوف خردستیزگرایان اغلب به نظر می رسد که از نوع غریبی عقلگرایی معکوس الهام می گیرند. پاسخ منطقی به یک جهان غیر منطقی این است که غیر عقلانی عمل کنیم و این می تواند با داداییست ها متناسب باشد. پاسخ آنان به ناعقلانیت سالهای جنگ 1914 تا 1918 به صورت واژگون کردن ارزش‌های هنری که جامعه اروپایی خود را به آن مفتخر می‌دانست ظاهر شد. بنابراین تمسخر هولناک این ارزش‌ها و جامعه بر ساخته از آن می‌توانست یک راه حل باشد. این مسئله که تخریب مجموعه‌ای از فرهنگ مستقر از طریق ایجاد آگاهانه و کاری که به انکار اعتبار آنها بیانجامد این گونه روشن می شود که به زمان نسبتاً کوتاهی که لازم بود تا جنبش دادا توسط مورخان هنری در تاریخ هنر پذیرفته شود و مصنوعات آن تبدیل به
قطعات و لوازم کلکسیونرها شود نظر اندازیم. همان اجتماعی که دادا ارزش‌های هنری آن را رد کرد، به قول آدس به طور مازوخیستانه‌ای خود را خواهان آن نشان داد که دادا را در آغوش بگیرد و پشیزی برای آن آثار بپردازد تا آنها را نیز به هنر تبدیل کند. نهادگرایان نیز ممکن است به این عنوان مدرکی اشاره کنند که نشان می‌دهد چیزی که هنر است توسط هنرمندان تعیین نمی‌شود، هر قدر هم که هنرمندان با شور و حرارت اعتراض کنند، شورش کنند یا به مبارزه بپردازند. تعیین آنچه که باید به عنوان اثر هنری به شمار آید از توانایی آنها خارج است و در دست آنها نیست. علاوه بر این آنها قادر به مقاومت در برابر مشارکت خود در تاریخ رسمی نهادی که رد می‌کنند نیستند. با این حال هیچ یک از این موارد در باب اهداف جنبش و چگونگی پیگیری آنها اطلاعاتی به دست نمی‌دهند. این هانس ریشتر یکی از افراد برجسته دادا بود که پس از سالها هنگامی که ضد هنر را به منزله تلاش برای یافتن راهی جدید برای اندیشیدن، احساس و شناخت توصیف کرد، بیشتر به هدف نزدیک شد. به طور خلاصه دادا چیزی بود که پیش از آن در سنت غرب تجربه نشده بود. دادا تجربه اصیل معرفت شناختی را پیش نهاد. داداییست‌ها با اقتباس حکم مشهور مارکس متوجه شدند که فلسفه تا به آن زمان فقط دانش بشری را به شیوه‌های گوناگونی تفسیر کرده بود، در حالی که مهمترین چالش دگرگون کردن آن بود. هنر به عنوان ابردسته. بیایید دنبال شباهت و قیاس در گونه و اشکال مختلفی که هنر در آنها شکل می‌گیرد نباشیم. کریستیان تزارات. با نگاهی به گذشته روشن است که مبارزان هنر برای هنر هیچ آگاهی از این امر نداشتند که این آیین که آنها بسیار مفتخر به اعلام آن بودند یک فرایند تاریخی را شکل می‌دهد که نه تنها منجر به آزاد شدن و رستگاری هنرمندان نمی شود، بلکه منجر به فروپاشی و عدم پذیرش سرفصل سنتی خود هنر خواهد شد. ما هنوز در میان آوار ناشی از آن سقوط زندگی می کنیم. به دنبال دادا که تناقضات داخلی هنر برای هنر را به نقطه بحران کشاند، مشخص شد که جدل بزرگ در مورد چه بود و هنوز هم هست. درباره جایگاه هنر به عنوان یک سرفصل است. نهادگرایی، خودخواندگی و مفهومگرایی را میتوان به عنوان تلاش‌هایی برای حفظ موقعیت آن سرفصل در صورت مواجهه با حمله در نظر گرفت. وظیفه معرفت شناختی این سرفصل‌ها ارائه یک طبقه بندی پیشینی از اشکال دانش است. سرفصل‌های مانند محدود کردن خود به نمونه‌های غربی هنر، علم، مذهب، تاریخ و قانون، رویکرد اجتماعی. زمانی که موضوع مورد اختلاف را یک واقعیت علمی قلمداد کنیم، رویکردمان کاملا متفاوت خواهد بود با رویکردی که در برابر یک موضوع اعتقادی مذهبی اتخاذ می‌کنیم. اگر مسئله داوری هنری مطرح باشد، استدلال‌های اتخاذ شده با استدلال‌های اتخاذ شده در صورتی که صحت تاریخی مد نظر باشد کاملا متفاوت خواهد بود و غیره. بدین ترتیب سرفصل‌هایی که مورد پذیرش جامعه قرار می‌گیرد در کنار هم عمومی‌ترین چارچوب فکری برای سازماندهی اشکال مختلف دانش در آن جامعه را فراهم می‌آورد و در این حال پرسش‌های گوناگونی را که ممکن است پیرامون فعالیت‌های انسانی مطرح گردد. مکتب هنر برای هنر خود بر جایگاه هنر به عنوان یک سرفصل تاکید دارد. با این حال ابردسته‌ها هیچ وجود پایدار یا جاودانی ندارند. آنها در طول زمان تغییر می‌کنند و روش تغییر آنها پیامدهای معرفت شناختی جالبی دارد. اشکال جدید دانش ظهور می‌کنند در حالی که اشکال قدیمی دانش نادیده گرفته می‌شوند. با این اهمیت خود را از دست می‌دهند.
از این نقطه نظر مقایسه آینده علم و هنر در زمانهای اخیر جالب است. کسانی که از مکتب هنر برای هنر دفاع کردند به خوبی می توانستند تصور کنند که از فرمولی که برای موفقیت در دنیای مدرن در نظر گرفته شده است پشتیبانی می کنند. به نظر می رسد که اصرار بر ارزش ذاتی در پیگیری X به خاطر X در مورد علم بسیار خوب عمل می کنند. علم برای علم هرگز به شهرت عمومی که هنر برای هنر به آن رسیده بود دست نیافت. اما این اتفاق ضمنی بود که به گسترش علوم در دانشگاه‌ها و بخش‌های تحقیقاتی اروپا و آمریکا در قرن 19 کمک کرد. همچنین توضیح می‌دهد که چرا در همان دوره ما طیف کاملی از موضوعات جدید از جمله روانشناسی و زبانشناسی را که برای به رسمیت شناختن اعتبار علمیشان صف کشیده‌اند پیدا می‌کنیم. علم برای علم به طور دقیق نقطه مقابل هنر برای هنر بود. در واقع اظهار داشت که اصلی ترین وظیفه دانشمندان نه تعهد در قبال جامعه بلکه در قبال جستجوی آزاد برای دانش علمی است. در هر شاخه‌ای از علم که ممکن است دانشمند در آن درگیر شود. تفاوت این بود که در مورد علم جامعه نیازی به متقاعد کردن برای فواید مناسبی که ممکن است از تأمین مالی دانشمندان برای پیگیری تحقیقات خود حاصل شود نداشت. زمانی که A.M. فورستر اظهارنامه دیرهنگام خود را در دفاع از هنر برای هنر نوشت، آن را برای خوانندگانی می نوشت که درس جنگ و آلمان را فرا گرفته بودند. این علم پیشرفته برای بقای ملت‌ها در دنیای جدید ضروری بود. هنر هیچ کمک قابل قیاسی در شکست هیتلر نکرد. بین خطوط فورستر ترس از آن مشهود است که علوم از این پس سهم درشتی از بودجه عمومی را در اختیار داشته باشند، در حالی که هنر به کمک خیریه متکی خواهد بود. امروزه به شکل درآمد حاصل از بخت‌آزمالی ملی توزیع می شود. ورد مقدس علم برای علم هنوز هم در اوقاتی که دانشمندان با واهمه کسری یا تعطیلی بودجه مواجه شوند مورد استفاده قرار می گیرد. به عنوان مثال در سال 2008 هنگامی که پرسش‌های عجیبی در مورد مفید بودن خرج کردن این مقدار پول در پروژه‌های شتاب ذره‌ای مطرح شد، حتی در صحبت‌های مشاور ارشد علمی سابق دولت که در مقام خود به عنوان رئیس انجمن پیشبرد علوم بریتانیا سخن می‌گفت، تردیدهایی مشهود بود. اما به محض اینکه این شک‌ها به وجود آمد، سازمان علمی با صدای رسا پاسخ داد که پژوهش آزاد فارغ از همه ملاحظات سودمندی و هزینه عمومی جوهر علم است. همانطور که فونگ میگوید آزمایش‌های پرهزینه با شتاب دهنده‌های ذرات با هدف نشان دادن علم در بهترین حالت خود انجام شدند. به ما گفته شد که آنها حتی ممکن است در پاسخ به سوالات غیر قابل فهم اما مهم مانند منشأ عالم به درک و فهمی امیدوار کننده برسند. تا الان نشانه کمی از موفقیت و پاسخ به سوالات دیده می شود، اما آن دسته از لفاظی‌های علم برای علم با کمترین یا هیچ مخالفتی مواجه شد. پس چرا هنر برای هنر به ذهن و کیف پول مردم سود و منفعتی نمی رساند و تأثیر مثبتی نمی گذارد؟ پاسخ نهادگرایی کاملا صریح است. مؤسسات حامی هنر در مقایسه با مؤسسات قدرتمند حامی علم نسبتاً ضعیف و ناکارآمد هستند. اما این موضوع به سختی میتواند تمام داستان باشد. علوم با وجود تنوع به وسیله دانشمندان وابسته به روش علمی متحد شدند و هیچ روش هنری قابل قیاسی وجود ندارد که به طور تام در طیف هنر به کار گرفته شود. علاوه بر این در هنر استدلال X برای X به عنوان یک فریب معرفت شناختی نشان داده شده است، در حالی که این در علوم به مراتب کمتر واضح و آشکار است. حتی اگر
در هر دو مورد فریب و ریاکاری دقیقاً یکسان باشد. X برای X همیشه تلاشی برای قبول یک سرفصل یا ایجاد برتری معرفت شناسانه‌ای فراتر از جایگاه علمیان است. در هیچ حوزه فعالیت انسانی هیچ ارزش ذاتی در تعقیب X برای X وجود ندارد و هیچ وقت هم وجود نداشته است. این تصور که ممکن است وجود داشته باشد حتی در برابر بررسی دقیق عقل سلیم قطع علم نمی کند. این بدان سبب است که نوعی انسان اشتیاقی به تلاش بی هدف ندارد. اما در علوم پیشرفت همواره در قالب پرسش و پاسخ ارائه می شود، به گونه‌ای که در هر کجا به هنر مربوط می شود هیچ معنایی ندارد. هیچ کس تصور نمی کند که سمفونی ها مسائل را حل می کنند یا تصاویر توضیحاتی را ارائه می دهند، در حالی که در علوم پرسشی بی‌غرض به آسانی به عنوان هدف نهایی دانشمند در نظر گرفته می شود که منفعت عمومی اتفاقی آن کاملا از اهداف فرعی هستند. با این حال در حقیقت علم یک برنامه امتحانی کیهانی نیست که در آن به سادگی سوالاتی پرسیده شود تا ببینند آیا کسی میتواند به آنها پاسخ دهد یا خیر. در تمام زمینه‌ها و موضوعات علم سوالات بیشماری هست که هرگز پرسیده نشده و نخواهد شد، چه رسد به اینکه جوابی داده شود. زیرا صرف وقت برای آنها فایده‌ای نخواهد داشت. علی‌رغم آنچه به نظر می‌رسد پیگیری دانش به خاطر خودش یک توصیف کاملا گمراه کننده از چیزی است که به علم انگیزه می‌دهد. پرسش‌هایی که نزد دانشمندان جالبند باید برای این جالب بودن برهانی داشته باشند و آن برهان در هر مورد این است که میبایست طی یک برنامه فعالیت از پیش تعیین شده جستجو شوند که منجر به طرح آن پرسش شده و برخی اهداف که ممکن است با پاسخدهی به آنها برآورده گردند. نمیتوان آنها را متن زدایی کرد یا از بدنه اصلی خارج کرد. پیشنهاد هر روند دیگری دستور پختی برای یاوه‌سرایی معرفت شناسانه است. هیچ تقسیم کار جامعی وجود ندارد که طی آن طبیعت پرسش‌هایی را مطرح کرده و علم به آنها پاسخ دهد. این انسان‌ها هستند که هم پرسش‌ها و هم افرادی را مطرح می‌کنند که به آنها پاسخ دهند یا از پاسخ دادن به آنها درمانده گردند. موضع خودخواندگی به وضوح دارای دلالت‌های معرفت شناختی است. در جایی که هنرمند مد نظر است تاکید می‌کند که تنها فرد می‌تواند بداند که یک اثر هنری چیست. اگرچه این دانش قابل تایید است اما نمی‌تواند با افراد دیگر به اشتراک گذاشته شود. شکلی از دانش است که منحصر به فرد است و تجربه شخصی و در نتیجه از یک ترتیب متفاوت از دانشی که علم با آن در ارتباط است نشأت می‌گیرد. مفهومگرایی نیز پیامدهای معرفت شناختی دارد. هگل دست کم از آنها آگاه بود. اگرچه تردید دارد که بتوان چیزی درباره هنرمندان مفهومی خودگمارده که در صحنه هنر مدرن رشد می‌کنند گفت. هگل همچنین از تنش میان این ادعا که هنر خود یک پایان است و این تصور که هنر چیزی را بیان می‌کند که در ورای هنر قرار دارد آگاه بود. اعضای متفکر و دقیق‌تر جنبش دادا نیز این موضوع را درک کردند. کسانی که این ایده که دادا چیزی بیش از تجلی پر سر و صدا و تبلیغاتی اکسپرسیونیسم نیست را رد کردند. اصالت دادا هرگز در جستجوی اشکال جدید و ظالمانه بیان یک دیدگاه هنری شخصی نبود. این نکته مهم است. این نکته تفاوت اساسی در درک نقش معرفت شناختی پوچی و معنای ضد هنر ایجاد می کند. هنگامی که فوتوریست‌ها حرکت خود را ضد هنر توصیف کردند به سادگی علیه گذشته به هیجان آمدند. داداییست‌ها نیز گذشته هنری را رد کردند، اما آنها به این دلیل که می‌خواستند از براندازی ارزش‌ها و تکنیک‌های سنتی هنر به عنوان اساس روش‌های جدید کشف واقعیت
هم از نظر فکری و هم حسی استفاده کنند با این کار مخالفت کردند. این نکته مهمی در انقلاب معرفت شناختی آنها بود. به همین دلیل پرورش پوچی به مراتب فراتر از رضایت جزئی بورژوا بود. دادائیست‌ها نقاشی، ادبیات و موسیقی گذشته را به عنوان تلاش برای تحمیل یک نواختی منظم و منطقی بر محصولات خلاقیت انسان می‌دیدند. دانش و دسترسی به دانش همانطور که در سنت غربی تصور می‌شد باید به نفع یک جامعه منظم محدود می‌شد. این توجیه از نظر دادائیست‌ها باید رد شود، نه تنها برای بی‌هدفی و لذت نمادین آن، بلکه به این دلیل که نظارت‌ها و قراردادهای ایجاد شده در طول قرون به گونه‌ای طراحی شده بودند که جنبه‌های بسیار خودجوش بودن انسان را که هرچند از نظر اجتماعی خطرناک بود و یا به طور بالقوه کلید پیوند کاملتری با زندگی را در اختیار داشت سرکوب کنند. تفاوت این بود که آیا دیوار را بدان سبب خراب می کردند که زشت است یا قصد آزار رسانی به سازنده را دارند، یا دیوار مانع دید می شده. ممکن است برای هر سه دلیل دیواری را خراب کنند، اما دلیل سوم از مرتبه متفاوت از دو دلیل دیگر است. جدل بزرگ در باب هنر، نوشته رای هریس، قسمت 5. avogaboo.com هنر آی اسپای. شاید آن قاعده پردازی و عقلانیت هنرمندانه‌ای که جنبش دادا به آن پشت پا زد به بهترین شکل در تاریخ نقاشی تحت سنت غربی به تصویر کشیده شده باشد. جایی که هنر نقاش تحت هژمونی زبان ناچار به اتخاذ کارکردی تقلیدگرانه به مثابه مهمترین غایت خود گشته است. این همان گونه از قاعده پردازی است که پیشتر نیز در یونان باستان پذیرفته شده بود. بنابر نقل سیسرو، زمانی که زوکیس هراکلیای سفارش نقاشی نگاره هلن بر دیوار معبد هرا را دریافت کرد، اجازه خواست تا زیباترین باکرگان شهر را در اختیار وی گمارند، بدان جهت که حقیقت از مدل فیزیکی به تصویر بیجان انتقال یابد. اگر این حکایت را قابل اتکا فرض کنیم، شکی باقی نخواهد ماند که چنین باوری دست کم از اصول یکی از مهمترین نقاشان دوران باستان بوده است. حتی نقل است که زوکسیس خوشه‌های از انگور را به قدری با تکیه بر جزئیات واقعی تصویر کرده بود که پرندگان آنها را اشتباه گرفته و به آنها نوک می‌زدند. چنین داستانی جدای از سندیت تاریخی نمونه‌ای از اهمیت تقلید واقع نمایانه در هنرهای بصری است. همچنین نگرشی مشابه پیرامون تقلید جزئیات را میتوان در هجویه دیوسکوریدیوس بر یکی از آثار مایرون الوترایی، مجسمه ساز شهیر دوران باستان یافت. آه ای گاو، به عبث این گوساله را هل میدهی، چرا که اون بیجان است. مایرون گاوساز تو را فریفته. زمانی که آنچه تصویر شده است بیواسطه قابل تشخیص بوده و این گونه در نظر گرفته شده باشد، به نظر در پذیرش این مسائل مشکلی نخواهد بود که ارجاع به تصویر منقوش همسان با ارجاع به خود چیزهای نقش شده در نظر گرفته شود. بنابراین یک تندیس زئوس را زئوس نام می‌نهند و انگورهای زوکسیس در واقع قرار نیست چیزی همانند انگورهایی باشند زوکسیس نقش کرده است. این تحویل واژگانی سنت و رسم معمول متون یونانی در باب هنر از زمانهای دور است. بدین ترتیب تطابق سه‌جانبه میان نام، ابژه و نگارش میتواند مبنای چیزی باشد که شاید هنر آی اسپای نامیده می شود. هنر آی اسپای تولید یک
هم‌آراست. تولید یک هم‌آراست را به عنوان ضابطه بازنمایی بصری در نظر می‌گیرد، به طوری که بیننده قادر باشد به روشنی واژه‌ای معین را به شکل تصویر شده نسبت دهد، بدین شکل که بیننده در برابر تصویر که در آن طرح یک اسب دیده می‌شود واژه اسب را به زبان می‌آورد. هر طرحی که به لحاظ دیداری موجب الغای واژه اسب به ذهن نباشد به مثابه طرحی از یک اسب مورد قبول قرار نمی‌گیرد. عنوان آی اسپای از یک بازی کودکانه گرفته شده است، یک بازی که کودکان برای سرگرمی و فرار از ملال بعد از ظهرهای تعطیلی به آن پناه می‌بردند. البته امروزه تلویزیون نگاه کردن جای آن را پر کرده است. روش اصلی بازی آی اسپاس بدین شرح است که یک نفر از گروه انتخاب می شود تا یک شیء قابل مشاهده در اتاق را در نظر گیرد. تنها سرنخی که از شیء مورد نظر به باقی افراد گروه داده می شود حرف اول نام آن شیء است. بدین ترتیب بازیکن منتخب بعد از انتخاب شیء اعلام می کند که من با چشمان کوچکم چیزی را در نظر گرفتم که با حرف فلان آغاز می شود. مثلا اگر آن چیز یک کتاب باشد می گوید من با چشمان کوچکم چیزی را در نظر گرفتم که با حرف کاف آغاز می شود. بازی تا زمانی که یک نفر بتواند به درستی چیستی آن شیء را حدس بزند ادامه می یابد و طبیعتاً آن شخص برنده خواهد و برای دور بعد اوست که باید شیئی را در نظر گیرد. اگر هیچ کس موفق به حدس صحیح نشد گروه می تواند اعلام کند که واگذار کردیم و بدین صورت همان شخص اول برای بار دوم می تواند شیء جدید را در نظر بگیرد. در واقع موضوع این بازی این است که شخص منتخب شیئی در اتاق را در نظر گیرد که کسی متوجه آن نیست یا از نظرها دور مانده، در حالی که در اتاق به وضوح قابل مشاهده است. اهمیت این بازی شاید برای آنان که به آن عادت کرده بودند چندان روشن نبوده باشد، اما این بازی حاصل یک هزاره تحول فرهنگی بود، تحولی که به کودک انسان توانایی چنین فعالیتی را داد. آنچه نیاز بود تسلطی خوب به زبان الفبا، خواندن و نوشتن و دقت نظر بود. در واقع این بازی مختص جهانی است که هر چیزی را نامگذاری کرده است و همه بر سر نامهای خاص متفق گشتند و نوشتن آنها را آموختند. در واقع این گونه بازی در یک جامعه پیشا الفبایی ممکن نبود. موردی دیگر نیز وجود داشت، یک کتاب مصور به نام آی اسپای که بیشتر مختص آنانی بود که با فقدان همبازی مواجه بودند. در این صورت کتاب تصاویری را در پیش روی مخاطب می‌گذارد و این چالش را طرح می‌کند که به عنوان مثال چه تعداد از شیئی که با حروف فلان آغاز می‌شود در تصویر قابل بازشناسی است. این کتاب‌ها با توجه به فرهنگ جوامع اشکال و انواع گوناگونی دارند. کودکی که با یک کتاب مصور آی اسپای سرگرم می‌شود باید از چه توانایی برخوردار باشد؟ نخست باید بتواند هماراست‌های دو بعدی مشخصی را که از خطوط و سطوح بر صفحه تصویر شده اند شناسی نماید و با اشیاء آشنا در جهان واقعی مطابقت دهد، بدان معنا که مشابهت یک شکل را به میز یا شکلی دیگر را به صندلی تشخیص دهد. سپس او میبایست بداند که نام این اشیا چیست. پس بازشناسی شیئی تصویر شده به تنهایی کافی نیست، بلکه بازیگر ناچار است نام آن شیء را در زبان جامعه‌ای که بدان متعلق است دانسته و به کار ببرد. اما حتی این هم کافی نیست. او حتی باید متوجه باشد که این نام‌ها از چه حروفی تشکیل شده است. در واقع اگر جان کوچولو بتواند تشخیص بدهد که چند گربه در تصویر هست اما نداند که گربه با گاف آغاز می شود نه با کاف، نمیتواند بازی را ادامه دهد. در نتیجه بازیگر باید یک نوع از هماراستی خطی را به نوعی دیگر از هماراستی خطی که کلمه است پیوند دهد.
این واحد زبانی است که پیوند مورد نظر را برقرار می‌نماید. پس دانش زبان شناختی، دانش بصری و به علاوه دانش بر شیوه ویژه‌ای از ترسیم با یکدیگر ترکیب می‌شوند. بنابراین با سه گونه از وابستگی متقابل مواجه هستیم: وابستگی تصاویر به اشیا، وابستگی اشیا به واژگان و وابستگی واژگان به حروف. اگر یکی از این پیوندها از میان برداشته شود، همخوانی فعالیت‌های مورد نیاز برای انجام بازی با کتاب آی اسپای فرو خواهد ریخت. وقتی این سه وابستگی متقابل را مقایسه کنیم، احتمالاً متوجه نوعی عدم توازن میان آنها خواهیم شد. دو فقره از این وابستگی‌های متقابل از جنس زبان هستند، در صورتی که یکی از آنها حاوی ارتباطی میان نقش و شی یا تصویر و آنچه مصور گشته است. اما در صورتی که موضوع را با دقت بیشتری بررسی کنیم، در خواهیم یافت که این استثنا نیز تنها ظاهری است. با نگاه کردن به یک کتاب مصور آی اسپای در خواهیم یافت که تصاویر طوری طراحی شدند که ملزومات بازی را فراهم آورند. به بیان دیگر، هنرمند نه یک صحنه ویژه را از روی مشاهدات خود، بلکه صحنه تخیلی را سازماندهی کرده است، به طوری که نمونه‌هایی از عنوان معینی از اشیا را در خود جای دهد. چرا که آنچه بازی نیازمند آن است نه تشخیص گربه، صندلی یا کتابی ویژه، بلکه تشخیص نوع یا دسته مشخص، مثلا یک گربه، یک صندلی یا یک میز است. این ویژگی هنر آی اسپای است، شکلی از تصویر کردن که مستلزم سنخیت سازی است. سنخیت سازی مستلزم زبان است. آنچه حائز اهمیت است نه آن است که یک شیء از دید هنرمند با شیء دیگر مشابهت دارد یا خیر، بلکه مسئله اینجاست که آیا دو شیء یا بیشتر تحت یک نام یا برچسب قابل بازشناسایی هستند یا خیر. هنرمند محروم از زبان در واقع از درک ملزومات طراحی یک کتاب آی اسپای قاصر است. توصیفگری تصویری که به ظاهر کاملا غیر کلامی محسوب می شود، به شکلی ظریف ریشه در زبان دارد. از این گذشته خود طراحی وابسته به زبان است. این مسئله اهمیت می‌یابد که کدام زبان مبنای اوست. یک کتاب مصور آی اسپای مختص کودکان انگلیسی لزوماً متناسب با مصرف کودکان فرانسوی نیست. شاید دو جین از اشیا در آن با حرف بی آغاز شده باشند که در زبان فرانسه با حرف دیگری آغاز گردند. بنابراین آگاهی هنرمند بر زبان و پرسش‌های مطروحه یک ضرورت برای طراحی چنین کتابی خواهد بود تا بتواند تعداد مناسبی از اشیاء متنوع را با حروف متنوع در کتاب ارائه نماید. هنر آی اسپای از کجا می آید؟ پیشینه آن را باید در سنت غربی یافت. سنتی که مطابق آن اهمیت اصلی نه تنها در توان این مسئله است که چیزی تصویر توصیف شده است، بلکه همچنین در توان گفتن این است که آن چیز چیست. صرف نظر از این که تا به حال نمونه آن در زندگی واقعی دیده باشیم یا نه. این یک سرباز رومی است، این یک اژدهاست، این یک کشتی مسافرتی است و از این دست تا بی نهایت. اگر به یک تصویرسازی مرسوم قرن 15 از یک کتاب ساعتها نظر اندازیم، به نظر می رسد که پیداست که هنرمند ترکیب بندی اثر را از پیش تحریزی کرده و با خود گفته است یک رودخانه در پیش زمینه خواهم داشت با کناره سبز و یک چوپان در کناره شرقی، سپس چوپانی دیگر در کناره غربی با چوب دستی در دست و سگی که در میان نشسته و گوسفندی که در مرغزار پشت سر وی به بیرون تصویر خیره شده است. سپس یک قلعه در سمت راست تصویر بر روی یک تپه با راهی که با دروازه آن ختم می شود و آن سوی رودخانه در پس زمینه شهری پیداست و دروازه شهر و فرشته‌ای در آسمان درست در مرکز تصویر که پیام خود را در قالب پلاکاردی به چوپانان می رساند. می شد بی هیچ دشواری
تحریزی چنین نقاشی را به کمک واژگان به جای اشکال و انجام رسانیم. کافی بود تا واژگان چوپان، گوسفند، سگ، درخت، چوب دست، قلعه، مرغزار، رودخانه، آسمان و را در جای مورد نظر بنویسیم. در واقع روش تحریزی ترکیب بندی نقاشانه به همین سادگی جایگزین کردن واژگان به واحدهای بصری مرتبط است. به همین علت است که در این گونه هنر آیسپای بیننده اثر همیشه میتواند همین روند را برعکس انجام دهد و بگذارد تا چشمان در نقاشی جستجو کرده و برچسب‌های کلامی معین را در محل‌های مناسب قرار دهند تا به توصیفی از اثر دست یابند. حتی میتوان یک فهرست اقلام و اشیاء موجود در این آثار تهیه دید، فهرستی که نقاشی را به یک لیست ساده از واژگان مبدل نماید. این به معنای سهلنگاری قرون وسطایی نیست. بسیاری از بهترین نقاشی‌های طبیعت بیجان قرن هفدهم شاهکارهایی از هنر آیسپای هستند. در آنها نیز چشمان نظاره‌گر دعوت می‌شوند تا لیستی از اقلام موجود روی یک میز را مورد بازبینی قرار دهند: نان، چاقو، ظروف، گوشت، شیشه، پارچ، رومیزی. این در واقع نوعی افراطی از سیاهه برداری، اما با نگرش هنری است. شکی برای بیننده باقی نمی‌ماند که با چیدمانی آشکار از اشیاء مجزا موجه است که در قالب یک ترکیب بندی ادغام گشتند. در واقع ما قرار است مهارت نقاشانه هنرمندی چون پیتر کلس بلژیکی را تحسین نماییم. حتی اگر خود اشیاء چیزی تحسین برانگیز را به ذهن متواتر ننمایند، اما باز موضوع اینجاست که اگر نتوانیم تشخیص دهیم که هنرمند چه چیز را می‌خواسته به تصویر بکشد، نخواهیم توانست نکته تحسین برانگیز را تشخیص دهیم. در واقع یک شیء بدون نام کاندیدای خوبی برای ورود به یک تابلو طبیعت بیجان کلاسیک نبوده است. شکی نیست که این مسئله یکی از دلایلی است که طبیعت بیجان را برای اساتید هنر کوبیسم چالش برانگیز و جذاب کرده است. میتوان دید که آنها هنر آیسپای را از سر تا ته مورد کنکاش قرار دادند. پیکاسو یک اثر طبیعت بیجان با شمع دارد که بیننده در آن ابتدا شمع را تشخیص میدهد، اما برای تشخیص باقی اشیا با چالش جدی روبرو خواهد شد. این یک بطری است که به کنار روی میز قرار گرفته. شاید باشد، اما نمیتوان اطمینان داشت. شاید یک کلید باشد، نمیتوان به اطمینان گفت. کلیت ترکیب بندی یک دوئل زیرکانه و بازیگوشانه میان انتظارات بیننده آیسپای است که تلاش میکند تا بتواند همه فرم‌های به تصویر کشیده شده را تحت نامی مشخص بازشناسی کند. کوبیسم از نظر گامبریش نیامده تا یک شکل واژه را شفاف سازی نماید، بلکه آمده تا ادراک ما را با ابهام مواجه نماید. اما این نیمی از حقیقت است، چرا که کوبیسم همچنین زبان را به چالش می‌کشد، همانطور که سورئالیسم. به مجردی که هنر آیسپای را به همان صورت که هست بپذیریم، شکی به جای نخواهد ماند که مرکزیت زبان در نگرش رسمی ویژگی اصیل هنر تصویری غرب است. در قلب این سنت پیشفرضی مسکوت وجود دارد که تصویر کردن را نوعی دیگر از نامگذاری می‌داند. درست همانطور که در زبانشناسی غربی این پیشفرض را داریم که نام‌ها برچسب‌هایی بر اشیایی هستند که نامگذاری شدند. اهمیت آن از طریق این واقعیت قابل محک است که تمامی بدعت‌های جدی در هنر مدرن اروپا طی قرون 19 و 20 حول چالش‌های مبتنی یا در تقابل با این پیشفرض رخ دادند. نقاشی و مجسمه سازی مدرن اغلب به شدت زبانگریز هستند، اما در واقع به قدری بر زبانگریزی پافشاری می‌کنند که برعکس مرکزیت زبان در این حوزه‌ها را مورد تاکید قرار می‌دهند. با تحت فشار قرار دادن ما برای ترک اتکا بر واژگان برای فهم آنچه می‌بینیم،
ما را برام می‌دارند تا دریابیم که ما و همینطور هنرمند تا چه حد به زبان متکی هستیم. گامبریچ همچنین یادآور می‌شود که چشم بیگناه افسانه‌ای بیش نیست. مقصود از بیگناه در واقع ارجاع به استفاده راسکین از این واژه است. او بود که میپنداشت کودک یک نقاشی را سطحی تخت از لکه‌های رنگی یا چیزی شبیه به آن می‌بیند. شاید چشمان بیگناه افسانه باشد، اما اگر هم این گونه نبود، چشمان به محض آشنایی با زبان این بیگناهی را از کف داده بودند. پیش از آن که واژگان پادرمیانی کنند، بچه حتی لکه‌های رنگ بر سطحی تخت را نیز بازشناسایی نمی کند. در واقع آنچه ما می‌بینیم از طریق ساحت آشکار خود مستقل از عوامل دیگر طبقه بندی نمی‌گردند. افسانه چشمان بیگناه تنها افسانه درگیر این امر نیست. باورهای کهن‌تر و قدرتمندتر نیز در باب زبان موجود هستند. اولین آنها در کتاب سفر پیدایش پدیدار می‌گردد، جایی که گفته می‌شود آدم به مخلوقات خداوند نام‌هایی اعطا کرد. خداوند چهارپایان زمین و پرندگان آسمان را از گل آفرید و نزد آدم آورد تا او نامی بر آنها نهد و هر آنچه آدم خطاب به مخلوقات زنده بر زبان آورد نام آنها شد و آدم بر همه دامها و طیور نامی داد و بر هر آنچه چهارپا بر روی زمین. به مجردی که آدم این تکلیف نامگذارانه را به جای آورد و خداوند حوا را از دنده آدم شکل بخشید، تنها چیزی که موجب شد آدم و حوا در زمان ملال زدگی به بازی آیسپای نپردازند فقدان الفبا بود. شاید همین میتوانست آنان را از گزند حوادث و نیرنگ مار برحذر دارد، اما گویی نوشتن در برنامه درسی باغ عدن جایگاهی نداشته است. اما این همه به چه طریق با این گفته معمول که یک تصویر گویاتر از 1000 واژه است همخوانی داشته باشد؟ واقعیت این است که آنچه ارزش تصویر انگاشته می شود به شدت وابسته با نوع اطلاعاتی است که از آن انتظار داریم و زمینه‌ای که در آن جستجو می کنیم. یکی از نقاشی‌های مونه از کلیسای روئن به شما اطلاعات بسیاری از نمای سازه خواهد داد، دست کم از زاویه دید معین در شرایط نورپردازی معین تا توصیفاتی که شاید بالزاک با واژگان از آن ارائه داده است، اما اطلاعاتی درباره زمان ساخت بنا یا حتی نام آن نخواهد داد، چرا که برای انتقال این نوع از اطلاعات به واژگان نیاز است، نه نقاشی بهتر یا دقیق تر. و اگر به نقاشی مونه بدون اطلاعاتی از آن دست که تنها واژگان قابلیت ارائه آن را دارند بنگرید، حتی نخواهید دانست که به چه چیز نگاه میکنید. یک پاسخ سرراست هنر برای هنر بران است که آنچه حائز اهمیت است این است که به یک نقاشی نگاه کنید و نقاشی به مثابه اثر هنری قرار نیست به چیزی جز خودش پاسخگو باشد. پس همه اطلاعات کلامی در بهترین حالت نامرتبط و در بدترین حالت پرتندیشی سهلنگارانه‌ای بیش نخواهد بود. متاسفانه این پاسخ بر یک مغلطه استوار گشته است. اگر قرار باشد بر هر شکلی از زمینه کلامی خارج گردیم، حتی راهی برای آگاهی بر وجود یک اثر نقاشی در میان نخواهد بود. این مغلطه در قلب گفتگوی متنتن در باب هنر جای گرفته است. آنچه در این باب مغلطه وار جلوه می کند از این قرار است که این فرضیه بران است که مصنوعات می توانند تنها از طریق بازرسی طبقه بندی گردند. بازرسی که به طور طبیعی چیستی و چگونگی همخوانیان آنها را به انواع دسته ها آشکار خواهد ساخت. مبنای این فرض اشتباه گرفتن ویژگی های یک مصنوع با ویژگی های تجلی مادی آن است. همچنین یک مغلطه موازی نیز در جریان است که به ترتیب زیر است.
هیچ چیز سه گوشه‌ای در باب واژه سه گوش وجود ندارد. هیچ چیز سه گوشه‌ای در باب واژه سه گوش وجود ندارد، نه در شکل بیانی و نه در شکل نوشتاری. به نظر می رسد که این مشاهده ابطال ناپذیر نزد بسیاری از منتقدان تفاوت میان ارتباط زبانی، ارتباطی که ما در هنرهای دیداری با آن آشنا هستیم، را جمع‌بندی کرده است. در نقاشی و طراحی هنرمند باید سعی کند تا مفهوم سه‌گوش را با ارائه یک شکل که خود ویژگی معینی دارد، به طوری که بیننده بتواند مستقیما آن را تشخیص دهد انتقال دهد، یا باید به کمک فرمی که سه‌گوشگی از آن استنباط شود این کار را به انجام رساند. در عوض در ارتباط کلامی چنین ضرورتی در میان نیست، چه بسا هیچ بازرسی یا تحلیل واژه سه‌گوش کسی را به ارتباط آن با یک مثلث واقعی نمی‌رساند. این یک نشانه اتفاقی است. این نشانه بر اساس قرارداد مفهوم سه‌گوشگی را انتقال می‌دهد. اینکه چطور این کار انجام می‌شود می‌تواند رازآلود تلقی گردد، اما این راز به مثابه یک واقعیت غیر قابل تردید و مناقشه پیرامون روش کار زبان پذیرفته شده است. این دوگانگی بنیادین میان واژه و ایماژ دیداری به عنوان شالوده ضروری تمام تأملات تکمیلی پیرامون این موضوع اختیار شده است. بنابراین طبق حکمت مرسوم، گفتن و نشان دادن دو شکل کاملا متفاوت از ارتباط هستند. اولی همان است که زیربنای تشکیلاتی عمومی چون ادبیات، فلسفه، حقوق متعلق است که فعالیت‌های کلام محور هستند. دومی تشکیلاتی مثل نقاشی، مجسمه سازی و عکاسی است که می توانند با کلمات در هم آمیزند، اما فرض بر آن است که به طور ذاتی منفک و متمایز از کلام باشند، چرا که هنرهای دیداری اصالتاً پیشا زبانی و همینطور نازبان شناسانه هستند. برخی فیلسوفان قرن 20 به ویژه ویتکنشتاین در تراکتاتوس یا رساله منطقی فلسفی به طول و تفسیر در باب تفاوت میان گفتن و نشان دادن نوشته است. این تمایز به خودی خود بدون توسل به مفهوم تصویر که خود ویتکنشتاین هم بدان متوسل شده ممکن نیست. ما برای خود تصویرهایی از امور واقع می‌سازیم. تصویر نماینده امور واقع در فضای منطقی وجود و ناوجود واقعیت‌های اتمی است. تصویر یک مدل از واقعیت است. ابژه‌ها در تصویر معادل عناصر تصویر هستند. عناصر تصویر در تصویر نماینده ابژه‌ها هستند. وجود تصویر منوط به این امر واقع است که عناصرش به شیوهی روشن با یکدیگر ادغام شده است. تصویر یک امر واقع است. اینکه عناصر تصویر به شیوهی روشن با یکدیگر ادغام شده اند، نشانگر آن است که چیزها بدان گونه با یکدیگر ادغام شده‌اند. ویتکنشتاین بحث خود را بدین صورت ادامه می‌دهد: یک امر واقع بر تصویر بودگی باید چیزی مشترک با آنچه به تصویر می‌کشد داشته باشد. باید چیزی همسان در تصویر و امر به تصویر کشیدش موجود باشد تا یکی در نهایت بتواند تصویر دیگری باشد. ویتکنشتاین تا جای ادامه می‌دهد که به این ایده می‌رسد که یک گزاره باید شکلی منطقی داشته باشد که با آنچه اظهار می‌کند مشترک باشد. هر طور که کسی درباره این روی کرد که خود ویتکنشتاین بعدها آن را رد کرد با آنچه معمولاً بازنمایی خوانده می‌شود فکر کند، مبنای آن به کفایت شفاف است. فرض بر آن که تصویرهای چیزهایی هستند و این به تصویر کشیدن در واقع نیازمند داشتن چیزی مشترک با امر به تصویر کشیده شده است. زین پس پرسش اصلی این خواهد بود که مشخص کنیم این مشابهت یا اشتراک بر سر چه اموری است. از این گذشته این رویکرد پیشینگی امر دیداری به امر کلامی را مسلم گرفته است. پیشینگی که در واقع صفی طویل از فیلسوفان که به افلاطون ختم می شود بر آن صحه گذاردند.
کوتاه سخن، امر کلامی یا گزاره‌ای باید با ارجاع به امر تصویری یا دیداری فهمیده شود و نه بالعکس. برخلاف اجماع خرد مرسوم میتوان این جدل را طرح کرد که این نوع از پیشینگی خود یک محصول فرهنگی است که در واقع جلوه‌ای نادرست از تجربه ارتباطی ما ارائه میدهد. این جلوه نادرست نقشی مرکزی در هدایت مسیر گفتگوی متنتن دارد. حقیقت این است که جهانهای دیداری و کلامی ما جهانهای همساز هستند. البته که میتوانند جدا گردند، اما تنها زمانی این جدایی دست اول خواهد بود که فرد این بخت برگشتگی را داشته باشد که از زبان و از بینایی جدا گشته باشد. به اختصار، دسته تصویر خود یک ساختمان زبانی است و به نوعی وابسته به واژه‌نامه‌ای است که آن را مفصل بندی نماید. و این همانطور که داداییست‌ها به خوبی دریافته بودند برای تمامی دسته‌های دیگر و مصنوعات که در جهان مرسوم هنرهای دیداری پذیرفته شده‌اند صادق است. گفتن و نشان دادن از همان ابتدای کار فعالیت‌های همساز هستند. دانستن این که این یک چهره نگاره از ناپل اون است وابسته به آن است که بدانیم فردی که در تصویر دیده می شود ناپل اون نام داشته است. دانستن این که این تصویر یک کتاب است نیازمند آن است که بدانیم این چیزی که تصویر شده است کتاب نام دارد. اگر اینطور نبود هیچ بچه 6 ساله‌ای نمی‌توانست یک بازی به پیچیدگی کتاب مصور آی اسپار را در یک بعد از ظهر بارانی چهارشنبه در تعطیلات تابستانی برای سرگرمی انتخاب کند. حتی آنان که این را متوجه هستند از طرف دیگر متوجه نخواهند بود که آنچه درباره رد تصویر صادق است با رعایت تمامی تعدیل و تعبیرها برای فوق رد هنرها که مشمول تصویر میشوند نیز صدق میکنند. تفاوت به سادگی در این است که هنر نمیتواند به تصویر کشیده شود. کتاب جدل بزرگ در باب هنر، نوشته رای هریس، قسمت 6. avogaboo.com هنر و ابهام. درک تنگ نظرانه تقلید که از همان ابتدا به عنوان هدف هنر ارائه شده است مبنای یک بدفهمی جدی است که امروزه نیز شاهد استمرار آن هستیم. آندره برتون. میراث معرفت شناختی دادا به شکلی ناهمدیس توسط ورثه آنان سورئالیست ها جذب و هضم شد. تحت رهبری خشک و موقر برتون مسیر به هزارتوهای فرویدی سرازیر شد. شاید رن مارگریت تنها سورئالیستی بود که متوجه مقصد و آرمان دادا بود. مؤلف کاتالوگ نمایشگاه رن مارگریت در آرتیس کانسیل در لندن به سال 1969 نوشت: نقاشی‌های رن مارگریت شاید بیش از هر یک از نقاشی‌های دوران ما به خودی خود گویا هستند. اگر این درست باشد باید گفت وضع نقاشی‌های دیگر چقدر خراب بوده است. آنچه نقاشی‌های مارگریت متمایز از آنچه نمایش می‌دهند و می‌گویند از بسیاری جهات از شفافیت بدور است. حتی شاید برخی از آنها به مشکلاتی اشاره دارند که به طور کلی بر سر راه گفتن شفاف هر چیز وجود دارد. یکی از این نمونه‌ها همان تابلوی مشهور مارگریت با عنوان این یک پیپ نیست است. این اثر معمولاً به مثابه نمونه‌ای از ابهام کلامی و تصویری عمدی انگاشته می شود که طی آن هنرمند قصد داشته تا ما را با پازلی از انواع برداشت‌های ممکن مواجه کند
تا از بین آنها انتخاب کنیم. اگر هدف وی همین بوده باشد، باید گفت که به طرزی تحسین برانگیز موفق شده است. اثبات آن را میتوان در تنوع برداشت‌ها و نقدهای نوشته شده درباره آن یافت. ما ماگریت را میبینیم که به عنوان هنرمندی توصیف شده است که ابهام را تکثیر میکند. البته معلوم نیست که تکثیر ابهامات بر چه اساسی هنر انگاشته می شود. حال ماگریت باشد یا هنرمندی دیگر، مگر اینکه مقصود هنرمند نوعی گمراه کردن خودسرانه باشد. ماگریت در هر حال به تولید تعدادی از نسخه های دیگر از این اثر ادامه داد که شاید نقش یادداشت‌هایی یا حتی پیوست‌هایی بر آن را ایفا می‌کردند. از این جمله باید به طراحی‌هایی برای تصویرسازی مقاله میشل فوکو در باب نقاشی اشاره کرد که در نسخه انگلیسی آن به سال 1935 نوشتار بدین صورت است: این یک پیپ نیست. داخل پرانتز البته پیپ در این نسخه یک پیپ دیگر است. و این یک سیب زمینی نیست. در سال 1964 که متن تحت یک نقاشی غریب از چیزی شبیه به سیب زیرنویس شده است. بنابراین ما با یک فرمول کلامی دیداری مواجهیم که میتوان نسخه های متفاوتی از آن استخراج کرد. اساس این فرمول پهلوی همگذاری تصویر محرز از یک شیء کاملا شناخته شده با زیرنویسی است که به نوعی منکر ارتباط تصویر با ابژه به تصویر کشیده شده است. شاید مفهومگرایان این برداشت را ارائه نمایند که در اینجا اثر هنری نه یک نقاشی بلکه خود فرمول ماگریت است. برای مثال مفهوم مواجهه شکلی معین از بازنمایی تصویرگرانه با متضاد کامل آن. همه این مسائل زمانی بیشتر قابل درک خواهد بود که دریابیم که ماگریت در ادامه جاده‌ای که دادا آن را صاف کرده بود، کلیت سنت معرفت شناسانه آی اسپای را هدف قرار داده بود. او قصد داشت تا پیشفرض مرسوم را که میان آنچه زوکسیس نقاشی می کند و ابژه نقاشی شده ارتباطی صریح و پرسشناپذیر قابل بود به چالش بکشد. این یک پیپ نیست بیننده را ناچار با این سوال مواجه می کند که بر اساس چه دانشی ملزوم هستیم که این نقاشی را تصویرگر یک پیپ قلمداد کنیم. اشاره ماگریت به این مطلب است که دانش قابل تقلیل به چیزی مستحکمتر و ثابتتر از قرابت میان دو دسته از قراردادهایی نیست. یک دسته کلامی و یک دسته دیگر دیداری. اما اگر ما اصالتاً در جستجوی روشی نوین برای اندیشیدن، احساس کردن و دانستن در مطابقت با اهداف ضد هنر باشیم، اولین چیزی که باید بیاموزیم همانا زیر سوال بردن امر عقلانی بازنمایی به روش آیسپای است که در واقع تحت سلطه زبان تعریف شده است. هنرمندان آیسپای از زوکسیس گرفته تا رامبراند همه به همان نظام قراردادی دست یازیدند که مخاطب را ناچار می کند تا سیاهی از ابژه‌های به تصویر کشیده شده تهیه نماید و در واقع از برچسب‌های کلامی برای فهم تصویر بهره برداری نماید. این همان سلطه است که هنرهای دیداری باید به تقابل با آن برآیند. نشانه‌های چنین شورشی را می‌توان در بسیاری از نقاشی‌های ماگریت مشاهده کرد. اثر لاکل دو سونژ یا کلید رویاها که در 1930 نقاشی شده است، متشکل از 6 پانل است که هر یک شامل تصویر یک ابژه با واژه‌ای به صورت زیرنویس است.
اما در هیچ یک از این کادرها تصویر و واژه بر اساس اصول قرارداد آیسپای همخوان نیستند. آنچه به طرزی آشکار یک تخم مرغ را نشان می‌دهد، عقاقیا زیرنویس شده. آنچه به وضوح یک کفش پاشنه بلند را نشان می‌دهد، برچسب ماه خورده است. یک کلاه بولر را با واژه برف زیرنویس کرده، یک شمع را سقف نامیده و یک اثر دیگر در همین رده را میتوان با نام پرسوناژ مارشال ور لوریزون یا شخص رو به افق مشاهده کرد که در سال 1929 نقاشی شده است. در این اثر افق به صورت یک توده‌ای بالشی سه‌گوش مبهم با واژه افق نقش شده است، در حالی که دیگر توده ها با واژگانی چون اسلحه، صندلی و اسب نامگذاری شدند. این توده ها حاوی نوشتار ضخیم و حجیم بودند و بر تصویر سایه افکندند. با این حال اشکال آنها هیچ دلالتی بر اسلحه یا صندلی یا اسب ندارد. طنز داستان در اینجاست که ماگریت خود به لحاظ تکنیکی در نقش کردن و طراحی با نگرش آیسپای سرآمد تمامی اعضای گروه‌های دادا بود. به کاربندی آگاهانه، پرداخت‌های دقیق و پرجزئیات در بازنمایی به شیوه آیسپای به منظور ارجاع به اصولی که قرار بود به چالش کشیده شوند، همان ویژگی گویا در آثار ماگریت است. هنر آیسپای در نتیجه همان نشان شناسی را بر بازنمایی دیداری اعمال می کند که دستور زبان سنتی بر واژگان در راستای آن سنت که پیشینه آن دست کم به ارسطو و افلاطون می رسد. واژگان نماینده چیزها هستند. بنابراین اگر ما موفق به تشخیص انگورها در نقاشی زاکسیس نشویم، موفق نشدیم که معنای آن را دریابیم. هماراست نقش گشته نماینده انگوری است که تصویر شده. درست به همان منوال که واژه انگور نماینده میوه‌ای است که به آن اشاره شده، بدین ترتیب این پرسش که یک تصویر بازنمایاننده چه چیز است، درست مانند این است که بپرسیم که معنای یک واژه یا جمله چیست. تشخیص آنچه تصویر شده است به معنای توانایی تدارک کلمه یا کلماتی مناسب برای توصیف آن است. در واقع توانایی انجام همین عمل داخل پرانتز این نقاشی یک انگور است، مبنای اصلی نشان شناسی هنر آیسپای بوده و در وهله اول ارائه دهنده این شاهد است که مخاطب معنای نه تصویر را دریافته است. این خانه کاغذی در مورد ماگریت متزلزل می گردد. ضد هنر از طریق به عاریت گرفتن همان تکنیکی که هنر به آن شکل گرفته بر هنر فائق می آید. چنانچه در اینجا ابهاماتی وارد است. ابهاماتی است از سنخی متفاوت از آنچه اغلب منتقدین و مورخین هنری بدان پرداختند. ابهام نزد قهرمانان نظریه آیسپای مفهومی حیاتی است. بر طبق نظر ارنست کامبریج، ابهام حاوی کلید تمامی اشکال تخیلات دیداری است. کامبریج از ابهام ذاتی تمامی ایماژها سخن به میان می آورد. برای نمونه او این ابهام را تنها مختص هنرمندان ترومپله که هدفشان فریب مخاطب است نمی داند. از نظر کامبریج با نگریستن در هر یک یا تمامی تصاویر، ذهن ما نیازمند نوعی پویش تخیلی در جهت گره‌گشایی از ابهاماتی است که چشم الزاماً با آنها درگیر خواهد شد. کامبریج میگوید که ما ناچاریم آن رمزنگاره‌های اجرا شده بر بوم را رمزگشایی کرده و در این مسیر مجهز به بی‌اعتنایی‌مان از تشخیص ابهامات موجود پشت حجاب وهم هستیم.
نباید از نظر دور داشت که گامبریچ طی این مسیر معنای دیگرسان از اصطلاح ابهام را در نظر دارد، معنایی که تا حدودی از کاربرد معمول زبانشناسانه آن متفاوت است. زبانشناسان میان ابهام واژگانی و دستوری تمایز قائل هستند. ابهام واژگانی اغلب بدان جهت است که یک واژه حاوی چندین معنا تلقی می شود. بنابراین جمله شانها را بالا انداخت مبهم است، چرا که شانه هم به معنای وسیله‌ای برای شانه کردن موهاست و هم اشاره به عضوی از بدن. از طرف دیگر جمله‌ای مانند بوته‌ها و درختان جوان دارای ابهام دستوری است، نه بدان لحاظ که واژه‌ای از واژگان آن دارای معنای دو پهلو یا مبهم است، بلکه بدان جهت که به سادگی معلوم نیست که صف جوان تنها به کیفیت درختان اشاره دارد یا بوته‌ها. نوع دیگری از ابهام یا کژتابی دستوری را میتوان در جمله من از راهنمایی شما پشیمانم ملاحظه کرد. در اینجا روشن نیست که چه کسی دیگری را راهنمایی کرده است. شاید ابهام دیداری چندان مشابهتی با ابهام واژگانی یا دستوری نداشته باشد. در واقع اگر ما مردی روی نردبان را در یک نقاشی مشاهده نماییم به طوری که نتوانیم تشخیص دهیم که او در حال بالا رفتن یا پایین آمدن از نردبان است، در واقع ما با یک ابهام در عناصر دیداری موجود در نقاشی مواجه نشده ایم. یا مثلا در صورتی که نتوانیم تشخیص دهیم که حیوانی که در پیش زمینه تصویر شده یک اسب است یا یک خر، مشکل میتواند از مهارت تصویرگری نقاشی حاصل شده باشد یا حتی شاید به زاویه دید نقاش مرتبط باشد. بدین معنا که حیوان از زاویه نقاشی شده است که تشخیص هویت آن را دشوار یا ناممکن ساخته است. نمونه‌های از آنچه گامبریچ بازنمایی ناکامل در نقاشی نامیده است در واقع نه همسان با ابهام واژگانی بلکه از جنس شکل واجشناسانه است. درست میشنوم؟ گرم یا شرم. همچنین یک نوع معمول از ابهام تصویری یعنی اردک خرگوش که قرار است در واقع یکی باشد، یعنی یا خرگوش یا اردک، در واقع چیزی شبیه به یک ابهام دستوری نیست. اردک خرگوش در واقع چیزی کاملا متفاوت است، چیزی در شکل عدم اطمینان در تشخیص یک کلیت و نه عدم اطمینان در چگونگی ارتباط میان اجزا. در لحظه‌ای که در طرح مزبور یک اردک را می‌بینیم دیگر خرگوش مطرح نیست و اعضا نه اعضای یک خرگوش بلکه اعضای یک اردک هستند و بالعکس. اما در مثال ادبی من از راهنمایی شما پشیمانم انتخاب واژه اول به مثابه پایه جمله منجر به نادیده گرفتن باقی معانی جمله نخواهد شد، بلکه تمامی معانی دیر به قوت خود باقی است و در جمله ایفای نقش نمی کنند و در جمله ایفای نقش می نمایند. در واقع در این ابهام دستوری هر طور که جمله را بخوانیم کارکرد واژگان به قوت خود باقی خواهد ماند. از نقطه نظر گامبریچ طراحی پرسپکتیو اروپایی بدان گونه که طی رنسانس اتفاق افتاد در صدد اعمال نظمی ابهام زدایانه برآمد که نظام طراحی پیشین فاقد آن بود. اندازه ابژه‌های تصویر شده به طور نظاممندی به موازات فاصله تصویری کاهش می‌یابد، به موجب تقویت توان بیننده در مکانیابی نسبی اشیا و عناصر تصویر می‌گردد. بدین معنا طراحی پرسپکتیو یک زبان بصری است که قواعد صریح خود را دارد. برای مثال ما می توانیم روی موارد شکست یا
ناهمسازی پرسپکتیو در اجرای برخی آثار انگشت گذارده و آنها را تشخیص دهیم. البته پافشاری گامبریچ بر ابهام و اوهام به مثابه کلید تحلیلی هنر دیداری پیامدهای معرفت شناسانه دارد که او هرگز به شکلی صریح با آنها مواجه نمی شود. هنرمند در مقام کسی که در برسازی و بهره برداری از شکلی معین از وهم مهارت یافته ظهور می آورد. شخصی که استاد این مهارت است که بیننده را به دیدن چیزی وادار کند که در واقع وجود ندارد، این بدان معناست که تصویر باید تنها به مثابه یک جایگزین دیداری از واقعیت به تصویر کشیده شده مورد قضاوت قرار گیرد. ماگریت پیشاپیش در دهه 1930 خام اندیشانه بودن این رویکرد نظری را به سخره گرفته است و با آثاری چون این یک برش پنیر است، با نمایش نقاشی قاب شده یک تکه پنیر که در یک محوظه مخصوص پنیر قرار داده شده است، این بر همین نکته انگشت گذاشت. پشت و رو. ما نه به دنبال جنبش بلکه چیزی نایابتر، افرادی اصیل هستیم. میشل تاپیه. یک ابردسته از پس ایجاد بدعت‌گذاری ها برمی آید، اما تا چه حد قابلیت تحمل تناقضات درونی را داراست. اعتبار علم در صورتی که عالمان از تکیه بر روش‌های علمی سرباز زنند تا کجا پابرجا خواهد ماند. درباره جدل بزرگ در باب هنر نیز با همین مسئله عجیب مواجه هستیم. بنیاد مستقر دنیای هنر مدرن انعطاف پذیری خود را در تواناییش در جذب بحران دادا و بنابراین خلع دادا از موقعیت ضد هنرش نشان داده است. موفقیت این کار کارستان که به طور کلی در هماهنگی میان دلالان هنری و تاریخ نویسان هنری گاه در نگاه به گذشته موجب غفلت در باب مقیاس دستاوردهای آن می‌گردد. اگر بخواهیم مقایسه‌ای با باقی ابردسته ها داشته باشیم، این مسئله شبیه به آن میماند که کلیسای ارتدوکس ادعایی مبنی بر آتئیسم را به مثابه یک دکترین مذهبی پذیرفته باشد. البته زمانی که تغییر رویه مبنی بر پذیرش دادا به انجام رسید، راهی به سوی تکثیر نوعی تضادهای درونی هنرمندانه ایجاد گشت. یکی از جالبترین ها از آن روی که نقش برچسب‌های زبانی در نگرش به امر هنر در دنیای امروز را به خوبی نمایان می‌سازد، تمایزی است که در دهه 1970 میان هنر اینسایدر و هنر اوتسایدر لحاظ شد. این تمایزگذاری در عمل سوپر کاتگوری هنر را به دو زیرگروه متقابلا مجزا تقسیم کرد. مفهوم هنر اوتسایدر ریشه در ترجمه نادقیق از اصطلاح فرانسوی آرت برات دارد. این راجر کاردینال بود که در 1972 این اصطلاح را در کتاب خود استفاده کرد، هرچند که خود او نیز استفاده از عنوان آرت برات را ترجیح میداد. این در واقع ساخته و پرداخته ژان دوبوفه، هنرمند فرانسوی بود که علاقه شدید به نقاشی‌ها و طراحی‌های بیماران روانی داشت و مجموعه عظیم از آنها را گرد آورد. درباره خصومت دوبوفه با دنیای هنر مستقر زمانه که او آن را هنر فرهنگی می‌خواند، هیچ جای شکی نیست. او نوشت: کدام کشور هست که بخشی کوچک تحت عنوان هنر فرهنگی نداشته باشد؟ یک هیئت از متفکرین حرفه‌ای. اینان اجتناب ناپذیرند. از یک پایتخت تا پایتخت دیگر اینها توتیوار به شکل شگفت‌انگیزی
و خستگی ناپذیری یک هنر اسپرانتو، یک هنر تصنعی را در همه جا تکثیر می‌کنند. آیا می‌توانیم واقعاً آن را هنر بنامیم؟ آیا این فعالیت اصلاً ارتباطی با هنر دارد؟ وقتی دوبوفه از عنوان آرت برات استفاده کرد، آنچه مد نظر او بود به شرح زیر است. آنچه مد نظر است هر کاری است که توسط مردمی تولید شده که به فرهنگ هنرمندان آلوده نگشته باشند. کارهایی که طی آنها از ادا و اطوارهایی که خاصه هنر روشنفکرانه است خبری نباشد یا به کمترین حد رسیده باشد، به طوری که سازنده ها از باب موضوع، انتخاب مواد، روش‌های ترانه‌اش، ریتم‌ها، انواع دستخط و غیره، به جای دنبال کردن استروتایپ‌های هنر کلاسیک یا مدروز از منابع خودشان الهام گرفته باشند. بدین ترتیب میتوان شاهد عملیات ناب هنرمندانه عاری از دستکاری و کاملا بازآفرینی شده توسط سازنده بود که به تمامی بر اساس تکانه‌های خودش عمل می‌کند. چنین هنری را در برخورد اول باید در تولیدات افرادی جستجو کرد که از جریان اصلی جامعه بیرون رانده شدند. چنین کسانی از نظر دوبوفه اصولاً در بیمارستان‌های روانی و زندان‌ها بستری هستند. علاقه او به چنین کسانی تحت تأثیر کتابی از هانس پرینسهورن در باب هنر مجنونین که در 1922 منتشر شد به وجود آمد. تصویرگری بیماران روحی. در برگیرندگی هنر تولید شده توسط کودکان نیز از دیگر ویژگی‌های بحث‌انگیزی بود که بر این اساس متکی است که افراد خردسال هنوز از زمان کافی برای رام شدگی در قالب جامعه برخوردار نبودند. البته افرادی چون پل کله و واسیلی کاندینسکی پیش از او به هنر کودکان علاقه نشان داده بودند. مفهوم آرت برات از آغاز همچون نقش خود دوبوفه مجادله برانگیز بوده است. شکاکان او را به اختراع یک نظریه زیبایی شناسی به منظور تبلیغ علایق شخصی و جلب توجه و اهمیت طیفی از کارهای خودش حتی محدود کردند. کالین رودز این گونه جمع‌بندی می‌کند: دوفه با آن فعالیت مداوم جمع‌آوری کردن و مجادله مستمر در دفاع هنری که خارج از جریان اصلی تولید می‌شود، خود را در مقام داور آرت برات پنداشته و شمول در این حلقه دارای کیفیتی نسبی است. به این طریق یک جایگاه که در ابتدا از میل به فرار از قل و زنجیر بازار هنر نشأت گرفته بود، اکنون به شکلی طنزآمیز در تهدید تبدیل شدن به یک رسم آلترناتیو قرار گرفته. فارغ از هر قضاوتی که درباره ایده‌های دوبوفه داشته باشیم، گفتمان وی در زمینه جدل بزرگ حائز جایگاه است، چرا که کار او سبب شد تا این پرسش که اثر هنری چیست بار دیگر مورد تأمل قرار گیرد، به طوری که از بتشکنی دادا نیز فراتر رفت. دوبوفه به ضد هنر علاقمند نبود، بلکه به عکس به هنری اصیل یا اوتسایدرهای اصیل که تولید کننده آن باشند تمایل داشت. مورخین هنر عجولانه اشاره می کنند که تمایل به هنر بیرون از جریان اصلی غربی به زمانی بس پیشتر از دوبوفه باز می گردد، چرا که پیکاسو و برخی دیگر از هنرمندان آوانگارد خیلی پیش از به وجود آمدن اصطلاح آرت برات نسبت به هنر پریمیتیو اشتیاق نشان داده بودند. شاید کسی این گونه بپندارد که آن دسته آثاری که ریشه در دوردستترین نقاط جهان دارند دارای کیفیاتی است که در زمره هنر اوتسایدر قرار می‌گیرد. اما آرت برایت دوبوفه بر نظریه‌ای تقسیم‌گرتر و تعیین کننده تر تکیه داشت.
این نظریه تمایز فلسفی میان امر طبیعی و امر مصنوعی را مورد ارجاع قرار میداد. اساس بحث بدین صورت بود که تمامی سنت‌های فرهنگی که مورد حمایت جامعه باشند برای هنر مخرب یا انحرافی هستند. بدین ترتیب ماسک‌های آفریقایی نه آثار هنری پریمیتیو بلکه به وضوح آثاری منتج از سنت فرهنگی دیگری است. هنر نزد همفکران دوبوفه رانه‌ای درونی برای خلق ایماژها و نزد تمام ابنای بشر مشترک است. درباره هنر کودکان لازم است اشاره شود که روانشناسانی طی اواخر دهه 1880 کتاب‌ها و مقالات بسیاری به رشته تحریر در می‌آورند. بخش زیر از کتاب عناصر طراحی 1857 نوشته جان راسکین است. من گمان نمی کنم که توصیه به مشغول کردن کودک زیر سن 12 تا 14 به هنر در هر شکل به جز انجام دادن داوطلبانه هنر مناسب باشد. اگر استعداد طراحی در او باشد، خود به طور مستمر بر روی هر کاغذی که پیدا کند خطی خواهد کرد و باید مجاز باشد تا با خواست آزاد خودش خطی کند. دوبوفه اگر هیچگاه راسکین را خوانده باشد باید با این نظر او موافق باشد، اما احتمالاً زمانی که راسکین ادامه می‌دهد این توافق همینجا تمام خواهد شد. اما به خاطر بروز هر گونه نشان از توجه از زیبایی در تلاش‌هایش مورد تحسین قرار گیرد، او باید مجاز باشد تا خودش را با رنگ‌های ارزان قیمت سرگرم کند، تقریباً از همان سنی که به حدی از احساس رسیده که آن را طلب کند. اگر مدام با بی‌دقتی کاغذ را با خطهای رنگی بی‌معنا خطی کند، رنگ از او گرفته شود تا زمانی که بهتر انجام دهد. اما به محض آنکه شروع به کشیدن کت‌های قرمز رنگ بر تن سربازان یا پرچم‌های راه بر فراز کشتی‌ها و غیره شد، باید رنگ در دسترس قرار داده شود. بدون محدود کردن او در انتخاب سوژه آن اثر هنری تخیلی و تاریخی دارای میل نظامی که کودکان دلپذیر دوست دارند، عموماً به همان ارزشمندی که هنر تاریخی نزد بزرگسالانشان دلپذیر است. کودک باید توسط والدین به آرامی به سمت کشیدن پرندگان یا پروانه‌ها یا گل‌ها یا میوه‌ها و همان شکل بچگانه‌ای که احتمالاً نقاشی می‌کند هدایت شود. مدافع آرتبرات در این نقطه ناامیدانه دستهایش را بالا خواهد انداخت، چرا که آنچه راسکین توصیف می‌کند و توصیه می‌کند دقیقاً همان پروسه فاسد شدن شوق طبیعی هنر در کودک توسط فرهنگ است. هنر نزد راسکین یک ابردسته اما کماکان زیر یوغ عرفان بازنمایی‌های آیسپای است. دشواری مفهوم پردازی صاف و ساده دوبوفه مبنی بر تمایز میان آرتبرات و هنر پرورش یافته در اینجاست که فرض مقدماتی آن در مقابل یک واشکافی جدی دوام نخواهد آورد. برای اثبات مسئله که تمامی ابنای بشر دارای شوق خود انگیخته و مشترک بیان هنری باشند سندی در دست نیست. برای این مسئله که نقاشی‌ها و طراحی‌های افراد روانپریش بیش از آثار هنری هنرمندان کارآزموده به سرچشمه‌های پنهان روانشناسانه هنر بشری نزدیک است نیز سندی در دست نیست. برعکس، پژوهش نشان می‌دهد که آنچه اشخاص روانپریش طراحی کرده یا نقاشی می‌کنند در غالب اوقات متأثر از نقاشی‌ها و مجسمه‌های متعارفی است که دیده‌اند. در صورتی که آرتبرات را با هنر اوتسایدر یکی بپنداریم، مشکلات نظری دو چندانی خواهیم داشت. در این صورت وجه تمایز از
خود هنر به جایگاه اجتماعی افرادی که آن را تولید کرده اند تبدیل شده است، در حالی که دست کم عده‌ای اوتسایدر اجتماعی، مثلا میان آنان که در زندانها یا بیمارستانهای روانی بستری هستند وجود دارند که توانایی تولید تصاویری را دارند و آثاری را خلق می کنند که از آثار هنرمندان اینسایدر قابل تفکیک نیستند. مشکل زمانی دشوارتر می شود که گویا قرار است هنرمندان اوتسایدر توسط اینسایدرها کشف و معرفی گردند. هنر آنها در گالری ها نمایش داده می شود و توسط مجموعه داران خریداری می شود. پس آنان جایگاه اوتسایدر خود را از دست می دهند. گاه نیز ادعا شده که با تغییر جایگاه هنرمند از بیرون حلقه جامعه هنری به درون آن، دگرگونی‌های کیفی در آثار وی هویدا می شود. اما برای اثبات این ادعا نیز مستندات کافی ارائه نشده. به نظر می رسد امروزه اجماع بر آن است که آثار تولید شده توسط نقاشانی که به عنوان نقاشان نایو شناخته می شوند و تحت آموزش هنری قرار نگرفتند، فقط به صرف این گونه بودنشان یک اثر هنری اوتسایدر خالص قلمداد نمی شوند. بنابراین نقاشی های آماتور هنری روسو، معروف به لودونیه به معنای کارمند گمرک، که پیکاسو با آنها ابراز علاقه می کرد، به تدریج راه خود را به گالری ملی و موزه متروپولیتن و موزه اورسای باز کردند. هیچ چیز نمی تواند مؤکدتر از این پذیرش تدریجیشان در عرصه هنر اینسایدر را نشان دهد. روسو حتی از سال 1886 در سالن دس ایندیپندانس به نمایش گذاشته می شود. اما این روشن نمی کند که جایگاه نقاشی های روسو به مثابه هنر در صورتی هرگز نمایش داده نشده بود یا در انزوا در می گذشت، بی آنکه توسط چهره هایی با نفوذ و مشهورتر از خود معرفی شود چه می بود؟ به عبارتی دیگر در اینجا نوعی شک باقی می ماند که حاصل سردرگمی یا ابهام در معیارهاست. آنچه قرار است در اساس پرسش باشد، در باب منبع الهام و تکنیک جای خود را به اتخاذ ملاحظاتی داده است که مربوط به پذیرش عمومی اثر می شود. تمامی اینها گندم به آسیاب نهادگرایی ریختن است. آنچه نظریه پردازان هنر اوتسایدر تمایلی به بحث درباره آن ندارند این است که آیا مهم است که خود اوتسایدر مورد نظر درباره اثر چه فکر می کند؟ آیا اصلا مهم است که انگیزه اوتسایدر اصلا ارتباطی به هنر نداشته باشد؟ برای یک اوتسایدر کامل، مثلا کسی که هیچ آشنایی با سنت هنری معمول یا روش‌های آن نداشته باشد، این که بگوییم یک اثر هنری این گونه یا آن گونه است چه معنایی دارد؟ این چه نوع قضاوتی خواهد بود؟ یا شاید دسته‌بندی هنر اوتسایدر از اول تا به آخرش یک دسته ساخته و پرداخته اینسایدر است. در نهایت تمایز میان اینسایدر و اوتسایدر به دور از آن که بتواند توضیحی درباره تک تک آثار هنری بدهد، به سهولت جدل بزرگ را به سمت بن‌بست می‌کشاند. خود دوبوفه یکی از مقصرهای اصلی این مسئله است. او دست کم به 2 دلیل مقصر است. او در طول حیات خود از نمایشگاه‌های آرت براد حمایت می‌کرد و رفته رفته اقدام به نمایش عمومی کلکسیون هنر روانپریشان خود کرد. دیدن آرت برات اصیلی که در جهان آشنای حاکمیت هنری پذیرفته شده باشد، به خودی خود خیانت به هدف است. بدتر از آن، همچنین دوبوفه اینسایدر به فراغ بال دست به نقاشی کردن با منشی زد که مدعی بود دارای ویژگی‌های اوتسایدر هاست. برای مثال او سطوحی از
ملات ترکیبی گل و شیشه های شکسته می ساخت و با خراش دادن و کندن اشکالی را بر آن نقش می کرد. تصاویر او نشان دهنده پرهیزی محتاطانه از ویژگی هایی بود که حاوی شباهت یا آشنایی با انتظارات فرهنگی نباشد. در نتیجه ناگزیر در دنیای ظلمانی هنر مدرن اصطلاح آرت براد به جایی رسید که به کار خود دوبوفه تعلق یافت. سبک دوبوفه در هر حال بسیار از یک آنیت نابلدانه فاصله داشت. درست بالعکس، نشانگر نظارتی دقیق و تلاشی چیره دستانه برای دستیابی به افه‌های تصویری ویژه است. این پیدایش آرت براد بود که عموم مخاطبان را متقاعد ساخت که رهبران دنیای مدگرایانه هنر سرانجام عرصه را واگذار کردند. بسیاری تشخیص هر گونه شایستگی هنری در خط‌خطی‌ها و رنگمالی‌های ظاهراً اتفاقی که به صرف ناتوانی در سازش با استانداردهای قابل شناسایی رقابت تکنیکی مورد تمجید قرار گرفتند را غیر ممکن دانستند. شاید دوبوفه توانسته باشد هنر را پشت رو کند، اما هزینه مغالطه آمیز آن دستاورد این بود که پس از آن تفکیک دیداری میان درون و بیرون ناممکن شد. کتاب جدل بزرگ در باب هنر، نوشته روی هریس، قسمت 7. Albagaboo.com در دفاع از جایزه ترنر. هر هنری زمانی مدرن بوده است. نیکولاس سروتا. هیچ چیز واضح‌تر از هیاهوی به دقت طراحی شده و به طرز حوصله سربری قابل پیشبینی حول برنده سال جایزه ترنر وضعیت فعلی جدل بزرگ را برملا نمی کند. موافقان و مخالفان خودگرایی، نهادگرایی و مفهومگرایی همگی نقش‌های تمرین شده خود را بازی می کنند. حالا دیگر مردم که همه قبلا شاهد این چیزها بودند از ملال خمیازه می کشند. خود جایزه در ظاهر به نام نقاش بزرگ بریتانیایی جوزف ویلیام ترنر را گرامی می دارد، اما همانطور که بسیار اشاره شده است یک نقاش امروزی که بتواند همانند ترنر نقاشی کند هیچ شانسی در رسیدن به فهرست نامزدهای این جایزه را هم ندارد. رقابت برای دریافت این جایزه از 1984 آغاز شد و از 1988 مدیر جنجالی گالری تیت سر نیکولاس سروتا که در دوران دانشجوییش رساله کارشناسی ارشد خود را در مورد ترنر نوشته بود، در جایگاه مغز متفکر آن قرار گرفت. نشان شوالیه در سال 1999 به سروتا اعطا شد. او از 1988 تا 2007 در مقام رئیس هیئت داوران ترنر و تنها عضو دائمی آن بوده است. سلایق متعصبانه هیئت داوران که از قضا اغلب مشابه نظرات شناخته شده سروتا در رابطه با هنر بود، مخالفانی را غالباً با انگیزه استهزاء این جایزه برانگیخت تا جوایزی موازی مثل جایزه واقعی ترنر، جایزه ضد ترنر، جایزه غیر ترنر با هدف اعتراض به راه اندازند. با این کار آنها احتمالاً بدون قصد قبلی در جایزه‌ای مشارکت کردند که به چیزی فقط کمی بیشتر از یک سیرک رسانه‌ای تنزل پیدا کرده بود، در حدی که حتی مفسران رسانه نیز این نظر را تایید می‌کردند. پول این جایزه که همکنون 40,000 یوروست توسط حامیان مالی تامین می‌شود که شامل شبکه 4 تلویزیون نیز می‌شود. کل رویداد به عنوان یک مضحکه سالانه برایان سویل
استاندارد عصرانه و حتی تحقیرآمیزتر از این به عنوان آشغال مفهومی توصیف شده است. تبلیغات و جنجال حساب شده نقش مهمی در موفقیت یا دست کم جلب شهرت جایزه ترنر داشته است. در سال 2001 سلبریتی که برای اهدای جایزه انتخاب شد ستاره پاپ مادونا بود که در طول پخش مراسم از کلمه مادرجنده ها استفاده کرد و چنان جنجالی ایجاد شد که در نهایت شبکه 4 توبیخی رسمی از طرف کمیسیون مستقل تلویزیون دریافت کرد. در سال 2006 عکسی از سروتا گرفته شد که در آن پوستری ضد سروتا را در دست داشت که سروتا را در حال بررسی یک شورت آویزان روی بند نشان میداد که از خود میپرسد آیا جنس آن امینه اصل است یا نه. در همان سال حتی یکی از داوران با زیر سوال بردن روند انتخاب فهرست نامزدها در معرض عموم و طرح این سوال که آیا همه نمایش است سکوت را در هم شکست. با توجه به تاریخچه فوق بدیهی است که در هر جا که ربطی به جایزه ترنر داشته باشد تشخیص ملاحظات صنعت نمایش و سرگرمی از بحث‌های پیرامون هنر اصلاً آسان نیست. اما اگر کسی بخواهد از آنچه که در مورد وضعیت فعلی منظره بزرگ وجود دارد چیزی بیاموزد لازم است برای انجام این تشخیص تلاش کند و به همین صورت لازم است که نه تنها از عوامل شخصیتی بلکه از عوامل شبه سیاسی اقتصادی حول حمایت شخصی یا دولتی از هنر نیز تا حد توان اجتناب کند که چنین عواملی سبب گمراهی اند. جالب است که انگار هم مدافعان و هم مخالفان جایزه ترنر خود را ملزم می‌بینند که در دفاع از موضع خود پیرامون هنر رساله های منتشر کنند، حتی اگر با عقیده برگر موافق باشند که مشاهده مقدم بر کلام است. باز هم وقتی کار به توجیه دیدگاهشان میرسد بلافاصله به کلمات متوسل میشوند. باید پذیرفت که خود برگر هم از تناقض نهفته در الزام به تفصیل توجیهات کلامی جهت اثبات مقدم بودن تجسم در هنر غافل نبود. از آنجایی که او آن تناقض را تشخیص میداد، کتاب او راه‌های مشاهده شامل مقاله‌هایی است که او خود آنها را 3 مقاله مطلقاً تصویری مینامد. این مقاله ها صرفاً از تصاویر پشت سر همی از چند نقاشی معروف تشکیل شدند. به گفته برگر این تصاویر قرار است به اندازه مقاله های کلامی پرسش ایجاد کنند، اما نتیجه کار در نهایت علیه خود اوست. اتفاقاً مقاله تصویری دقیقاً در ایجاد هر گونه پرسشی ناموفق است. چنین مقاله بیننده را وامی گذارد تا در یک بازی حدس و گمان برای خود سوالاتی را مطرح کند که اصلاً پیام این مقاله قرار بود چه باشد. ارائه هر پاسخی به این پرسش ها که برمیانگیزند جای خود دارد. درست است که مشاهده ممکن است به درستی مقدم بر کلام باشد، اما تقدمی بر استدلال ها ندارد. هر دو سوی مناقشه جایزه ترنر به روشنی می‌بینند که برگر کجا اشتباه کرده است. در واقع شاید بتوان گفت مناظره بزرگ اکنون دیگر از جایی که در 1960 بود گذر کرده است. کسی فکر نمی کند که راه حل ساده دعوت مردم به مشاهده برای خودشان است. ممکن است تا حدی مهر تاییدی بر این حقیقت هم باشد که امروزه اغلب چیز کمی در منظر مشاهده وجود دارد. برنده در سال 2001 نمایشی متشکل از یک اتاق خالی ارائه داد که در آن نورها در بازه‌های خاموش و روشن می‌شوند. این موضوع بررسی استدلال‌های مورد نظر را بیشتر جالب توجه می‌کند.
روشن‌ترین تفسیر از فلسفه پشت جایزه ترنر توسط معمار اصلی آن سروتا در سخنرانیش با عنوان چه کسی از هنر مدرن می‌ترسد در یادبود ریچارد دیمبلبی در سال 2000 ارائه شد. سروتا با اقرار به اینکه هنر مدرن یک مشکل است شروع کرد. او حتی به نتیجه یک رسیدگی توسط نهاد کارمندان کشوری در 1987 اشاره کرد که در آن مقرر شده بود حقوق مدیر گالری تت باید مشابه حقوق دریافتی مدیران موزه ویکتوریا اند آلبرت و گالری ملی باشد، چون مدیر تت باید با مشکل بسیار دشوار هنر مدرن دست و پنجه نرم کند. سروتا برای تشریح این مشکل بسیار دشوار 3 تیتر از روزنامه ها را که برای اعلام برنده سال قبل جایزه ترنر منتشر شده بود نقل کرد. شهرت بدون لیاقت، ساندی تلگراف، ایسترن دیلی پرس و هنر برای 1000 سال یکی از نیروهای بزرگ تمدنساز ما بود، امروز گوسفند داخل شیشه و تختهای خاکالود تهدیدی‌اند کمه ما را به بربرها تبدیل کنند. دیلی مایل. عنوان گوسفند داخل شیشه مربوط به اثر دیمن هرس با عنوان دور از گله در 1994 است که یک گوسفند مرده شناور در مخزنی از فرمالدهید را نشان می‌دهد. عنوان تختهای خاکالود هم اشاره‌ای است به اثر تریسی مین در جایزه ترنر با عنوان تخت من که متشکل از یک تخت نامرتب با ملحفه های سراسر کثیف، بطری های ودکا، شورت های چرک و کاندوم استفاده شده بود. اگر بر اساس این مقدمه عجیب قضاوت کنیم، به نظر می رسد که مشکل سروتا چیزی بیش از یک واکنش خصومت آمیز از جانب مطبوعات نیست، اما سروتا این خصومت را نشانه ای از رویکرد عمیقاً بدگمان عموم نسبت به هنر مدرن می‌بیند. میگوید چرا باید این چنین باشد؟ چرا هنر مدرن ظاهراً انقدر حل نشدنی است؟ آیا هنرمندان همان امپراتورها هستند که در لباس جدید جولان می‌دهند؟ در ریشه چنین ترسی از فریب خوردن یا اغفال شدن چه چیزی نهفته است؟ آیا این هنری است که میتواند برای افراد بسیاری معنا داشته باشد یا فقط معنایش برای افراد محدودی مثل منتقدان، متصدیان موزه ها، کلکسیوندارهاست که یک گروه خصوصی را تشکیل میدن؟ به این ترتیب سوء برداشت های جامعه به طور غیر مستقیم با یک یا چند علت از فقط 3 علت ممکن نسبت داده می شوند: عدم موفقیت در درک هنر دشوار، عدم اعتماد نسبت به حسن نیت نسل کنونی هنرمندان و پس زدن نخبه سالاری و احتمالاً هر 3. همزمان هم تا حدودی فرض می شود که دفاع از هنر مدرن منوط به امکان متحد کردن این 3 سوء ظن است. اولین چیزی که در مورد این رویکرد گفتمان به ذهن می رسد دوگانگی موجود در آن است. هیچ وقت به ذهن سروتا خطور نمی کند که اذعان کند شاید نقد مطبوعات بر شرکت کنندگان جایزه ترنر 1999 درست بوده است و احتمال دارد که داوران انتخاب بدی داشتند. چنین احتمالی اصلا اجازه ندارد که بروز پیدا کند. ثانیاً هیچ گواهی وجود ندارد که نشان دهد مشاهده واکنش خصومت‌آمیز مطبوعات می تواند برای حامیان جایزه ترنر کاملا خوشحال کننده باشد، یا حتی اینکه موفقیت این رویداد به طریقی وابسته به برانگیختن چنین واکنش‌هایی است. خلاصه اینکه چنین تحلیلی از مشکل به شکل ساده لوحانه‌ای عامه مردم را چشم و گوش بسته قلمداد می‌کند. راه حل سروتا نیز چنین است. او ابتدا تعریف می‌کند که به عنوان یک بچه مدرسه‌ای زندگیش چطور با یک بازدید از گالری تت دگرگون شد.
او در این بازدید نمایشگاهی را دید که در آن از آثار دوران کمال پیکاسو و ماتیس تا آثار دوران جوانی آلن جونز و دیوید هاگنی به نمایش در آمده بود. تأثیر این یک نمایشگاه شگفت‌انگیز چنین بیان می شود: به ناگهان هنر دیگر فقط ترنر و کانستال یا لئوناردو و میکلانژ نبود، بلکه اشیایی با ابعاد قابل توجه و رنگ‌های درخشان بود که با احساسات، موضوعات و مسائل دهه 60 سر کار داشتند. سروتا اشاره می‌کند که چنین تجربه‌ای در کمین جوانانی است که اولین بازدید خود را از نمایشگاه جایزه ترنر یا هر نمایشگاه مشابهی انجام دهند و این قابلیت را دارد که بلافاصله درک محدود فرد از چیستی هنر را گسترش دهد. برای سروتای جوان آن درک محدود ظاهراً بر پایه آشنایی قبلیش با هنر قرون گذشته بوده. سروتا به شناسایی این دشواری می‌پردازد که قطعاً این هنر گذشته است که انتظارات مردم پیرامون هنر را شکل می‌دهد. مثلا میگوید تجربه فضا، نور و رنگ در کلیسای جامع شارتر، زیبایی عضلانی تن یک مرد جوان در طرحی از میکلانژ، وقار دختری که در نقاشی ورمر نامه‌ای را می‌خواند، درخشندگی طبیعت در اسکچ رنگ روغنی از کانستابل، اما برای بسیاری از مردم همچنان سخت است که متوجه بشوند چگونه میتوان به کیفیت‌های مشابهی در هنر دوران خودمان دست پیدا کنند. باز هم ریاکاری پشت این بحث قابل توجه است. حقیقت این است که در دوران خودمان بسیاری از هنرمندان، احتمالاً اکثر آنها، همچنان آثار هنری با کیفیت‌های مشابهی تولید می‌کنند. با این حال از نظر سروتا این آثار هنر دوران خودمان به حساب نمی آید. در واقع منظور این است که هنر متعلق به دوران خودمان محدود به نوعی از آثاری هنری است که توسط نامزدهایی که به دقت برای جایزه ترنر انتخاب شده اند تولید شده باشد. در این مقطع است که دکترین آشنای مشاهده مقدم بر کلام است برای اولین بار در گفته‌های سروتا ظاهر می شود. اگرچه اشاره واضحی به برگر نمی شود، اما بیشک از آن الهام گرفته شده. میگوید کنجکاوی، علاقه و اشتیاق من به هنر ابتدا نه به واسطه الگو گرفتن از والدین و نه از کتاب‌ها، سخنرانی‌ها یا تاریخ، بلکه از طریق روبرو شدن با خود آثار هنری برانگیخته شد و اطمینان دارم که این اتفاقی نیست. از نظر من هیچ جایگزینی برای مواجهه رو در رو با نقاشی، مجسمه، عکس، چیدمان هنری یا فیلم برای تجربه تمام و کمال ثبت شدن آنها روی چشم، تن خیال وجود ندارد. عقیده مورد ادعای سروتا در مورد موزه ها از این باور سرچشمه میگیرد که کارکرد موزه ها فراهم کردن فضایی برای چنین تجربه است. اینجاست که همه نظریات اساسی سروتا پیرامون روانشناسی هنر کم کم به یکدیگر میرسند. کلید همه چیز در آن لحظه وجدآوری است که چشمان فرد گشوده می شود. بحث ما در اینجا نه قانع شدن بلکه کشف و شهود است. کسی که کور است هیچ وقت نمی تواند چشمانش را به دیدن باز کند. بحث‌های کلامی مطلق هم هیچگاه کوری آنها را درمان نمی کند. بازتاب باورهای مذهبی نیز در همه اینها غیر قابل چشم پوشی است. وقتی سروتا با توضیح معنای اثری از مایکل کریک مارتین با نام یک درخت بلوط ادامه می دهد، حضور این بازتاب‌ها پررنگتر هم می شود. همانطور که سروتا شرح می دهد، این اثر فقط از یک لیوان آب روی یک تاقچه شیشه‌ای حمام تشکیل شده است. چطور این مجموعه از اشیاء دم دستی روزمره یک اثر هنری را شکل می دهند؟ توضیحات سروتا چنین است. در متنی که در کنار اثر قرار گرفته است، هنرمند اظهار می کند که این یک نماد نیست.
من ماده فیزیکی لیوان آب را به ماده یک درخت بلوط تغییر دادم. ظاهرش را عوض نکردم. درخت بلوط واقعی کاملا فیزیکی اینجا حضور دارد، اما در قالب یک لیوان آب. ممکن است که از اثر کریک مارتین خوشمان نیاید، اما این مطمئناً به ما یادآوری می‌کند که فهم تمامی هنرها از جمله نقاشی به ایمانی راسخ نیاز دارد، مشابه اعتقادی که طی آن در مراسم عشاء ربانی نان و شراب استحاله یافتند و به جسم و خون عیسی مسیح تبدیل می شود. به این صورت همانطور که صرفاً گشوده شدن ناگهانی چشم فرد بر روی هنر به تبدیل و تحول مذهبی تشبیه شده است، تأمل در اثر هنری نیز به صورت شرکت در یک آیین مذهبی تغییر می گردد. تئوری سروتا در مورد هنر به عنوان یک تجربه شبه مذهبی قانع گذشته از آن که قانع کننده باشد یا نباشد، از این بابت جالب توجه است که در نوع خود یک تئوری است، یعنی به مجموعه از گزاره‌ها تجزیه می شود و اگر قرار است اصلا نقشی در جدل بزرگ داشته باشد، چنین تحلیلی ضروری است. با این وجود جالبتر این است که فرایندی که این تئوری طی می‌کند تا بتواند از مجموعه گزاره به نظریه قابل ارائه تبدیل شود، مانند آنچه در مثال‌های اخیر ذکر شد، همزمان همان فرایندی است که طی آن شروع به از هم گسیختگی نیز می‌کند. مشکل عمده‌ای که سروتا از آن طفره می‌رود واضح است. وقتی مردم با ژستی متشخص لیوان آب مایکل کریک مارتین را تعبیر می‌کنند، چگونه بفهمند که یک درخت بلوط واقعی به شکل کاملا فیزیکی آنجاست؟ جواب این است که باید توضیحاتی را که هنرمند کنار اثر قرار داده بخواند. بدون کلمات چشم دوختن با آن شی هیچ وقت نمی‌تواند نتیجه بخش باشد. تبدیل لوازم حمام به اثر هنری کاملا وابسته به زبان است. علاوه بر این، ایمان راسخی که سروتا دارد آن را در واقع طلب می کند ایمان به کشیش اعظم است، یعنی مدیر موزه. او مسئول است تا اطمینان حاصل کند که کلیسا یا موزه فضای وقف ممکن کردن بروز تجربه هنری باقی می ماند. خلاصه اینکه به این صورت نظریه سروتا پیرامون هنر در برابر منطق نهادگرایی بیچون و چرا تسلیم می شود. نظریه سروتا هرچند به تمامی نهادگرایانه است، همانطور که از رئیس پردرآمد یک نهاد دولتی توقع می رود، با این حال دو وجه اشتراک مهم با خودگرایی نیز از خود بروز می دهد. با طرح این پرسش که خود سروتا چطور می داند که درخت بلوط کاملا فیزیکی در لیوان آب حضور دارد؟ بلافاصله وجه اشتراک اول آشکار می شود. پاسخ این است که حضور دارد، زیرا که هنرمند می گوید. در غیر این صورت سروتا ممکن بود مانند بقیه ما روزها به این لیوان آب شفاف چشم بدوزد و به هیچ آگاهی بیشتری نرسد. پس نهایتاً فقط خود هنرمند است که درباره معنای اثرش حکم می‌دهد. وجه اشتراک دیگر که وقتی از جانب مدیر یک گالری بزرگ دولتی مطرح می شود، شاید حتی بیشتر تعجب آور باشد. در این اذعان سروتا نهفته که می گوید وقتی با چیزی غیر منتظره مواجه می شود، چقدر بازنگری در اندیشه هایش پیرامون هنر برایش دشوار می شود. می گوید بسیار برایم رخ می دهد که وقتی با اندیشه یا تصویری نو مواجه می شوم کاملا احساس سرگشتگی کنم. بازدید از یک استودیو همیشه اندوخته هایم را محک می زند. مرا دائما به یاد شرایطی می اندازد که اغلب مردم در آن با هنر معاصر رو در رو می شوند. حالتی از ندانستن، درک نداشتن، از خود بی خود شدن یا به چالش کشیده شدن توسط چیزی ناشناخته. اما فهمیدم که عمیق‌ترین بینش‌ها دقیقاً در همان زمان‌های شکل گرفته که بیشتر از همیشه در دریافت‌های خودم
به چالش کشیده شدند. همانطور که چند سطح بالا نشان می‌دهد، چالش یکی از مفاهیمی است که سروتا بیش از همه در دفاع از هنر مدرن از آن کمک می‌گیرد. ظاهراً مواجهه با چالش‌ها چیز خوبی است. گویا او متوجه نیست چگونه چنین فرضی به ناچار او را به درون جبهه خودخوانده گرایی می‌کشانند. چرا که از قرار معلوم همه چالش‌هایی که او در استودیوها با آنها مواجه می‌شود ارزش توجه ندارند. ضمن اینکه چالش خود مفهومی کاملا خودخوانده گرایانه است. ممکن است چیزی برای یک نفر چالش برانگیز باشد، اما کس دیگری از مشاهده آن صرف نظر کند یا حتی موفق به مشاهده نشود. در نهایت میتوان گفت که کل مثال یک درخت بلوط رویکرد مفهومی به هنر را در رادیکال ترین شکلش نشان میدهد. اما هیچ وقت امکان دیدن آن درخت بلوط را نخواهیم داشت. تداعی کردن جنس آن از طریق لیوان آب صرفاً عملیات ذهنی است. آنچه نظریه سروتا در مورد هنر را بدی و به اندازه هنرمندان محبوبش متعلق به دوران ما می کند، موفقیت در ایجاد ترکیبی آشفته از نهادگرایی، خودخواندگی، مفهومگرایی، سه مبنای هنری اساسی قرن 20 است. کتاب جدل بزرگ در باب هنر، نوشته رای هریس، قسمت 8. Albagabooth.com علمی به نام هنر. نقاشی یک علم است و باید به مثابه یک پرسشگری در باب قوانین طبیعت پیگیری شود. جان کنستابل. یک راه برخورد با رازها و ایجاد گفتگوها این است که نشان دهیم راه حلی علمی در میان است. آیا می توانیم دلیلی اقامه کنیم که چرا در بنیان نباید پاسخی برای این پرسش در میان باشد که یک کار هنری چیست؟ به بیان دیگر، آیا ابردسته هنر قابل جذب شدن در ابردسته علم هست؟ حتی طرح این مسئله هم برای اینکه شخصی همچون ادوارد مورگان فورستر را دچار اختلال فشار خون نماید کافی است. اینکه علم در حال حاضر نیز از بسیاری جهات با کارهای هنری در ارتباط است، ادعای گزافی بیش نیست. از آن جمله در بازشناسی تقلب‌ها یا مرمت نقاشی‌ها و از این دست موارد. همچنین اینکه پیشرفت‌های علمی را مبنی بر پیدایش اشکال نوین هنری و توسعه آنها بدانیم نیز سخنی گزاف نیست. اختراع عکاسی علی‌رغم اکراه و مقاومت‌های اولیه در پذیرش آن به مثابه هنر، یک نمونه واضح برای اثبات این نظر است. در چنین مواردی هنرمند یا هنرجو به شکلی مستقیم از نتیجه کار یک عالم استفاده می‌کند. البته چنین ترتیبی از ارتباط میان هنرمند و عالم به خودی خود منتج به علم هنر نخواهد شد. شاید بتوان یکی از اولین حرکت‌ها به سمت علم هنر را در یونان باستان و نزد فیثاغورسیان جستجو کرد. کشف ارتباط دقیق ریاضی میان نوت‌های موسیقیایی و نسبت موجود میان طول سیم‌ها با ارتعاشات حاصل شده از آنها، بر این اساس زمانی که طول در نسبت 2:1 قرار دارد، 1 اکتاف تفاوت در نوت حاصل می شود. در نسبت 3:2 1/5 و به همین ترتیب. همانطور که اندرو بارکر در مبحثی پیرامون متون یونانی در باب نظریات هارمونی و آگوستیک بیان کرده است، فیثاغورسیان به هیچ روی قصد توضیح در باب موسیقی را نداشتند، بلکه تا جایی به موسیقی توجه داشتند که بیانگر مشاهدات آنان پیرامون نظم عالمگیر کائنات بوده است.
نظمی که در موسیقی یافت می شود نظمی ریاضیاتی است. اصول هماهنگی یک سیستم هارمونیک همپایه همان اصول ریاضیاتی است و از آن روی که این اصول هستند که یک ساختارمندی زیبا و ارضا کننده را به وجود می آورند، چه بسا همین نسبت‌های ریاضیاتی یا برخی مصادیق آنها باشند که زیربنای نظم ستودنی کائنات و آن نظمی که جان آدمی بدان کشش دارد را تشکیل می‌دهند. در اینجا کاربرد واژگانی چون زیبا، ارضا کننده و ستودنی خبر از دخالت سطحی بنیادین از حساسیت هنرمندانه دارد. مفهوم جهان به مثابه یک اثر هنری کیهانی به ویژه در قالب مذاهب توحیدی تاریخی ژرف در سنت تفکر غرب داشته است. سنتی که هنرمند را بی هیچ دریغی در زمره خداوند یهودی مسیحی کتاب مقدس می‌خواند. اما پیوند میان موسیقی، نظم کیهانی و آیین مذهبی تا پیش از دوران توسعه نیز به خوبی برقرار گشته بود. آنگونه که بارکر می نویسد در موسیقی‌های سود و پلینی نویسنده مدعی است که این عمل در مقام عبادت است و از اهم درجات نزد بشر برخوردار است که آدمی سرود ستایش و بندگی نزد خدای خیش به جای آورد، خدایی که تنها آدمیزاد را توان تکلم داده است. زمانی که هومر میگوید آکاییان تمامی روز را به سرود ستایش نزد پروردگار گذرانیدند، سرود شکرگزاری خوانان در مناجات آپولوی قادر و او شنید و شادمان گشت. پس اکنون بشتابید ای مجاهدان موسیقی و به همراهان ما بازگویید که کدامین کس نخست موسیقی را به کار گرفت، زمان چه پیشرفت‌هایی در آن محقق ساخت و چه کسانی در میان آنان که درکی از علم موسیقی دارند به شهرت دست یافتند. گرچه تلاش برای تمایز قائل شدن میان هنر موسیقی و علم موسیقی در آن مقطع تاریخی نوعی آناگرونیسم یا نابهنگامی تاریخی خواهد بود، اما روشن است یونانیان بر یک چیز آگاه بودند. هرچند کشف نسبت‌های هارمونیک توسط فیثاغورسیان کشفی سترگ بود، اما در واقع چیزی جز ارتباط آن فیزیک صوت را توضیح نمی‌دهد. بدین ترتیب قدم بعدی در توضیح نزد یونانیان مشاهده‌گرا باید بررسی علل فیزیکی بوده باشد، اما با توجه به فقدان ابزار اندازه‌گیری اصوات طی چنین قدمی میتوانست کاری سترگ باشد که به همان علت ضعفی بزرگ در زبانشناسی یونانی نیز بود. محاذا این قدمی است که با آن مواجه گشتیم. در یونان باستان هیچ منبع حاکم بر موسیقی پیشنهاد دست کشیدن از وظیفه توضیحی را پیش ننهاده است. آن هم با این استدلال که ما موجودات میرا را یارای دستیابی به این توضیح نیست که چرا برخی از الگوهای صوتی و نه الگوهای دیگر نزد خدایان خوشایند جلوه می کنند. این هرچند ناکافی دست کم مشکل را از نظرگاه هنرمندانه مورد توجه قرار می دهد. در هر حال یونانیانی بودند که به این نکته پی برده بودند که احتمالاً مطالعه فیزیک اصوات پاسخگوی برخی از پرسش‌ها درباره موسیقی نخواهد بود. هر آنکه کتاب 19 مشکلات در مجموعه‌های سود و ارسطویی را جمع آوری کرده است، گویا فردی از شاگردان خود ارسطو بوده. فهرستی از این پرسش‌ها ارائه داده است. خود ارسطو نیز در بخش 8 کتاب سیاست صادقانه اعتراف می‌کند حکم قطعی در باب ذات موسیقی یا اینکه چرا باید به آن دانش داشت آسان نیست. ارسطو 3 امکان ارائه می‌دهد. یکی اینکه موسیقی آرامش بخش و سرگرم کننده است. دوم آنکه موسیقی هادی به کمال است، بدان معنا که به طرزی مفید در شکل دهی به فعالیت‌های ذهنی مؤثر است.
سوم آنکه موسیقی ترکیبی از دو مورد پیشین است، هم سرگرم کننده است و هم تأثیراتی نافع بر شخصیت و جان فرد می‌گذارد و این مورد اخیر انتخاب ارجح ارسطوست. البته که نتیجه گیری ارسطو همچون اغلب اوقات دقیقاً به پرسش اصلی نظر ندارد. دغدغه بنیادین وی دست کم در مبحثی که در سیاست عنوان می‌کند معطوف به توجه تأثیرات موسیقی به مثابه بخشی از آموزش و پرورش است. هیچ تلاشی مبنی بر پیوند زدن تأثیرات روانشناسانه موسیقی با علل فیزیکی آن در کار نیست و به نظر می رسد که مشکل اصلی در باب موسیقی به منزله شکلی از هنر جایی در همین شکاف واقع شده باشد. گوته نیز در اوایل قرن 19 زمانی که به پرسش رنگ در هنرهای دیداری می پردازد با یک چنین بنبستی مواجه می شود. داستان گوته از این نظر جالب توجه است که او خود از عدم صلاحیت علمی خود در زمینه‌های علمی مرتبط با بحثش واقف است و دائما از این بابت عذرخواهی می‌نماید. با این وجود باز کار خود را به منزله خدمتی قابل توجه به دنیای علم رنگ و هنرهای دیداری قلمداد می‌کند. دانشمندان هم نسل یا نسل‌های پس از او به چنین نظری قائل نیستند. گوته پس از مطالعه مسئله طی دورانی چند ساله کتاب تئوری رنگ خود را در سال 1810 انتشار داد. او اعلام کرد که بی هیچ تواضعی از فیلسوفان یک سپاس طلب کاریم، بدان سبب که پدیده رنگ را تا به نخستین سرچشمه‌هایش دنبال کردند تا حدی که بتوان دریافت تحت چه شرایطی ظاهر می‌شوند و هستند و هیچ توضیحی در این باب فرای آن قابل ارائه نیست. او انتظار امتناعی مشابه از جانب هنرمندان نیز دارد. میگوید با ورود به این نظریه از جانب نقاشی، از جانب زیبایی شناسی رنگ به طور عام، دیوانی کارا و شایسته برای هنرمند فراهم آورده‌ایم. توانستیم از پس معرفی تأثیرات رنگ‌ها بر چشم و ذهن برآییم، با این دید که آنها را برای مقاصد هنری در دسترس تر کنیم. این موضوع که شاید هنرمندان بیش از دانشمندان قدردان او بودند را شاید بتوان با استناد به این موضوع پذیرفت که تئوری رنگ توسط چارلز ایستلیک، نقاش ویکتوریایی، به سال 1840 به زبان انگلیسی ترجمه شد. از نظرگاه علم مدرن شکاف عمیقی در نظریه گوته موجود است که ناشی از غفلت تام از مسئله طول موج است. گوته بیش از انتشار رساله‌اش تصور نمی‌کرد که اساتید بزرگ رنسانس و شاگردانش بر چگونگی مواجهه با رنگ روی بوم نقاشی دچار جهل بوده باشند، اما معلوم است که میپنداشته که استادی آنها جنبه شهودی داشته. آنان اصولی را که خود به طور ناگاهانه به کار می‌گرفتند یا فهم نکرده بودند، این توضیح علمی آن اصول همان چیزی است که گوته در رساله بلند پروازانش دنبال کرده است. این موضوع کنجکاوانه توضیح علمی است که رساله تئوری رنگ را جذاب کرده است. آنچه گوته فراهم آورده در واقع شمای انتزاعی ارتباطات میان رنگ هاست که او را بران داشته تا چنان قواعد هارمونی را از آن استخراج نماید، به طوری که زرد یا سرخ آبی هم نشینی دارند و آبی با سرخ زرد و سرخ با سبز. تا آنجا که به هنر مربوط می شود، از زمان ارسطو تا آن زمان با گوته نیز پیشرفتی جدی رخ نداده است. به بیان دیگر هنوز هیچ تلاش جدی برای ایجاد پیوند میان علت و معلول اتفاق نیفتاده است. تفاوت میان گوته و ارسطو در آنجاست که او طیفی معدود تر از معلولها را شایان توضیح دانسته است. گوته هواخواه هنر آیسپای است،
یعنی آنچه برای او جذاب قلمداد می شود همانا توانایی هنرمند در تولید مشابهت‌های تکان دهنده با واقعیت است. او خود میگوید که کار اصلی نقاش همیشه تقلید نمود واقعی سایه روشن هاست. اما به محض آنکه با اشکالی از هنر مواجه شویم که با چنین تقلیدی بیگانه باشند، هر گونه توضیحی مبنی بر نظریه تقلیدگرایانه از درجه اعتبار ساقط خواهد شد. حتی اگر توضیحات در محدوده خودشان متقاعد کننده بوده باشند، باز توانایی این توضیح صرفاً محدود به یک تکنیک هنری خواهد بود. جایی که تکنیک ها مد نظر باشند، ضرورت اصلی در تشخیص تمایز میان امکانات علمی تحلیلگر، مثلا عکاسی با اشعه ایکس، شیمی رنگدانه ها و امکانات علمی هنرمند است. با این حال اشتباه گرفتن یک تحلیل تکنیکی با ارائه توضیح از هنری که آن تکنیک از آن گرفته شده باشد همچون وسوسه‌ای از دوران رنسانس تا به حال با ما بوده است. دی پیکتورا آلبرتی که در 1435 نوشته شده است، به منزله متنی مرجع برای تمامی آثار نقاشی غربی پس از خود توصیف شده است. این اثر را می توان به منزله مبتنی بر متنی مورد خوانش قرار داد که برای نخستین بار توضیح علمی از روش‌های خلق توهم دیداری پرسپکتیو سه‌بعدی بر صفحه دو بعدی ارائه داده است. و برخی خواهند پرسید اگر این علم نیست پس چه میتواند باشد؟ خود آلبرتی بیشک اعتقاد داشت که صلاحیت نقاشانه بدون اتکا بر فهم ریاضیات ناممکن است. اسپنسر میگوید در نگرش تکساحتی مورد نظر آلبرتی، اشعه‌های دیداری که از چشم به سمت شی ساطع می‌گردند به شکل هرم فرض شدند. یک اثر نقاشی در مفهوم آلبرتی همانا باید محل تلاقی این هرم با صفحه پیشرو در فاصله مشخص از چشم باشد. با چنین رویکردی نسبت به بینایی و کار هنری، هندسه تنها روش اتخاذ قطعیت و دانش است. آلبرتی با استفاده از هندسه مسطح مبتنی بر روش نقشه بردارانه به تحلیل بینایی پرداخته است و از این تحلیل به سنتر خود میرسد. لازم به ذکر است که آلبرتی از کشش به سمت پرسش علمی پیرامون این مسئله که آیا شعاعهای نور از چشم به سمت شی ساطع می شوند یا از شی به سمت چشم شانه خالی می کنند، گویا به پندار او وظیفه توضیح این مسئله به عهده دیگران است. روشن شدن این مسئله برای هنرمند تفاوتی نخواهد کرد، زیرا در هر صورت هندسه مربوط به دید ثابت خواهد ماند. او علاوه بر این از شرکت در جدل فیلسوفانه در باب چیستی رنگ نیز تفره می رود. چرا که گویی به هنر مربوط نمی شود. تا جایی که به نقاش مربوط می شود، همه آنچه حائز اهمیت است عبارت از شناخت رنگ‌ها و روش استفاده از آنها در نقاشی است. اینجا در آلبرتی 1435 تمامی آنچه ذهن گوته را به خود مشغول کرده بود مورد بی‌اعتنایی قرار گرفته است. این نکته جالب توجه است، بدان سبب که آلبرتی نیز همچون گوته دلبسته هنر آیسپای و تقلیدگرانه. او خود در ابتدای رساله‌اش بر این مسئله که نقاشی به تمامی متوجه بازنمایی چیزی است که از طریق نور قابل مشاهده باشد پافشاری کرده است. اولین درسی که میتوان از این مقایسه آموخت ساده است. پیش از آن که بتوان به توافقی در باب این مسئله دست یافت که آیا توضیحات علمی کار هنری قابل دوام هستند یا خیر، باید در این مسئله به اتفاق برسید که کدام شکل از علم موجود و مناسب بوده است و البته برای چه کسی. آلبرتی به وضوح پنداشته بود که هندسه مسطح علمی مناسب برای توضیح طراحی پرسپکتیو است، اما نتوانسته بود چیزی در تفکر
معاصر پیرامون رنگ بیابد که به یاری آن چگونگی استفاده از رنگ را توضیح دهد. از سوی دیگر گوته میپنداشت که نظریه مناسبی برای رنگ ها وجود دارد. نظریه خود او که قدرت توضیح همه موارد توضیح پذیر در باب کاربرد رنگ در هنر را داراست، با این وجود هر دو نظرگاه به فرضیاتی مسلم در باب چیستی کار هنرمند تکیه دارند. مقصود در هر دو مورد صرفاً بازنمایی دقیق امر قابل مشاهده است. موضوع دیگر که چندان کم اهمیت‌تر از موضوعات دیگر نیست، از این قرار است که دست کم آلبرتی متوجه این مسئله بوده که استفاده از علم هندسه مسطح صرفاً برای توضیح یک تکنیک ترسیمگری کارآمد هست. نزد وی این قدم تنها قدمی کوچک در راه توضیح چیستی هنر نقاشی است. باقی بخش‌های دپیکتورا به توصیف وظایف نقاش به شکلی کاملا متفاوت اختصاص یافته است. به طور اخص به منظور توضیح مفهوم استوریا یا تأثیر ایستوریا بر بیننده، هر گونه چیره دستی تکنیکی و پرسپکتیو تحت انقیاد این هدف برتر قرار می‌گیرد که ویژگی اومانیسم رنسانس است. اسپنسر میگوید زمانی که تمامی موارد مطلوب زیباشناسی آلبرتی در قالب یک اثر هنری جمع شوند، جان بیننده را به تسخیر خواهند کرد و او با کسب چنین تجربه دیداری ارتقا خواهد یافت. هیچ راهی وجود ندارد که جذب درس‌هایی از هندسه مسطح منجر به این گونه وضعی گردد یا حتی توضیح دهد که حصول چنین چیزی از چه روشی ممکن است. باز درباره گوته در نگرش وی میگوید اثر هنری باید برونریزی نبوغ باشد. هنرمند باید جوهر و فرمش را از درونی ترین اعماق وجودش احضار نماید. بر موادش همچون فرمانروایی تسلط داشته باشد و از تأثیرات خارجی تنها در جهت تکمیل قدرت‌هایش بهره گیرد. گوته به خودش زحمت استناد علمی درباره چگونگی به کارگیری این قدرت‌ها برای نیل به مقصود هنر را نمی‌دهد، همان گونه که تلاشی برای توضیح کاربرد تئوری رنگ خود در زمینه پزشکی یا رنگرزی پارچه به خرج نمی‌دهد. در سال 1910 هیوتس ماکسیم، یک شیمیدان آمریکایی و برادر مخترع مسلسل ماکسیم، مدعی شد که موفق به توضیح دقیق علم شعر گشته است. ایده اصلی وی از این قرار بود که واژگان می توانند همان رفتارهایی را از خود نشان دهند که در واحدهای بنیادین فیزیک و شیمی قابل مشاهده است. او نوشت موضوع تحقیقات در هر زمینه‌ای که باشد، چه شعر، بیولوژی، اخلاق یا نبرد بمب‌افکن‌ها، باید از یک روش اسلوب علمی مشابه پیروی کرد. هدف او از طرح این مسئله تقابل با اندیشه آن سانتیمانتالیست هایی بیان کرد که اصول شعر را چیزی تعالی بخش، غیر قابل درک و غیر قابل توضیح می دانند، در حالی که برای توضیح آن فقط به روش ساده علمی نیاز است. روش علمی او به راستی ساده بود. این روش شامل جمع‌آوری اصول پیچیده و ناهمگون نخستین و سپس استدلال از ساده تا پیچیده است. ماکسیم به همین شیوه توانست عنصر بنیادین شاعری را به مثابه اصوات گفتار فردی مشخص نماید. دیوید هاکنی در سال 2001 نتایج تحقیقی را منتشر کرد که بر مبنای آن تمامی آنچه پیشتر به نبوغ هنری اساتید پیشین ارتباط داده میشد حاصل به کارگیری چند نوع ویژه از دستگاه‌های مکانیکی بود. او با تکیه بر تجربه هنری خود متقاعد شده بود که برخی ظرایف کاری اساتید بزرگ تاریخ نقاشی نمیتواند از تکنیک‌های طراحی دست آزاد و نقاشی ناشی شده باشد. هاگنی مدعی شد که بسیاری از هنرمندان غربی از اوایل قرن 15 به این سوی از آینه‌ها، لنزها
و ترکیبی از این دو برای انعکاس تصاویر بر روی بوم نقاشی و ساخت و ساز صحنه‌ها بهره گرفتند. در واقع ضبط تصاویر و عناصر بر کاغذ یا بوم به وسیله این دستگاه‌ها ممکن می‌شده است. هاگنی معتقد است که این یافته منجر به حل یک پازل در تاریخ هنر اروپایی شده است. چرا ناگهان با آغاز رنسانس بود که هنرمندان طراحی دقیق و ظریف طبیعت را به طوری که هیچ کس پیشتر بدان نائل نیامده بود را آموختند؟ این ادعای هاگنی اغلب اوقات با عکس‌العمل منفی مواجه شده است. گفته شد که او هنرمندان بزرگ گذشته را متهم به تقلب کردند. اتهام به عدم صداقت در حالی که این افراد برای دفاع از خود حاضر نیستند. در اینجا باید به دو پرسش بسنده کنیم. یکی در باب بهره‌گیری هاگنی از شواهد و دیگری این که آیا در صورتی که ادعای هاگنی صحت داشته باشد تفاوتی در این مسئله خواهد داشت که چه چیز یک نقاشی را به یک اثر هنری خوب مبدل می کند. بعید نیست که گفته شود آنچه هاگنی به مثابه گواه نظریه خیش بدان ارجاع می دهد به هیچ عنوان ویژگی های یک گواه علمی را دارا نیست. به عنوان نمونه هاگنی مدعی است که یک پورتره کوچک خانم گودینو اثر انکره به سال 1829 با استفاده از کامرا لوسیدا، یعنی یک دستگاه دوربین عکاسی بسیار اولیه که برای اولین بار در 1806 تولید و روانه بازار شده است، به اجرا درآمده. هاگنی معتقد است که به سادگی میتوان متقاعد شد که این نقاشی در 2 مرحله طراحی شده. چرا که سر مدل در نسبت با شانه‌ها، لباس و دستان از حیث اندازه مقیاسی مشترک وجود ندارد. چنین تغییر مقیاسی زمانی رخ می‌دهد که هنرمند مکان کامرا را تغییر داده باشد که منجر به تغییر در اندازه بزرگنمایی خواهد شد. هاگنی برای نشان دادن این مسئله که تصویر سر مدل را به میزان 8% کوچکتر کردند و از مخاطب درخواست می‌کند که درباره تناسب سر با بدن در تصویر بازسازی شده قضاوت نماید. میتوان شکاکانه پاسخ داد که هرچند داستان جذابی است اما در نهایت هیچ سند علمی در کار نیست. چرا که در نهایت برای نتیجه گیری علت عدم تناسب 2 بخش از یک نقاشی به یک قضاوت ذهنی بسنده شده است، در حالی که میتوان از این نتیجه های دیگر نیز گرفت، به جز اینکه انکره از دوربین استفاده کرده است. اما نکته جالب توجه در زیر پوسته براهین هاگنی همانا بحث ضمنی پیرامون ارزش هنرمندان است. فرض مسکوت این بحث به طور کلی این گونه است که طراحی انگره در صورتی که هنرمند از این ناهمخوانی در مقیاس اجتناب کرده بود می توانست پورتره بهتری باشد. او می بایست تلاش می کرد تا جوری نقاشی کند که سر مدل 8% کوچکتر از کله فعلی باشد. در اینجاست که بار دیگر همان مفروضات تقلیدگرایانه هنر آیسپای خود را ظاهر می سازند. طراحی به جای مانده از انگره نسبت به ظاهر بیرونی مدل صادق نیست. یک قضاوت پنهان هنری این هیچ ارتباطی به تکنیک‌های به کار رفته ندارد مگر نشان دهد که انگره هنوز با تکنیک‌های به کارگیری کامرا به خوبی آشنا نبوده است. همکنون لازم است توجه داشته باشیم که مواجهه با نوعی تفسیر کنجکاوانه از چیستی علم و کارکرد آن در نوشته‌های نظریه پردازان هنری چیز جدیدی نیست. به اعتقاد گامبریچ به عنوان نمونه علم یک نهاد است که تحت آن ما واکنش‌ها و پاسخ‌های خود در قبال نگرش عقلانی را به طور نظاممند عرضه می‌داریم. این توسل به عقل به منزله ستون فقرات علم سرچشمه نسبتاً متأخر دارد. این مسئله بار اول در سال انقدر
صریحاً از جانب آلفرد نورس وایتهد در ابلاغیه به مؤسسه علوم انگلستان مطرح شد. وایتهد تصریح کرد که علم به شکلی بنیادین منطقی است. این آشکارا یک ادعای پروپاگانداگونه یا تلاشی بازنگرانه برای جایگزین کردن تعریفی معقولتر و دیرپاتر از علم به منزله رصد موشکافانه طبیعت است. اظهارنامه وایتهد بخش از یک کارزار وسیع‌تر بود که منجر به توفق علوم در کسب جایگاهی تعیین کننده شد که امروزه شاهد آن هستیم. اگر علم به طور بنیادین منطقی باشد، پس انگار هر نتیجه گیری که از طرف دانشمندان معتبر اتخاذ شده باشند به مثابه انکار منطق خواهد بود و به همین سبب دست کم در محیط آکادمیک مورد پذیرش نخواهد بود. به شیوه که گامبریچ انجام داده است، پرسش‌های بسیاری را در باب این مسئله بی پاسخ خواهد گذاشت که چطور قرار است یک هنرمند یا منتقد هنری پاسخ‌ها یا واکنش‌های هنرمندانه به یک نظریه عقلانی عالمانه داشته باشد. معمولاً نوروفیزیولوژی که در اواخر دهه 1950 و طی دهه 1960 شروع شد و شکل گرفت، به مثابه یکی از گام‌های اساسی در کاربرد علم در هنرهای دیداری قلمداد می‌شود. نوروفیزیولوژی امکان توضیح این مسئله را ایجاد کرد که تکنیک‌های سنتی هنرمندان در نقاشی یا طراحی علی‌رغم اسلوب کاری آنها که معمولاً بسیاری از جزئیات سایه روشن و نور را حذف می‌کرده است، چگونه توانسته به نوعی شباهت قابل تشخیص به موضوع مورد نظر دست یابد. نتیجه این گونه شد که هنرمند نادانسته ظواهری را که در یک نظم معین طبیعی می‌دیده است، در نظام دیداری مغز خود منعکس می‌کرده است. بنابر نظر ریچارد یونگ، طی اسکچ زدن هنرمند در تطابق با همان قوانین بصری اما در جهتی متضاد با روند انتزاع بینایی عمل می‌نماید. او با خطوط پیرامونی آغاز می‌کند و سرانجام به تصویری می‌رسد که ارزش‌های نور و فضا را در خود جای داده است. سه نوع مشخص از انتزاع در بازنمایی بدن انسان عبارتند از نشان دادن فرم و کنتور، نشان دادن مفصل بندی اندام مستقل از کنتور و نشان دادن حرکت از این سه. حالت نخست مبتنی بر خطوط پیرامونی است، دومی مبتنی بر پر کردن خطوط محوری و سومی بر ایجاد ارتباطی معین میان این محورهاست. این فرایند در ترتیبی وارانه همان چیزی است که هنگام مشاهده توسط چشم رخ می‌دهد. به بیان کلی آنچه رخ می‌دهد می‌تواند به مثابه انتخاب و تقویت اغراق در برخی ویژگی‌ها در حین چشم‌پوشی از باقی ویژگی‌ها تلقی گردد. بر این اساس تکنیک اتخاذ شده توسط برخی هنرمندان غیر معمول یا مبتکرانه به نظر می‌رسد. برای مثال آلبر شتدور به منزله پیش قراول هاشورزنی متقاطع در چاپ چوب مطرح بود که پیشتر به مثابه نوعی از کانتورزنی شناخته میشد، در حالی که به اعتقاد یونگ پونتالیسم سورا تلاش داشت تا کانتورزنی مبتنی بر خط را به طور کلی از میان بردارد. استنباط رجحان یک تکنیک هنری بر دیگر تکنیک‌ها به حیث طبیعی تر بودن آن است، زمانی که افه‌های تصویری ویژه مورد نظر باشند. طی چنین فرایند تحلیلی جذاب به نظر می‌رسند. یونگ نتایج محتاطانه زیر را ارائه داده است. به طور عام اهمیت و زیبایی هنر تنها نزد کسانی که قادر به درک آن هستند و دیدن آن را آموخته‌اند روشن است. خود هنرمند علاقه‌ای به پروسه دیدن نداشته است و بررسی مکانیزم دیداری را به فیزیولوژیست می‌سپارد. داوینچی که خود کاشف برخی قوانین کنتراست درخشندگی دیداری است،
در این امر که هم دانشمند بود و هم هنرمند یکتاست. تلاش‌های بی‌حاصل نئوامپرسیونیست‌ها برای ایجاد یک نظریه نقاشانه مبتنی بر فیزیولوژی کنتراست رنگ‌ها خود نشانگر محدودیت پیوند میان هنر و فیزیولوژی است. تکنیک‌های مدرن اپ آرت که با آزادی عمل بسیاری از خطای دیداری و ادراک حرکت بهره می‌گیرند، به یک زمینه بسته محدود هستند. اگرچه دانستن برخی از اصول بینایی و کاربردهای آنها در هنرهای دیداری می‌تواند برای هر هنرمندی مفید باشد، با این حال تناسب قوانین فیزیولوژیک با هنرهای دیداری و ارزش‌های زیبایی شناختی دچار محدودیت است. هنر نسبت به علم از درجه آزادی بیشتری برخوردار است. با اینکه دانشمند قادر به توضیح اصول یا مرزهای ویژه‌ای از درک دیداری اشکال هست، اما علم قادر نیست که بایدها و نبایدها را به هنرمند دیکته کند. در واقع سرحدات هنرهای دیداری تنها باید توسط خود هنرمند خلاق ایجاد شوند. به نظر می آید که فلسفه حاکم بر این ارزیابی تلخ این گونه باشد که بگذار کفاش همان که از دستش برمی آید بکند. تعمیم‌هایی به این خودسرانگی که خود هنرمندان نیز علاقه‌ای به پروسه بینایی ندارند، به نظر مبتنی بر جهل است. یا دست کم باید از نظر هنرمندانی چون راکسیم، ماگریت، جیکاموتی و هاگنی که همگی از جهاتی گوناگون ایجاد تصاویر دیداری را به مثابه روشی نه فقط برای فهم آنچه قابل رؤیت است، بلکه برای فهم آنچه دیدن خوانده می شود دنبال می کردند. حتی گامبریچ هم انکار نمی کند که کشف ظاهر واقعی چیزها از طریق یادگیری طراحی یا هنر تجربه لذت بخش یا رهایی بخش است. شاید مشکل در این باشد که دیدن برای یک دانشمند تنها در فرایندی مکانیکی محدود می شود که عبارت از انتقال ایماژهای دیداری از چشم به مغز است. برخی نظریه پردازان بر آن هستند که تمامی قضاوت‌های کیفی می‌تواند مورد ارزش‌گذاری‌های علمی قرار گیرند. این تجربه که برای مثال کارشناسان شراب می‌توانند بازی خورده و یک شراب را بر دیگری ارجحیت دهند، در حالی که شرابی یکسان را در دو دسته بندی، یکی لوکس و دیگری خیلی دم دستی، در اختیارشان می‌گذارند. چنین مثالی قرار است به ما بفهماند که قضاوت‌های ما می‌تواند تحت بسیاری از ملاحظات نامربوط به امر مورد قضاوت قرار گرفته باشند. آیا چنین چیزی به طور عمومی درباره قضاوت‌های هنری نیز صادق است؟ شاید بتوان نمونه‌های مشابه با تست شراب را با نقاشی یکی دانست. آیا وجود یک امضای پیکاسو پای یک تابلو یا به فروش رسیدن یک مجسمه با قیمت 1,000,000 پوند در حراجی هنری میتواند منجر به این گردد که مردم به خطا شایستگی هنری برای آن متصور شوند؟ احتمالش زیاد است که این گونه شود. شکی نیست که قضاوت درباره کیفیت شراب مبتنی بر برچسب روی بطری نمونه یک خودفریبی است، اما این بدان معنا نیست که درها و روی یک علم گشوده گشته تا دقیقاً به ما بگوید که قضاوت‌های ارزش‌گذارانه ما دقیقاً چه هستند. حتی در صورتی که مثال تست شراب مد نظر باشد، خام اندیشانه است که قبول کنیم که این تجربه اثباتی علمی مبتنی بر اشتباه بودن قضاوت افرادی مشخص فراهم آورده است، چرا که از این پیش‌فرض برخوردار است که یک شراب مشابه به مذاق افراد مختلف یک جور مزه می کند. درست برعکس، تجربه نشان دهنده این است که این فرض علمی فرض بجایی نیست. کتاب جدل بزرگ در باب هنر، نوشته رای هریس، قسمت 9. audiobook.com
راهی دیگر وجود دارد که طی آن علم میتواند به نظریه هنر ورود نماید. تنها کمی زمان لازم داشت تا فیلسوفان هنر به سراغ داروین رفته و به ذهنشان خطور کند که توضیح علمی هنر را به مثابه محصول فرگشت ارائه دهند. دنیس داتن در غریزه هنر که در سال 2009 نوشته است، پیشنهاد توسعه نظریه‌ای را می‌دهد که خود او جسورانه زیبایی شناسی داروینی نامیده و عبارت است از پیشبرد تلاش دودلانه داروین برای پیوند دادن موسیقی به انتخاب شریک جنسی. او به شکلی تاییدگرانه یکی از تخمین‌های داروین را نقل قول می‌کند. تمامی این فاکت‌ها تا آنجایی که به موسیقی و گفتار شورانگیز مرتبط است، در صورتی که در نظر داشته باشیم که تنها و ریتم‌های موسیقیایی نزد اجداد نیم انسان ما به فصل جفتگیری به کار می‌افتاده اند، یعنی زمانی که تمام انواع حیوانات نه تنها در شور عشق بلکه در حس شدید حسادت، رقابت و فتق غرق هستند، قابل توضیح و تفسیر خواهند بود. این البته داروین در بدترین حالت آنتروپومورف نمایی است. بحث داتن زمانی متقاعد کننده می بود که صداهای تنور اپرایی می توانست به همان اندازه که رقیبانی مذکر را که هرگز یک نوت را هم درست ادا نکرده اند جلب کند، می توانست به جذب جفت بیانجامد. یا اگر ویولون نوازان خانواده های بزرگتری از باقی کسانی داشتند که اصلاً علاقه‌ای به موسیقی ندارند، علاوه بر این ایجاد تناسب میان پیشرفت‌های تاریخی اشکال گوناگون موسیقی با سناریوی تنازع بقا دشوار به نظر می‌رسد. همان گونه که یکی از منتقدین دانتون اشاره می‌کند، مشکل تمامی این نگرش‌های شبه داروینی این است که هنرمندان غالباً با فراغ بال آنچه می‌خواهند را انجام می‌دهند، در حالی که عوامل عمدی هیچ ارتباطی با مکانیزم‌های داروینی تنازع بقا ندارند. دانتون مدعی است که ما هنوز همان روحیه اجداد پلیستوسن خود را با همان غریزه هنری دست نخورده داریم. گویی بدون وقفه در طی نسل‌ها انتقال ژنتیکی یافته و به ما رسیده است. به نظر می رسد که حتی داروین نیز به سختی قبول کند که این فرضیه برای بحثی زیبایی شناختی به مثابه مبنا به کار برده شود. دانشمندانی همچون ولیسن هستند که مدعی کشف قوانین ذاتی زیبایی و قوانین اپیژنتیک هنر شدند. میگوید الهامات هنری که برای همه اتفاق می‌افتد اما میزان آن در افراد مختلف متفاوت است، از چاه‌های آرتزیان طبیعت بشری بیرون می‌ریزد. آفریده‌های آن باید مستقیما و بدون توضیحات تحلیلی به مخاطب ارائه گردد. بدین ترتیب خلاقیت به کاملترین معنای آن امری اومانیستی است. کارهای ارزشمند آنانی هستند که بیش از همه از صفای این سرچشمه برخوردار باشند. نتیجه آن که حتی عالی‌ترین آثار هنری را میتوان اساساً با دانش بر قوانین اپیژنتیکی فرگشت بیولوژیکی که حادی آنها هستند درک کرد. ویلسن برای توضیح روند پیشرفت موندریان به سمت هنر انتزاعی حتی به الگوهای امواج مغزی آنگونه که در موجنگارهای مغزی دیده می شود متمثل می شود. او معتقد است که موندریان در این تصور که توانسته نقاشی کردن را از ملازمت فرمهای سنتی هنر رها سازد در اشتباه بوده است. او در برابر قوانین پایه‌ای موروثی از دوران باستان که مشخص کننده زیبایی شناسی انسانی هستند وفادار میماند. این گفته ها بیشتر گزافه‌گویی های شبه علم هستند. موجب شگفتی نیست که نتوانسته نظریه پرداز خودمحوری به جدیت کیری را
تحت تأثیر قرار دهد. او در میان باقی صحبت‌هایش اشاره می‌کند که ویلسن حتی نتوانسته است به این پرسش که چرا افراد مختلف به یک اثر هنری مشخص واکنش‌های متفاوتی نشان می‌دهند پاسخ دهد. کیری نسبت به تلاش‌های عصب‌شناسان و روانشناسان برای توضیح هنر از طریق ارجاع به واکنش‌های مغز نسبت به انواع محرک‌ها خوشبین نیست. تمامی این رویکردها بیشتر مناسب زمانی است که درباره یک کار معین و برای تجلیل و تمجید آنها به کار گرفته شود. به عنوان نمونه تلاش ذکی برای توضیح این مسئله که چرا اثر درس موسیقی از ورمیر یک اثر هنری عالی است، به طور کلی از پس توضیح منحصر به فرد بودن آن به مثابه یک اثر هنری بر نمی آید. کری کمابیش به این نگرش پوپروار که علم می تواند از راه منفی به هنر خدمت رساند، داخل پرانتز مثلا از طریق پرده‌گشایی از نظریه های غلط، باور ندارد. او برای نمونه به نظریه هنر کلایو بل که زمانی مورد توجه قرار گرفت اشاره می کند. بل ادعا کرده بود که برای دیدن یک نقاشی به منزله هنر باید محتوای بازنمایانه آن را نادیده گرفت. کری می نویسد در هر حال پیشرفت‌ها در زمانه علم مغز از زمان بل تا کنون توانسته به شکل جالبی روشنگر پیشنهادات وی باشد. دریافتند که تمدید آسیب در بخشی از مغز موجب ناتوانی بیمار در تشخیص عینیات گردد. جهان تنها در هیئت الگوهای خط و رنگ ادراک شده و از قوانینی ناشناخته و مرموز تبعیت می کند. دقیقاً آنچه که بل انتظار داشت. چنین وضعیت‌هایی البته که برای بیمار آزاردهنده است. همانطور که بل ادعا می کند این بیش از آن که مقصود هنر باشد یک محرومیت تراژیک است. آنان که ترجیح می دهند نقاشی ها را به دید فرم معنامند نگاه کنند البته که آزادند که هر کار می خواهند بکنند، اما باید متوجه باشند که زیبایی شناسی آنها متعلق به مغز آسیب دیده است. کری ادامه می دهد که اما استنادات بر آسیب مغزی نمی تواند اثبات هیچ چیز در باب نظریه بل باشد. به اعتقاد بزرگان آرت برات جنون شخص را به سرچشمه هنر نزدیکتر می کند، نه دورتر. این هنجارمندی است که طبیعت حقیقی هنر را خدشه‌دار می کند. اگر کسی دوبوفه را متهم می کرد که زیبایی شناسی جنون را نمایندگی می کند، احتمالاً پاسخی که دریافت می کرد این بود: دقیقاً. زیبایی شناسی آسیب مغزی به چنین بنبستی مواجه است. آنچه علم آسیب مغزی به ما می گوید چیزی است درباره ناهنجاری، نه درباره هنر. با اینکه به نظر نمی رسد کری به شکلی شگفت‌انگیز از پافشاری بر نظرش ابایی داشته باشد، خودخواندگی از اساس با این نگرش که علم می تواند پاسخگوی سوالات اساسی در باب هنر باشد سازگار نیست، چرا که علم به ناچار با تعمیم‌هایی سر کار دارد که بر طیفی از جوانب استوار هستند. اما اگر هنر آنگونه که خودخوانده‌گرایان معتقدند از اساس موضوعی مربوط به فرد به تنهایی است، فهم این که علم چگونه از پس آن برخواهد آمد دشوار است. پافشاری برای پرونده خودخواندگی حتی بیش از آنچه کری مبذول داشته ممکن است تا جایی که این فاکت را حتی درباره فرد در بر گیرد که تجربه هنرمندانه پایدار نیست. همان گونه که نظریه پردازانی چون لی بیان کرده‌اند، شخص می آموزد که هنر را گرامی دارد. نتیجه‌ای که از این دیدگاه استخراج خواهد شد گریز ناپذیر است.
منطق منحنی یادگیری ایجاب می کند که در نقاطی مختلف از منحنی قضاوت شخص درباره فاکتورهایی که یک اثر هنری را اثر هنری کرده است متفاوت خواهد بود. این تنها به معنای آن نیست که قضاوت یک فرد با افراد دیگر متفاوت است، بلکه بدین معناست که قضاوت همان فرد در زمانهای مختلف متفاوت است. از این هم گذشته بازبینی همان اثر بعد از مدت زمانی تحت شرایطی متفاوت هیچگاه دقیقاً تجربه هنری مشابهی را به همراه نخواهد داشت و این ناهمخوانی است که هیچ جای پای مطمئنی برای علم مهیا نمی سازد. اگر قرار بود چیزی به نام علم هنر وجود داشته باشد، اولین کاری که باید انجام دهد این است که تعریف خودخواندگی هنری را کنار گذاشته و جزمی را برقرار سازد مبنی بر این که همه چیز نمیتواند اثر هنری باشد، یعنی ضوابطی را برای رسیدن به طبقه آثار هنری ممکن تعیین نماید. هیچ دانشمندی تا به حال چنین کاری نکرده است. حتی به نظر نمی رسد هیچ دانشمندی به وسوسه انجام چنین کاری نیز دچار گشته باشد. فهم این رویگردانی به هیچ روی دشوار نیست. وضع قانونی که اجرای آن غیر ممکن باشد پذیرفتنی نیست. اگر یک علم هنر ناسازگار با خودخواندگی باشد، گویی با مفهومگرایی ناسازگار است، چرا که اگر اثر هنری واقعی یک مفهوم باشد، یعنی از اجرا یا مصنوع منفک باشد، مطالعه هنر به طور کلی از محدوده علم خارج خواهد بود. مفهوم‌هایی که الهام بخش رامبرانت یا گویا برای خلق آثارشان بودند، جدای از اینکه چه باشند یا نباشند قابل ارائه به یک آزمایشگاه علمی برای بررسی و تحقیق نخواهد بود. دست آخر علم هنر با نهادگرایی نیز سازگار نیست، چرا که اگر منزلت یک اثر به مثابه اثری هنری توسط نهادهایی که در جهت منافع خودشان رفتار می‌کنند تعیین گردد، دیگر نیازی به بررسی علمی نخواهد بود. آن وقت وظیفه جامعه شناس خواهد بود. پایان نگاشت. دست کم از زمان هگل پیام‌آوران سرنوشت خبر از پایان هنر می‌دهند. پیام‌آوران سرنوشت خبر از پایان هنر می‌دهند. در کتاب آرتور دانتور فصلی با نام پایان هنر به چشم می‌خورد. سخنرانی‌های سال 1995 او تحت عنوان پس از پایان هنر به انتشار درآمدند. کتاب هانس بلتنیک با عنوان پایان تاریخ هنر از آلمانی به انگلیسی ترجمه شد، اما عنوان آن بدون علامت سوال بود. گویی نظر بر آن است که پایان خود هنر کفایت نمی کند. ویکتور بورگین نیز با این عنوان وارد ماجرا شد: پایان نظریه هنر. احتمالاً خوانندگانی باشند که میپندارند این کتاب یک نمونه دیگر است که به این فهرست اندوهبار اضافه شده است. اگر چنین است کتاب را با دقت و توجه کافی نخواندند. از منظر حال حاضر نویسنده اینکه نقاشان در آینده نزدیک دست از نقاشی بکشند بعید به نظر می آید، یا اینکه موسیقی دانان از نواختن موسیقی دست بکشند یا رمان نویسان نوشتن رمان را فرو گذارند. البته به نظر هم نمی رسد آثارشان از مورد توجه و بررسی بودن باز بماند. آنچه مهم است این است که بحث‌ها بر سر چه مسئله‌ای و قضاوت‌ها بر کدام مبنا استوار هستند. آنچه مورد بحث من بود از این قرار بود که جدل بزرگ اکنون مرده است، چرا که قرار بود بر پایه پذیرش یک ابردسته باشد که آن نیز سقوط کرده است. ته‌نشین گشتن این حقیقت نیازمند زمان است. در نتیجه ممکن است که جدل برای مدتی دیگر توسط آنان که نفعی از ادامه یافتن آن میبرند ادامه یابد، اما به زودی این مسئله اهمیت خود را از دست خواهد داد.
به اندازه کافی مدرک وجود دارد که بدانیم چه عاقبتی برای ابردسته هایی که سقوط می کنند رخ خواهد داد. برای مثال ابردسته مذهب یکی از آنهاست. از زمان سقوط آن در قرن 19 اصلی ترین مباحثی که مورد جدل قرار می گرفت به سرفصل‌های دیگر تعلق یافته است. سرفصل‌هایی چون اخلاق، اقتصاد، سیاست و نژاد. اما دیگر کسی پیدا نمی شود که برای این مفاهیم ابعادی مذهبی قائل باشد. اینها به مثابه جنبه‌هایی از مناسبات میان موجودات بشری مورد توجه قرار گرفتند، نه به مثابه مسئله‌ای در باب مناسبات میان خدا و انسان. به طور مشابه توضیحاتی که زمانی از جانب یک ابردسته برای این مفاهیم ارائه میشد اکنون از درجه اعتبار ساقط گشتند و جای خود را به توضیحات دیگر دادند. امروزه هیچ کس نمیگوید که زمین لرزه تجلی خشم الهی است. تفسیری مذهبی جای خود را به توضیحی ژئولوژیک داده است. تاریخ همیشه در تلاش است که با خود همپایی کند. گفتمان یک ابردسته منسوخ به تدریج در گفتمان هر آنچه جایگزین آن شده باشد ادغام می‌گردد. شبیه ترین سناریو برای مسئله هنر بدین گونه است که زبان هنری به زبان رسانه‌ای مبدل خواهد شد. در حال حاضر نیز نشانه‌های این رخداد قابل مشاهده است، چرا که تلویزیون نقش اصلی یک کانال اطلاعاتی را در زندگی مردم بازی می‌کند. پس این بنا به تصمیم غول‌های تلویزیونی خواهد بود که کدامین چیز را به مثابه هنر به مردم نمایش دهند یا کدامین فرد هنرمند سلیبریتی سال خواهد بود. به فهرست‌های مجزا تهیه شده محبوب‌های تمام زمان‌ها خواهیم رسید. به رجزخوانی‌های رسانه‌ای بسیار پیرامون مسابقات هنری، جایزه‌ها، فستیوال‌ها، کویزها و تماس‌های مخاطبان برای قرار دادن هنرها در موضع قیاس با ورزش و دیگر اشکال سرگرمی توده‌ها. منتقدان هنری به مرور مبدل به خدمتکاران صنعت فرهنگ خواهند شد، هرچند که همکنون نیز بسیاری همین کار را می کنند. جیمز الکینز به اکراه اخیر آنان در باب قضاوت پیرامون آثار هنری اشاره کرده است. آنان به پشت توضیحات و تفسیرها پناه میبرند تا از کشیده شدن به بحث مبتنی بر اطلاعات راستین پیرامون اثر مورد پرسش پرهیز کرده باشند. این از نظر من بدین علت است که سقوط ابردسته آنان را بی هیچ اندیشه روشنی در باب چیستی اثر هنری رها کرده است. اما هنر به مثابه سرگرمی، هر نوع سرگرمی از تلویزیون گرفته رادیو یا نشریات، دیگر آن هنر طوری که مد نظر دکترین هنر برای هنر بود نیست. درس شناسانه‌ای که باید از جدل بزرگ گرفت این است که دانش نمیتواند از ابردسته چشم پوشی کند. هیچ نوع از دانش وجود ندارد که بتواند جدا از زمانه و مقتضیات، مثلا موقعیت‌های تاریخی، شرایط دانستن، در حالت معلق وجود داشته باشد. دانستن این که یک اثر هنری است وابسته به داشتن چارچوبی شناسانه است که در بطن آن هر دو موضوع ادعای شناخت و انکار آن موجود باشد. زمانی که چنین چارچوبی که تحت آن بتوان به جدل پرداخت وجود نداشته باشد، ادعای آن بیخردانه خواهد بود. زمانی که ابردسته ها سقوط می کنند، تمامی ساختار شناخت با آنها سقوط می کنند. مباحثی که پیشتر معتبر بودند فریبندگی خود را آشکار می سازند. آنچه زمانی به مثابه فعالیت‌های خود آیین مشخص می شد اکنون ناچار است تا حدی عقب نشینی نماید که زیر سقف حمایتی تشکیلات و پیشه‌های نزدیک به خود پناه گیرد.
نهادگرا بیشک این اظهار نظر را به مثابه پیروزی نهادگرایی برداشت خواهد کرد و میگوید آنچه امروز در حال رخ دادن است همانا ادغام دنیاهای متنوع هنر زیر چتر دنیای رسانه به مثابه یک نهاد غول‌پیکر و مقتدرتر از نهادهای پیشینی است که از هنر برای هنر حمایت می‌کردند. اما این مصادره فرهنگی بدان معنا نیست که ابردسته هنر نجات یافته و در نقش یک بازنشسته کهنه‌کار و محترم باقی خواهد ماند. درست برعکس، این مصادره به معنای مرگ هنر است. به نظر من با نابودی هنر مفهوم پردازی دوی در باب هنر به مثابه نوعی از دانش دیگر پذیرفتنی نخواهد بود. چالش کنونی برای نظریه پردازان هنر بر سر مفصل بندی تمامی چیزهایی است که در آن مفهوم پردازی حایز ارزشند، اما در شرایطی که دیگر متکی به زبانبازی جذاب آن ابردسته‌ای نباشد که دیگر یارای پشتیبانی از این مفاهیم را دارا نیست. پایان.